Pamiętajmy,
نصیب نماینده جمهوری تاجیکستان میرزا جمیل رمضان. On game number 2, invited athlete 71 kg. In game number 2, invited representative of Tajikistan, Bokiev Alijon, who is representative from Pakistan, Muhammad Muhammad Sama. Royal Sabeh, نماینده جمهوری تاجیکستان علی جان باقیف. Royal Pakistan, نماینده جمهوری پاکستان مظهر محمد ساما. Representative of Uzbekistan, Usman Buriyev, is representative from Jordan. Olivier Nassimi, نماینده جمهوری تاجیکستان علی جان باقیف. In game number 1, invited representative of Islamic Republic Iran, Hognin Ilyas Savzali, who is representative of Moldova, Zoria Konstantin. Yine bir atamayan damat kardeşi Şahat, Namaste Cumhuri Uzbekistan, Osman Buriyev, Namaste Cumhuri Urdun, Hashim Yosin Paris.
ورزشگر ایران هم به نظر میرسد که با تجربه تر هست نسبت به حریفی که در برابر او قرار میگیرد. و بالآخر ببینید مخلصان و هواداران گوشتین ملی هم واقعا امروز سالن برگزاری مسابقات رو به نظر می رسد که منفجر کنند و به همین ترتیب ورزشگر از جمهوری اسلامی ایران پاکدل ایلیاس سبزعلی با برتری کامل در برابر حریفش قبل از انجام وقت اساسی برنده شد و او به مرحله دوم رقابت ها می رود. نکات حرکات فنی ورزشگران رو یک بار دیگر مشاهده میکنیم که از سوی کارگردان ما منظور میشه حرکات معمولی اتفاق میافتند و بسیار جذاب و دیدنی حرکات جذاب و دیدنی که صورت گرفت. ورزشگر ایران به اجرا درآورد و به همین ترتیب به مرحله دوم رفت. In white, relay number 1, athletes 78 kilos. عزیزی بختیار این داور درجه بین المللی این رقابت ها رو داوری خواهد کرد، معذرت داور درجه جمهوریوی، و همچنین به او دو داور دیگر کمک خواهد کرد از تاجیکستان. ورزشگر ازبکستان این چهره بسیار ورزشگر ممتاز هست که روی تصویر گرافیکی مشاهده فرمودید، روی تصویر نزدیک معذرت بسیار ارسلانبک تاجیف در جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در سال 2019 هم در خوجند برنده شده بود. یکی از ورزشگران بسیار با استعداد هست و ارسلانبک در برابر هماوردش از ترکمنستان بگنچ بالتایف رقابت خواهد کرد. این چهره که مشاهده می‌فرمایید تاجیف ارسلانبک است، با پهلوانان ما آشنایی خوب دارد و این هم ورزشگر ترکمنستان بنیچ بالتایف. ببینیم این روی چی لحظه های رو به نمایش خواهد گذاشت. ارسلانبک گفتیم بارها به تاجیکستان آمده است در صحنه رقابت ها و در تاجیکستان نیز به گرفتن مدال طلا شرفیاب شده است در مسابقه های با نفوذ و در همان لحظه اول ببینید چگونه یک امتیازی ناکامل بدن یا پهلو اگر اشتباه حلال، اما نه حلال نوشته شد روی تصویر گرافیکی، اما به نظر می رسد دستن در کاران تصویر گرافیکی چندان فعال نیستند و پهلو است دوستان عزیز. پهلو امتیازی پهلو داده خواهد شد چون بسیار ماهرانه کار کرد و جذاب و دیدنی بود حرکات فنیش و اگر پهلوی بعدی صورت بگیرد امتیاز کامل حلال خواهد شد. آنچنان که قبلا هم یادآور شدم تاجیف یک ورزشگر بسیار ماهر، چابک و از لحاظ فیزیکی هم بسیار
ورزشگر پرقدرت هست و از همین لحاظ میتوان گفت که در اینجا برتری بر سود او خواهد بود. اکنون اجرای اصول هلوک معمولی سراپا در بخش فنون پای را اگر اجرا کند یک بار دیگر اتفاق می افتد یا نه. کمربند را چون چندان موافق نقپیده بود باعثی گویم با اجرا رسیدن همان حرکاتش نبود، ولی به هر حال پایزنی بسیار ماهرانه دیگر هم داشت. خیلی عالی، خیلی عالی دوستان عزیز. رقابت های مسابقات بین المللی کشتیگیری میراث طلایی تاجیکان با شور و هیجان در پایتخت تاجیکستان در حال جریان است. یک اجرای اصول زیبای دیگر هلوک داخلی و این ترتیب پهلو امتیاز کامل خواهد شد. دو امتیاز ناکامل امتیاز کامل خواهد شد و به همین ترتیب بختیار عزیزی داور درجه جمهوریوی هم این چیز رو فوراً تصدیق کرد. در مدت کمتر از 2.5 دقیقه ورزشگر ازبکستان این چهره اسلانبek توجیف برنده شد و داور میگوید که نوارهای سوست کرده شده را یک بار دیگر ببینیم. اکنون نوارهای تدریجی رو خواهیم دید دوستان عزیز. صحنه های آهسته رو و داوران چی قضاوت میکنند، آیا اگر پهلو هست یا نه. اگر پهلوی دویم باشد داور چون پهلو داد به هر حال پهلو هست، چون بسیار جزئیات حرکات اسلانبek با پهلو خیلی شباهت داشت، نزدیک بود و به همین ترتیب پهلو حلال هست. ورزشگر ازبکستان به مرحله دوم رقابت ها می رود و امروز می توان گفت که در دسته وزن 71 کیلوگرم یکی از مدعیان همین چهره هست. ورزشگر ازبکستان به مرحله بعدی می رود. در مرحله بعدی هم روی ورزشگر ایران خواهد شد، پاکدل الیاس. یک بار دیگر نوارهای سوست کرده شده را تماشا میکنیم دوستان. ببینید چگونه ورزشگر با تجربه در حال اجرا کردن اصولهای جذاب و دیدنی هست. این اصولها را یک بار دیگر میبینیم و بر رقابت برمیگردیم. رقابت بعدی هم میانی ورزشگران ازبکستان و از ترکمنستان خواهد بود. در گیلمی رقمیه ایوازی داور
دعوت کرده می شود فرهاد رحمت‌الله تاجیکستان، محمد عزیز بن محمد مالزیا. این رقمی دو دعوت کرده می شود نماینده جمهوری کردستان رئیس اسلامی، نماینده جمهوری افغانستان عباسی عباس. Визбадьяты, representative of Tajikistan, Farhod Rahmatullah, Визгринята, representative of Malaysia, Muhammad Aziz bin Muhammad. Aslan Uzbadiyata, Rasid Islamic from Georgia, and Uzbadiyata Abbasi Abbas from Afghanistan. هنوز مشخص نبود که این پرتابه که صورت گرفت چی پرتابه بود دوستان عزیز، اما به هر حال بسیار عالی بود. پرتاب جذاب بود، دیدنی رحمت‌الله بک رو مشاهده فرموده. بدن دادن اما بسیار عالی اجرا شد. اصول حلوک داخلی بود و ببینیم در ادامه چه اتفاق میافتد دوستان عزیز. و با دلیل یکم اشکال فنی دوستان عزیز، از آغاز گزارش، از آغاز این رقابت یعنی صدای ما نبود. یادآور میشم که در این رقابت سه داوری که داوری میکنند از هندوستان، ترکمنستان و آذربایجان هستند. داوری مرکز از ترکمنستان مراد اینجا اینجا بدن درست بود دوستان، اما بسیار ماهرانه اجرای اصول صورت گرفته بود. با سمت پیش یا شکم افتید ورزشگر از مالزیا و در کوشش بعدی یا حرکات بعدی ببینید جفتی آستین حرف رو بسیار ماهرانه دریافت کرد و بسیار با مورد ورودی کمر و سر شانه حرکات پایهایش نیز بسیار ماهرانه بودند. رحمت‌الله بک فرهادوف هم به مرحله بعدی رقابت ها رفت. اکنون دوستان عزیز با وزن 78 کیلوگرم میگذاریم جایی که احرار زیاداللهیف از ازبکستان با لباسای سفید در برابر هماوردش از جمهوری مصر هست. یوسف حسینین احمد فؤاد ورزشگران قطعه آسیا یا ورزشگران از آسیای مرکزی در برابر حریفانشان از کشورهای خاورمیانه بسیار ماهر هستند. یک سر و گردن فرق میکنند از لحاظ حرکات معمولی فنی یا تکتیکی و تکنیکی بسیار جالب و جذاب. هنر و استعداد خود را به نمایش میگذارند. ولی به این ترتیب ببینید چه یک پایگذاری داشت
و مربی که با زبان عربی حرف میزد در مورد همون مرحله قپیدن که با جودو کومیکاتا میگویند همون کومیکاتا گفت، یعنی در آگاه شاید با او هشدار میداد که در بخش قپیدن باید زیرک باشد، در بخش قپیدن باید از همون نکات معمولی یا عنصرهای خوب که هست خوب و زیبا استفاده کند. ورزشگر ازبکستان یک بدن با دلیل اینکه در لحظه اولی رقابت بسیار ماهرانه شروع کرده بود و اجرای اصولش هم بسیار جذاب بود. امروز از لحاظ ثبت و پخش این مسابقات واقعا به نظر می رسد که کارگردان و تصویربردارهای ما هم بسیار خوب یعنی این مسابقات را به نمایش می گذارند، بسیار توسعه یافتند، بسیار ماهرانه و اجرای اصول ورزشگر مصر را مشاهده کردید. مربی که بسیار مشوش هست در حال شاگردش در یک رقابت مشکل گذار در برابر ورزشگر ازبکستان قرار دارد. ورزشگر ازبکستان اجرای اصول کمره اکنون ورزشگر مصر به سمت چپ، فرصت قپیدنش خوب اما اجرای اصولش چندان خوب نبود، از مربع خارج شد ورزشگر ازبکستان احرار زیاداللهیف و خارج شدن او از مربع برقصدانه نبود، فقط در حال اجرای اصول، در حالی که حریف فشار می آورد این اتفاق افتاد. و آگاهی به ورزشگر ازبکستان با دلیل گرفتن غلط یا نادرست از آستین حریف و ورزشگر با برداشت و پرتاب ولی ضد حمله به این ترتیب حلال. ببینید چگونه در حالی که ورزشگر مصر میخواست ضد حمله کند ولی احرار زیاداللهیف بسیار بسیار خوب پی برد که موازنت یا تعادل حریفش برهم زده شده و اجرای اصول را هم بسیار خوب کرد. به همین ترتیب ورزشگر ازبکستان احرار زیاداللهیف برنده شد و به مرحله بعدی رقابت ها می رود. یک بار دیگر صحنه های تکرار را مشاهده می فرمایید دوستان عزیز از زاویه های گوناگون و خواهیم دید که چه اتفاق می افتد. ببینید در همان لحظه اولی گرفتن مبارزه کردن ورزشگر ازبکستان از لحاظ داشتن تجربه فرق میکرد، حتی با او امکان میداد حریفش که
ببینید در از همون موقعیت ها استفاده کند. با همین ترتیب ورزشگر ازبکستان به مرحله بعدی رقابت ها می رود. Luis Guadiata, representative اکنون دوستان عزیز این رقابت به نظر می رسد رقابت جالب و دیدنی باشد، چون با لباس‌های سفید ورزشگر ایران یوسف احمدزاده رامین سبزعلی در برابر هماوردش از شویتساریا است. بینیت امانوئل مبوندو ورزشگری که یک تک سبز دارد از شویتساریا هست. ببینیم در برابر ورزشگر ایران از چی قدرت و توانایی استفاده میکند. در همان لحظه اول داوری درجه بین المللی از تاجیکستان به او آگاهی داد. سمندر محمدی داوری درجه بین المللی این رقابت را داوری دارد و اصول معمولی یا زیبایی ورزشگر ایران در حال اتفاق افتادن بود، اما از فرصت به مورد استفاده کردن نتوانست. احمدزاده رامین در اینجا هم اجرای اصول کرد. و بالاخره فرصتی که با ایداش توانست از آن استفاده کند، اینجا داور هم فوراً دست خود را بالا برداشت و به همین ترتیب بسیار ماهرانه اجرای اصول ورزشگر ایران که یکی از اصولهای زیبای پرتابی کمری بود اتفاق افتاد. احمدزاده رامین سبزعلی در مرحله اول حریفش از شویتساریا را بسیار ماهرانه و با همان اوج اصولهای گشتن ملی حلال مغلوب کرد و به مرحله بعدی رفت. اکنون جزئیات یا نکات فنی را خواهیم دید که چگونه اتفاق افتاد. به این ترتیب اصول کمری را اجرا کرد و این اصول کمری ببینید چگونه اتفاق افتاد. در همان حالی که ورود شد سبزعلی به این وسیله حریف رو پرتاب کرد. یکی از جذابترین پرتاب های این روز رو رقم زد. در گیلمی رقمی دو دعوت کرده می شود اولوغبک رحیمov نماینده جمهوری تاجیکستان و نماینده جمهوری پاکستان مصطفی شاه.
دعوت کرده می شود ورزشکاران وزن تو 57 کیلوگرم میون بانوان نماینده گرمانیا اولمون داروسکیچ دریا با نماینده جمهوری تاجیکستان سعیدова سایора Boyatiki Safed, Namayende Cumhuri Tojikistan Ulug'bek Rahimov, Namayende Cumhuri Pokiston Shah Mustafa. اکنون بر رقابت بانوان توجه میکنیم دوستان عزیز. این رقابت رو داوری درجه بین المللی از ترکمنستان این چهره داوری میکند با لباسای سفید از کشور آلمان است. داریا داروفسکیچ با لباسای سبز یا یک تک سبز ورزشگر از جمهوری تاجیکستان هست. سایora سعیدова تازه بر رقابت‌های بین المللی گشتین ملی گشتینگیری پیوسته است و ببینیم در برابر هماوردش از آلمان چگونه رقابت میکند. در همان لحظه اول ببینید ورزشگر کشور آلمان با یک پایگذاری و حرکات دست کار را تمام کرد و سریعترین پیروزی این روز را رقم زد. در مدت همگی 14 ثانیه پیروز شد. تا اینجای کار کسی در 14 ثانیه پیروز نشده بود، ولی ورزشگر آلمان توانست که به پیروزی برسد. ببینید موازنت رو بسیار خوب کنترل کرده توانست. یک بار دیگر ببینید حرکات رو تا آخر به امتیاز کامل رسانید. با پای راست پای چپ حریف را هدف قرار داد و بسیار خوب و زیبا اجرا شد. حرکات فنی که واقعا ساده به نظر می رسید ولی یک کار بزرگی را به انجام رساند. در گیری رقمی دو دعوت کرده می شود. نماینده جمهوری کرگیزستان بکبولان توکتوگانوف و نماینده جمهوری تاجیکستان زفر پولینشویف. اکنون دوستان عزیز با هدایت داور مرکز از آذربایجان این چهره هفتون الف رقابت نوبتی رو داوری خواهد کرد و میرزا جمیل رمضانوف رو مشاهده میکنید که به صحنه رقابت حاضر می شود. با یک تک سفید یا لباسای سفید است ورزشگر ترکمنستان کاکاگلوی یگانبیف در برابر این چهره میرزا جمیل رمضانوف. بله این مرحله دوم رقابت ها است دوستان عزیز در دسته وزن 71 کیلوگرم. ببینیم در دومین رقابتش میرزا جمیل در برابر یک حریف تازه نفس چگونه هنرنمایی میکند، چون در رقابت اول هم چندان مشکل نداشت در برابر حریفش از جمهوری اسلامی ایران بود سجاد برجی.
و حریف نوبتیش از ترکمنستان است. اکنون ببینیم چی فنون را به کار خواهد برد میرزا جمیل تو به پیروزی دوم برسد. مرحله دوم هست. یک دور استراحت داشت یگمبایف کاکاگلوی و اجرای اصول میکند کاکاگلوی. ببینید چگونه یک ورودی خوبی داشت. به نظر میرسد در این رقابت ها کسی از ورزشگران را نباید نادیده گرفت. همه آنها نیز برای به صحنه رقابت برآمدن. آماده میشوند، آمادگی جدی میگیرند تو خود رو خوب تیار. و ببینید اجرای اصولی که اتفاق میافتد. میرزا جمیل رمضانوف رو یک امتیاز کاملی حلال. بله به هر حال با تجربه ها در برابر نوکاران ماهر هستند. خیلی عالی، خیلی عالی، جذاب و دیدنی. England #1 invited representative of Afghanistan, Nazari Nazrullah, who is representative of Sri Lanka. Have a courage done. اکنون نوارهای سوس کرده شده را میبینیم. ببینید چگونه موقعیت از سمت پشت و کمربند حریف بسیار خوب گرفت. ورودی خوبی داشت در حالی که پیخست کرد که حریفش واقعا میتواند دستش رها شود. در حالی که بلاک میگذاشت یا زید بود دست چپ حریف. ببینید چگونه توانست سرعیت رو به مورد به کار برد. یک ورودی بسیار فوری میرزا جمیل در اینجا نقش بسیار بارزی گذاشت و او در دور دوم هم برنده شد. به مرحله سوم می رود میرزا جمیل. در علمی رقمی یک دعوت کرده می‌شود. نماینده جمهوری افغانستان نظری نظرالله با نماینده سریلانکا دون چمیلا حسن. اکنون دوستان عزیز مرحله دومی رقابت ها در دسته وزن 71 کیلوگرم رو پیگیری خواهیم کرد. جایی که باز یک داوری تازه‌کاری درجه بین المللی رقابت رو داوری میکند. هواداران و مخلصان و این چهره هم از جمهوری اسلامی ایران امیر عباس داوری درجه بین المللی که این رقابت رو اداره و قضاوت خواهد کرد از نگاه داوری. و ببینیم چی اتفاق میافتد در رقابتی که اکنون ورزشگر از افغانستان در برابر حریفش از سریلانکا قرار است که به صحنه رقابت حاضر شوند. و تا زمانی که دوستان عزیز یکم در برآمدن ورزشگران به بالای گلیم تنفس دیده می شود یا دور می شوم که شما گزارش مستقیمی شبکه تلویزیونی دوشنبه و ورزش را از جریان رقابت های پنجمین مسابقه گوشتنگیری بین المللی برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه تماشا دارد. و گوشتین ملی تاجیکی میراث طلایی نیاگان ما که امروز نفوذ و موقع بین المللی دارد واقعا برای ما مایه افتخار و سرفرازی است. اکنون ورزشگر افغانستان با لباس های سفید و هماوردی و از سریلانکا با لباس های سبز یا همون یک تکی سبز به صحنه
رقابت حاضر می شوند. و دستاندرکاران فدراسیون جهانی گوشتنگیری هم برای رشد و توسعه این رشته بسیار شایسته کاری کردند. اکنون ورزشگران به صحنه رقابت خوانده می شوند. با لباس‌های سفید از افغانستان نظری نصرالله و با یک تکی سبز از شریلانکا پیوستران دون چمیلا حسنزا نامی پورای همین ورزشگری که یک تکی سبز دارد. اکنون مشاهده میکنیم. ببینید ورزشگری افغانستان چگونه کشتی میگیرد یا گوشتین میگیرد. در همان لحظه اول داوری مرکز امیر عباس رنجکوش در لحظه اول یک امتیاز داد به ورزشگری افغانستان و به نظر می رسد ورزشگری شریلانکا چندان ورزشگری با تجربه نیست. از این رو ورزشگری افغانستان بسیار هوشمندانه ببینید با حرکاتی اگرچه حرکات فنیش چندان سریع نیست ولی اجرای زیبای کمری و شانه رو به اجرا در آورد. ببینید واقعا ماهرانه بود همان اصولی که اجرا کرد ورزشگر سفید پوش نصرالله نظری. بسیار ماهرانه بود اگرچه یکم با هیجان این عمل رو به اجرا رسانید. این اصول رو اجرا کرد با هیجان ولی بسیار ماهرانه بود. دوستان عزیز جزئیاتش را در صحنه های آهسته در نوارهای سوس کرده شده خواهیم دید. لحظه احترام گذاشتن به حریف یا همان سلام و بعدم ببینید در لحظه اول فرار بسیار بی‌موری داشت از جفتی دستی حریف بسیار ماهرانه گرفت. ببینید با این وسیله خیلی جذاب و دیدنی اجرای اصول کرد. یکی از پرتافت‌های زیبا رو با اجرا در آورد خیلی ماهرانه و با این ترتیب دستانش رو بالا کرد ورزشگری افغانستان. یکی از پرتاب‌ها یا اصول‌های جذاب و دیدنی گوشتین ملی صورت گرفت. اکنون دوستان عزیز رقابت ورزشگران دسته وزن 71 کیلوگرم رو دنباله‌گیری میکنیم. جایی که علی بیک دلشادزاده داور درجه بین المللی از تاجیکستان این رقابت رو داوری میکند و لخت دانیل از فدراسیون روسیه و علی مردانی این چهره از جمهوری اسلامی ایران این رقابت رو اکنون شروع خواهند کرد. مرحله دوم هست. ببینیم چی اتفاقی میفته. ورزشگران فدراسیون روسیه که تجربه شرکت در گوشتین سمبو در همان لحظه اول ببینید چگونه لحظه افتیشی بسیار نامساعد بود از سوی ورزشگری ایران علی مردانی ولی با بدن داده می شود به ورزشگری روس لختین دانیل. حدود 40 کشور دنیا از سرتاسر جهان در این رقابت های پنجمین مسابقه با شکوه
بین المللی جامی رئیس شهر دوشنبه در رشته کشتیگیری یا گوشتینگیری که در آستانه تجلیل جشن با شکوه نوروز جهانی صورت میگیرد. در جستجوی موقع یا قپیدن موافق هستند هر دو ورزشگر. از این برمی آید که ورزشگری که همون موقع مساعد یا خوب رو فراهم نمی کند برای حریف یا راه گریز بیشتر دارد در حال گرفتن، به نظر می رسد که هر دو هم ورزشگر با تجربه باشند. یعنی اگرچه قبلا هم گوشتینگیری تمرین نکرده باشند ولی سامبو یا دیگر نوعهای پهلوانی تمرین کردند. و اجرای اصول زیبای باز همون کمری و شانه بسیار به مورد بود. پرتاب سر شانه بسیار عالی، واقعا احسن. دانیل لختین ورزشگر سفید پوشی روس بسیار ماهرانه اجرای اصول کرد و علی مردانی که چندان تجربه خوب نداشت در اینجا بسیار غافلگیر شد در عین اجرای اصول با مورد. یک بار دیگر اکنون نوارهای آهسته سوست کرده شده را میبینیم در صحنه های تکرار. با این ترتیب ببینید باز جفتی آستین حریف. اینجا پرتابی که صورت گرفت چندان پرتاب ماهرانه نبود ولی دفاعی خوب نداشت. لحظه افتیش خطرناک بود برای ورزشگر ایران ولی باز جفتی آستین حریف رو به مورد گرفت، طرف خود کشید و بعدا ورود بسیار ماهرانه داشت و این باعث شد که ببینید یک نیم کم سریعیت حرکت کمر و همچنین ورود شانه بسیار ماهرانه و یک اصول جذاب و دیدنی دیگر به این ترتیب رقم خورد. واقعا امروز اصول های پرتابی سر شانه بسیار سر استعمال و دیدنی بودند. باز دوران درجه بین المللی رقابت ها رو قضاوت میکنند. یادآور میشم که با هدایت داور مرکز این چهره امیر عباس و اکنون پهلوان ناماشنای تاجیک و صحنه رقابت حاضر می شود. دوستان عزیز، چهره که بسیار ماهرانه رقابت کرده بود در مرحله اول، علی جان باقیوف در برابر دلشاد بوریوف می ایستد. دوستان عزیز، خیلی ماهرانه همدیگر رو به آغوش میکشند، ادای احترام میگذارند، یک سلام تاجیکانه میکنند و بعدا بر رقابت میپردازند. آنها در میدان با هم رقیبند اما بیرون از میدان بسیار با هم دوست و صمیمیت دارند که این از پهلوانی به آنها به میراث رفته است.
یک چیزی دیگر رو هم میسازد یادآور شد که در رقابت‌های واقعا مسابقه‌های گوناگون ورزشکران ازبکستانی با ورزشکران تاجیکستانی بسیار رقابت نزدیک دارند، از همدیگر آشنایی خوب دارند، ولی پهلوانان با قیاف‌ها در مسابقات کورش هم در چمپیونات جهان 2 مدال طلا آوردند. سال 2005 اگر اشتباه نکنم هم رسول باقیوف هم و هم پدر این چهره خود رستم باقیوف در مسابقات جهانی کورش مدال طلا به دست آورده بودند و 2 بار در ازبکستان سرود ملی ما طنین انداز شده بود که واقعا آنجا بود که واقعا حیرت زده شده بودند ورزشکران ازبکستان که تاجیکستانی ها چه قدرت و توانایی دارند در رقابت های گوشتینگیری و پهلوانی. و از این که گوشتین ملی ما هم قدم ملت هست، یعنی یکی از سنت های بسیار قدیمی مردم ما هست، از این رو پهلوانان ما پهلوانان ماهری هستند. در هر نوع ورزش های پهلوانی در رقابت های جهانی با هماوردانشان مشکل ایجاد میکنند. اکنون یک آگاهی که ورزشگر ازبکستان میگیرد با دلیل گریزی بیشتر و کمکاری نسبت به ورزشگر تاجیکستان باقیوف که یکی از عامل های فرق کننده و در اینجا اون نکاتی که برتر هست به سمت چپ خواهد بود. چپ کارها در بسیار حالت ها میتوانند که به حریفان راستکار خود مشکل ایجاد کنند. و ببینیم اکنون شور و هیجان چگونه اتفاق میافتد. هیجان مخلصان در گلیم دیگر بود. اکنون در گلیم ما هم ببینیم اگر اجرای اصول اتفاق بیفتد شور و هیجان را مشاهده خواهید کرد دوستان عزیز. با این ترتیب هواداران و علاقمندان گوشتین سنتی تاجیک گوشتینگیری امروز در سالن برگزاری مسابقات خیلی زیاد شدن، قریب جای نشست نمونده و زیدی حمله که صورت میگیرد. ببینید به سمت راست هم بسیار خوب کار کرد علی جان باقیوف. هر جا که پهلوانان ازبکستان و تاجیکستان رقابت میکنند آنجا هیجان و جذابیت همیشه هست، چون از قدیم الایام هم واقعا گذشتگان ما هم میان خود یک سنت داشتند که پهلوانی ها رو برگزار میکردند و بارها هم دیدیم در زمان شوروی هم بسیار ماهرانه بود. و اکنون یک آگاهی دیگر به ورزشگر تاجیکستان، نتیجه آگاهی ها برابر می شود و تا اینجا قوه ها هم برابر هستند. ورزشگر ازبکستان هم ماهرانه کار میکند در همه بخش ها. هواداران و علاقمندان جودو بسیار شوقمندانه رقابت ها را تماشا دارند. اجرای اصولی که در نقشه داشت ورزشگر ازبکستان دلشاد بوریف
اتفاق نیفتاد. اکنون ثانیه های پایانی دقیقه آخر است. اجرای اصول علی جان باقیوف. رقابت های این مسابقات خیلی پرشور و هیجان هستند دوستان. ببینید در دو گلم همزمان ورزشگران تاجیکستان و ازبکستانی در حال رقابت هستند و اجرای اصول علی جان باقیوف به نتیجه مربیان نگران هستند. مربیان نگران هستند که همین حرکت باید بعداً باشد. 7 ثانیه دیگر فرصت هست. 7 ثانیه دیگر فرصت هست. داور میگوید نوارهای تدریجی و سوز کرده شده را ببینیم. نوارهای سوز کرده شده را میبینیم. اینجا اجرای اصول از سوی ورزشگر ما بود. چی جایی نگرانی هست؟ ببینید ضد حمله هم صورت نگرفت. از این رو هیچ اتفاق نخواهد بود. وقت تمام می شود و با دلیل اینکه نتیجه برابر هست اکنون فرصت اضافی دقیقه های اضافی 3 دقیقه دیگر فرصت دارن ورزشگران رقابت کنند. جناب رنجکش داور درجه بین المللی هم ماهرانه و اجرای اصول ببینید با یک پایگذاری اتفاق می افتد و این بدن هست دوستان عزیز. در دقیقه های اضافی اگر اجرای اصول می شود دوستان آنجا حلال خواهد بود. صدرالدین عابدوف و کنار شاگردان از سالن برگزاری مسابقات این رقابت ها را تماشا دارند. بله اکنون علی جان باقیوف کار خود را کرد ماهرانه در همان آخرین فرصت های اولین فرصتی که در دقیقه های اضافی بود کارش را ماهرانه به انجام رسانید. ببینید چگونه به همین کنترل پای های حریف با وسیله پای عمل کردش جذاب بود. همین گونه ورزشگر آلمانی در بخش زنان هم در 14 ثانیه پیروز شده بود در آغاز رقابت ها و در بخش مردان هم ببینید چگونه باقیوف از این حرکت جذاب تکنیک پای ها خوب استفاده کرد و برنده شد و به دور سوم رفت. با یک تبدیل سفید نماینده جمهوری تاجیکستان باقیوف ابوبکر. اکنون دوستان عزیز یک دیگر از رقابت های هیجان انگیز رو خواهیم دید. جایی که الیاس پاکدل در برابر ابوبکر باقیوف قرار میگیرد. پاکدل الیاس در مرحله اول هم برنده شده بود با یک پرتاب جذاب و ببینیم در برابر ورزشگر با تجربه ابوبکر باقیوف یک دیگر از
پهلوانان با استعداد سلاله پهلوانی های باقیوف ها چی کار خواهد کرد. در کارنامه ابوبکر باقیوف هم شایسته‌کاری ها کم نیستند. در قریب اکثریت رقابت های داخل کشوری بسیار ماهرانه و ممتاز عمل میکند و از خود یک افتخاراتی خوب بر جای میگذارد. ببینیم یک بار دیگر نوارهای جالب از این رقابت رو. در همان لحظه اول بدنی که با ابوبکر داده شد، بسیار ورزشکاران سریع هستند در حال اجرای اصول کردن یا ممتاز و اجرای اصول پاکدل. الیاس به نتیجه داور درجه بین المللی از ترکمنستان این رقابت رو داوری دارد. تا اینجای رقابت که 2 دقیقه قریب تمام می شود، ابوبکر باقیوف پیشتاز است. ابوبکر موقعیت دارد برای اجرا به سمت راست. در حال حرکات ورزشکاران یا رقابت ورزشکاران، اگر مخلصان به تصویر گرفته نشوند خوبتر خواهد بود. در حال تنفس بهتر خواهد بود. اکنون فرصت رو به سمت راست اجرا میکند ابوبکر، اما فرصتی که به میان آمد و اجرا به سمت راست چندان به مورد نبود. یک بار دیگر این بار به سمت چپ به نظر می رسد اجرای اصول کند. از مسافه دور اجرا کردن اصول های معمولی نتیجه نخواهد داشت، با ویژه در برابر پهلوانان نامی و با تجربه. واقعا مخلصان و هواداران گوشتنگری از ابوبکر این گونه حرکات سریع و با ثمر را انتظار هستند، اما اینجا بدن میگوید داور بدن دویم شاید داده باشد، اما داور تقاضا میکند که نوارهای سوس کرده شده را ببینیم. نوارهای سوس کرده شده را یک بار دیگر مشاهده میکنیم و خواهیم دید که آیا حرکات سودمند هست یا نه برای دادن یک بدن. استاد زیا کارگردان ما این رقابت ها را کارگردانی دارد و اکنون نوار تدریجی که درخواست شد روی تصویر مشاهده میکنید. در این تصویر بهتر به نظر میرسد. بدن داد داور، اما هست یا نه؟ بدن نیست. داور میگوید بدن نیست و مخلصان از این شاد میشوند، چون واقعا چندان حرکاتی که باعث به یک امتیاز باشد به نظر نمی رسید. ولی به هر حال این ورزشگر ایرانی الیاس پاکدل که در رقابت های گذشته هم اشتراک داشته بود، تا مرحله های حساس رفته بود، از این لحاظ باید از او هر
حرکات غیر انتظار شوه، غیر چشم داشت رو، حرکاتی که میتوانند غافلگیر کننده باشد. اجرای اصوله که باز به نتیجه 50 ثانیه دیگر فرصت برای پاکدیل هست. الیاس پاکدیل اگر این فرصت رو تواند که با ثمر استفاده کند، احتمال دارد که جواب گفته تواند. اما در صورت غیر با همین امتیازی که دارد ابوبکر میتواند برنده شود در اینجا و به مرحله سیوم رقابت ها برود. و بالاخره ببینید اجرای اصول، همان حرکاتی که بیننده ها از آن چشم انتظار بودن، میخواستم ببینم، بالاخره بدنی که بدون شک و تردید صورت گرفت به این وسیله بود. 24 ثانیه دیگر آخرین فرصت برای این رقابت هست. بله، پرتاب بسیار زیبای جالب، پهلو، بله پهلو بوده، این بدن نه بلکه پهلو بود. داور اول بدن گفت و بعدن نوارهای آهسته رو دیدند و پهلو بها گذاری شد. دیگر با فرار از حمله های حریف ورزشگر ما میتواند در این رقابت برنده شود. بله، بار دیگر اجرای اصول میکند در کمترین فرصت از لحظه ها. خیلی عالی. ابوبکر باقیوف، امروز باقیوف ها خیلی خوش درخشیدند، ماهرانه. اگرچه خیلی جهد و تلاش کرد پاکدل، ولی در برابر ابوبکر باقیوف کار کردن نتوانست. ببینید تجربه در نهایت کار خودش را کرد. یک بار دیگر مشاهده میکنیم نکاتی هیجان انگیز، نکات مهمی این رقابت را. خیلی عالی بود دوستان عزیز، کار بسیار خوبی کرد در لحظه اول. و این وسیله ببینید کاری که ورزشگر ایران الیاس پاکدیل داشت، چندان امتیاز نآورد و بعداً حرکات ابوبکر بود که با این وسیله امتیاز پهلو و بعد از امتیاز پهلو در آخرین فرصت از دقیقه های معمولی یک حرکت جذاب دیگری او باعث به گرفتن یک امتیاز کامل حلال شد. به همین ترتیب دو باقیوف، هم علی جان و هم ابوبکر به مرحله سیوم رقابت ها رفتند. پیران کهنسال، سابقه داران، آنهایی که تشنه دیدار یا پهلوانی ها هستند، این رقابت ها را از نزدیک تماشا و مخلصی میکنند. داور آذربایجانی هست که رقابت نوبتی را داوری میکند. هفدون علیف این چهره با هدایت داوران از امارات متحده عرب و همچنین از تاجیکستان. داوری کنجی نماینده جمهوری تاجیکستان عزیزی بختیار.
Vizvargyaka. Representative of Russia, Tursunov Ali, Vizvrinyaka. Representative of Egypt, Omar Mohammed. اکنون دوستان عزیز باز یک رقابت دیگر از پهلوانان روس رو خواهیم دید. علی تورسونوف با یک تکی سفید است و علی در برابر حریفش از جمهوری عربی مصر است. باسیل ولی الدین عمر محمد با یک تکی سبز هست و ببینیم اینجا چه اتفاق میافتد. ورزشگری روس از همون مرحله آمادگی یا گرفتن به نظر می رسد که یک ورزشگری با تجربه هست، اما ورزشگری مصر هم تمرین کرده به نظر می رسد. ورزشگری ماهر به نظر می رسند هر دو ورزشگر، اما این گونه پرتاب های جذاب کمری و بالای شانه اگر حلال باشد کار ورزشگر مصر تمام هست و ورزشگر روس به مرحله سیوم خواهد رفت. اما داوران اینجا پهلو دادن. پهلو هم امتیاز اگرچه ناکامل باشد ولی ورزشگر روس احتمال دارد که تواند یک بار دیگر چنین پرتاب های جذاب و دیدنی رو و اجرا درآورد و امتیازش رو کامل کند. یک بار دیگر ببینید سریعیت پرتاب زیبای بالای شانه ورزشگر روس و او به مرحله سیوم می رود. خیلی ماهرانه و عالی به نظر می رسد که علی تورسونوف بسیار ماهرانه تمرین کرده است و به اینجا با آمادگی کامل آمده است. علی تورسونوف ورزشگر ماهره که واقعا استعداد فوق‌العاده از خود به نمایش گذاشت. نوارهای سوس کرده شده رو هم اکنون استاد زیا منظور ما خواهد کرد و میبینیم که چگونه این حرکات جذاب و دیدنی صورت گرفت. عالی، خیلی جذاب و هر دو پرتابه که اتفاق افتیده. ببینید جفتی آستین قپیدن کمر حریف و این وسیله وارد شدن با وسیله کمر و اجرا کردن اصول پرتابی سر شانه. با زانو هم زد، با جفتی زانو بالای گلم نشست، بعدا اجرای اصول کمری را ماهرانه به اجرا درآورد. خیلی عالی. اکثرا اصول های پرتابی سر شانه خوب بودن امروز. اکنون باز داوری درجه بین المللی رنجکش عباس امیر. این چهره که روی تصویر هم کارگردان منظور کرد با هدایت دو داور دیگر از هندوستان و تاجیکستان رقابت نوبتی رو قضاوت میکنند. با لباس های سفید از تاجیکستان این حسین زاده محمد رجب و هماوردی او از قزاقستان مولنین ابیلکایر. ببینیم چه اتفاق می افتد. ابیلکایر به نظر می رسد ورزشگر نوکار باشد و شروع نوی او باشد در رقابت های گشتین ملی تاجیکان گشتینگیری. اکنون در همان لحظه اول نخستین شده به رقابت پرداخت یا به اجرای اصول پرداخت ورزشگر تاجیکستانی. تا این جای رقابت ها دوستان عزیز ورزشگران تاجیکستان بسیار هنر شایسته داشتند، بسیار ماهرانه رقابت کردند.
و یک پایزنی سریع رو ببینید چگونه است. سوی ورزشگر قزاقستان یک بدن به ارمغان میارند. تکنیکای پای ها هم امروز واقعا کاری خوب و شایسته داشتند. به وسیله پای ها بسیار ماهرانه عمل کردند. خیلی خوب، خیلی عالی. سالن برگزاری مسابقات یا نشستگاه مجمع ورزشی این مسابقه علاقه ملامل از ورزشگران، از مخلصان هست، هواداران هست. اکنون فرصتی خوب از گریبان قپیدن ورزشگر ما و ورود او به سمت چپ در اینجا موافق خواهد بود. اما قدرت فیزیکی ورزشگر قزاقستان نمیگذارد. ببینید چگونه با دست فوراً کنترل میکند و حرکات و داور قریب بر میخورند. یک برخورد با داور میشد. صدرالدین عابدو و دیگر شخصیت های محبوب و تاثیرگذار در رشد گوشتین ملی، گوشتین سامبو و گوشتین جودو در تاجیکستان از سالن برگزاری مسابقات را تماشا دارند. خیلی مسابقات عالی و واقعا جهانی رو خیلی عالی از لحاظ ثبت و نمایشگذاری رقابت ها نیست. امروز تلویزیون های تاجیکستان هم ممتاز هستند. ماهرانه رقابت هایی که در داخل کشور برگزار می‌گردند خیلی عالی و شایسته برای بیننده ها منظور کرده می شوند. بسیار مرحله گردگیری خوبی را به نمایش گذاشت کارگردان ما که ورزشگر ما هم آن را فوراً قپید. امروز اگرچه در سرتاسر دنیا یا جهان فوتبال ورزش رقم یک است، ولی به تعبیر بسیاری از هواداران و علاقمندان و دوستداران پهلوانی این سنت اجدادی ما گوشتگیری یا کشتیگیری یک ورزش شماره یک هست. این واقعا بدون شک و شبهه است دوستان عزیز. یک دقیقه دیگر تا پایان وقت اساسی هر دو پهلوان با داشتن یک بدن از خود درک دادند تا اینجای رقابت ها. 55 ثانیه دیگر. حلوک معمولی بیرونی ورزشگر ازبکستان، ولی حرکات بسیار خطرناک داشت که به سلامت ورزشگر بتوانست آسیب رساند.
و اجرای زیبای یک اصوله که دیگر جای شک و شبهه نخواهد بود و به همین ترتیب پهلوان ازبکستانی در این رقابت برنده میشه. قزاقستانی معذرت، ورزشگر قزاقستانی بسیار ماهرانه کار کرد. ابیلکایر مویلنین بسیار خوب، مولنین بسیار خوب کار کرد. در دقیقه های اضافی کار را تمام کرد و از اینکه ورزشگران کشورهای آسیای مرکزی هم بسیار ممتاز هستند در رشته های پهلوانی، از این خاطر برای ورزشگر ما مشکل بود. ورزشگر ما هم یک ورزشگر تازه کار بود در صحنه رقابت های بین المللی. اکنون لحظات یا فرصت هایی که نوارهای جالب سوز کرده شده رو منظور شما میکنیم دوستان. ببینید چگونه به وسیله پای بیشتر ورزشگر قزاقستان کاری خوبی داشت. ورزشگر ما هم توانسته بود که با یک بدن نتیجه رو برابر کند، ولی در دقیقه های اضافی یک امتیاز کامل خوبه داشت و به همین ترتیب در آخرین فرصت از وقت معمولی ورزشگر قزاقستان برنده شد به مرحله سیوم رقابت ها می رود. This contest winner, representative of Islamic Republic of Iran, Wahid Alimanov. سمندر محمدی داوری درجه بین المللی از جمهوری تاجیکستان این رقابت ها رو داوری میکند. این چهره که روی تصویر مشاهده میکنید واقعا از زمانی نفوذ بین المللی گرفتن فدراسیون جهانی گوشتنگیری یا گوشتنگیری ما شخصیت هایی که واقعا زحمت کشیدن برای رشد گوشتنی ملی ما. اکنون امرالله حمیدی از افغانستان در برابر هماوردش از ازبکستان قرار میگیرد. ورزشگر ازبکستان نیز مرحله اول آزاد بود. اکنون ببینیم اینجا چی اتفاقی خواهد افتاد. یولداشف با لباسهای سفید است. دلشودبک یولداشف. و ورزشگران ازبکستان از لحاظ داشتن تجربه بیشتر فرق کننده هستند. حرکات جذاب را ببینیم کدامه نخستین شده به اجرا در میارد. پرتاب سر شانه. امروز در مرحله اول رقابت ها چون ورزشگران کم تجربه تر بیشتر بودند، ورزشگران با تجربه همان اصول های معمولی و جذاب و دیدنی رو بیشتر اجرا میکردند و واقعا به چشم میرسید. قریب که همه بیشتری امتیازهای کامل حلال اتفاق افتادند. خیلی جذاب و دیدنی هم بودند.
بیشتر از کمتر از 2 دقیقه وقتی معمولی پشت سر شده، اما تا اینجا کسی از ورزشگران اجرای اصول و بالاخره ببینه در حالی که انتقاد میشد از ورزشگران فوراً امتیازی کامل حلال اتفاق افتاد از سوی ورزشگر ازبکستان یولداشوف. خیلی ماهرانه دلشادبک یولداشوف یکی از جذابترین اصولهای دیگر گوشتین رو رقم زد و به مرحله بعدی رقابت ها می رود. خیلی عالی بود حرکاتی ورزشگر ازبکستان. اکنون نوارهای تدریجی یا سوس کرده شده را یک بار دیگر مشاهده میکنه دوستان عزیز. ببینید چگونه ماهرانه یولداشوف از مرحله قپیدن و بعدا یک پایگذاری به سمت پیش توانست که حریف ازبکستانیش را با یک امتیاز کامل حلال پرتاب کند و به مرحله بعدی رقابت ها برود. In order to deliver to athlete 65 kilo, representative of Russia is Khan Ramzan, with representative of Korea, Cho Seung-wan. With white jumper, representative of Russia, Gruzhev Uyali. With green jumper, representative of Uzbekistan, Tojiyev Avstonbek. یک دیگر از رقابت‌های جذاب و دیدنی جایی که اسلانبک در برابر هماوردش از فدراسیای روسیه رقابت میکند. ولی کورژیف ورزشگر فدراسیای روسیه در برابر هماوردش از ازبکستان اسلانبکی در مرحله اول هم بسیار جذاب و دیدنی با حرکات فنی حریفش را صدی رو برداشته بود. و ببینیم اکنون اینجا که در برابر ورزشگر با تجربه هست چی اتفاقی خواهد افتاد. شور و هیجان مخلصان هم خیلی زیاد هست. در لحظه های اول کسی از ورزشگران اجرای اصول سره نداشت، ولی به هر حال حرکات ورزشگر ازبکستان نسبتاً فرق کننده بود. و یک بار دیگر همان اصول معمولی حلوک داخلی رو دیدیم که با اجرا در آمد، ولی چندان ثمرناک نبود. زری وزنی کو 65 کیلوگرم دعوت کرده می شود. نماینده جمهوری تاجیکستان شهباز سیدپور و نماینده جمهوری اندونزیا یکی از ورزشگرانی که از رقابت‌های داخل جمهوری ما تجربه بایی دارد، ورزشگر ازبکستان ارسلانوف در سال 2019 هم از جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان مدال طلا گرفته بود و در سال گذشته هم در مسابقات بین المللی بسیار ماهرانه شروع کرد در همین مسابقات جام رئیس شهر دوشنبه و اکنون در برابر حریف روس هم بسیار ماهرانه عمل میکند. کارش تا اینجا خوب هست، اما ورزشگر روس هم ورزشگر
دست و پا بسته نیست، کارش شایسته‌کاری هست تا اینجا، ولی در برابر ارسلانوف بسیار ماهرانه می‌ایستد. خیلی عالی. توجیف، ارسلانبک و آگاهی اول به ورزشگر روس کورژیف داده می شود. ورزشگر روس آگاهی اول رو میگیرد و از این لحاظ ورزشگر ازبکستانی برتر هست. شور و هیجان مخلصان همانو در صحنه رقابت ها زیاد است و اجرای اصول توجیف ارسلانبک در حال اجرای اصول های معمولی هست. فرصت خیلی زیاد هست، میتوان گفت که یکی از رقابت های جالب و اجرای اصول ورزشگر روس. بدن خیلی عالی. عجب نیست که توجیف را از سطح راه بردارد این ورزشگر روس و او به مرحله سیوم رقابت ها برود. ورزشگر روس تازه نفس است، یک دور استراحت کرده بود، اکنون در دور دوم رقابت ها است. یک بار دیگر با دو بدن در اینجا پیشتاز است ورزشگر روس. ولی کورژیف اکنون با جابجا گذاری کمربند یک نوع استراحت خواهند کرد، یک نفس تازه هم خواهند گرفت و آیا ارسلانوف توانی بازگشتن بر رقابت رو دارد یا نه؟ اگر توانی بازگشت بر رقابت رو داشته باشد پس باید نتیجه رو برابر کند، حداقل بدن یا دو بدن رو جبران کند. اما از ارسلانوف میتوان پرتاب های جذابتر از بدن، پهلو یا امتیاز کامل حلال را انتظار شد. به ترتیب یک بار دیگر اجرای اصول از سوی ورزشگر روس را مشاهده فرمودید، اما اتفاقی چندان خوب نیفتاد. و حالا فرصت برای ورزشگر ازبکستان اجرای اصول میکند اما موفق نمی شود. ارسلان احتمال دارد که از مرحله حذف شود. نماینده های فدراسیه های کشورهای گوناگون در رشته گوشتین ملی ما گوشتینگیری، نماینده های فدراسیه جهانی گوشتینگیری رو روی تصویر مشاهده فرموده. دوستان عزیز، ارسلانوف یکی از مدعیان در حال حذف شدن است و اجرای اصول میکند اما نتوانست. 32 ثانیه دیگر فرصت هست. مربی ارسلان اشاره میکند که نباید هرچی باد و باد گفت، فقط اجرای اصول کرد با موقع و سریع و جذاب. نماینده های فدراسیه روسیه که در مسابقات گوشتینگیری ما حضور دارند بسیار مخلصی و تشویق دارند هم تیم خود را یا هم وطن خود را. ثانیه های بشمار. ارسلان توجیف چندان شانس و یک پایزنی جذاب ورزشگر روس باعث باز یک بدن دیگر میشه. با دو بدن یک آگاهی در اینجا ورزشگر روس پیشتاز هست. ولی کورژیف
اکنون ببینید فرار میکند 3 ثانیه 2 ثانیه یک بار دیگر هم حرکت میکند 1 از 144 ثانیه فرصتی که برای توجیف هست این بسندگی نخواهد کرد. به همین طریق یک دیگر از مدعیان برای رسیدن به نشان یا مدال در این مسابقات همین توجیف ارسلان قول بود که نتوانست از صد حریف روسی خود بگذرد و ورزشگر روس ولی کورژیف در این مرحله برنده می شود و او به مرحله سومی رقابت ها می رود. ورزشگر ماهر با استعداد که واقعا یکی از حریفان سرسخت رو از صدی رو برداشت. جذابیت بسیار زیاد بود در این رقابت به ویژه در لحظه های پایانی که شانس یا فرصت بود برای ورزشگر ازبکستان. اما ورزشگر روس به هر حال کارش را کرد، حرکات معمولی را بسیار خوب اجرا کرد. به ویژه در آخرین فرصت در کمتر از 1 دقیقه دیگر باقی ماندن ببینید که به این وسیله اجرای اصول کرد. به همین ترتیب دوستان عزیز مرحله دوم رقابت ها نیز در حال تمام شدن هست و امروز در 7 وزن رقابت ها دوستان ما گزارش ما رو از مجمع ورزشی قصی تنیس و ورزش های آبی منظور شما خواهیم کرد و اینک باز نماینده های فدراسیون جهانی گشتنگیری از فدراسیون روسیه یا از روسیه در سالن برگزاری مسابقات حضور دارند یا این رقابت ها رو از نزدیک تماشا دارند. داوران هم عوض میشند یا تغییر داوران هست و داور مرکز از آذربایجان رقابت ها رو قضاوت میکنند و سعیدجان حیدر از تاجیکستان در برابر حریفش از رومانیا. سعیدجان حیدر یک ورزشگر ناماشنای هست در رقابت‌های داخل جمهوری بارها او رو مشاهده کرده و دیده ایم که چگونه هنرنمایی میکند. از سلاله پهلوان ها هست. یک ورزشگر بگویم در رقابت‌های داخل جمهوری در مسابقات گویم آستانه جشن و گویم ایدهای ملی. ورزشگر رومانیا جانی اندریا الکساندر گابریل چندان در برابر ورزشگر ما از مرحله های آغاز قپیدن خوب وانمود نمی شود ولی در رومانیا همین تا چند سالی آخر گشتین جودو خیلی توسعه یافته است، خیلی رشد کرده است. فرصتی قپیدن هر دو هم یک زل و بالاخره ورزشگر ما سعیدجان حیدر ماهرانه اجرای اصول کرد فوراً. با این ترتیب اجرای اصولی که صورت میگیرد پهلو هست یا نه؟ داور پهلو داد. بله ماهرانه ورزشگر ما سعیدجان حیدر در یک رقابت نفسگیر توانست که اجرای اصول کند
و تو رسیدن به یک حرکات جذاب و دیدنی. ببینید چگونه امتیازی پهلو رو به دست آورد. داور امتیازی پهلو میگوید، اما ببینیم دیگران چی نظر دارند. آیا در حقیقت امتیاز پهلو هست یا نه؟ یک پرتاب جانانه دیگر و باز هم کمر رو پای ها بسیار ماهرانه کار کردم. ورزشگر ما یک دیگر از اصول های جالب را به اجرا در آورد. خیلی عالی. سعید جان حیدر ماهرانه کار کرد و دستی او را داوری آذربایجانی بالا برداشت. بسیار ماهرانه و ممتاز بود. در یک رقابت نفسگیر خوب کار کرد. در مدت 2 دقیقه حریفش را از صد راه برداشت و اکنون نوارهای سوس کرده شده را یک بار دیگر میبینیم. چگونه همین لحظه پرتاب جالب و دیدنی بود. به این وسیله خیلی عمل کردی خوب و یکی از پرتاب های خاطرمان این رقابت ها را حکاکی کرد. واقعا ببینید چی اصول زیبای کمری. هم از کمر حریف بسیار به مورد وارد شد و هم اصول کمری را بسیار خوب اجرا کرد. به همین ترتیب یکی از عملکردهای واقعا جالب این مسابقات اتفاق افتاد. خیلی عالی، ماهرانه، عجب شاهکار کرد. رقابت نوبتی را اکنون داور درجه بین المللی از جمهوری اسلامی ایران رنجکش عباس امیر این چهره این رقابت رو داوری میکند و با لباس های سفید هم اکنون ورزشگر تاجیکستانی خواهد ایستاد. ورزشگر آلمان ولاد پالاماسکوس رحمت الله بیگ فرهادوف در برابر ورزشگر ایرانی. رحمت الله بیگ فرهادوف در مرحله اول رقابت ها بسیار ماهرانه با همان اصول های جذاب و دیدنی از خود درک داده بود و اکنون ببینیم چه اتفاق میافتد. اجرای اصول در همان لحظه اول پایزنی های از سوی رحمت الله بیگ ولی نتیجه ندارد. ورزشگران آلمان هم در رشته های گوناگون پهلوانی توسعه یافتند ولی ببینیم در گوشین ملی تاجیکی کشتیگیری چگونه هنرنمایی میکنند، چگونه هنری از خود به نمایش میگذارد. یک دور استراحت کرده بود و اجرای اصول جذاب بار دیگر یک پهلو به نمایش میگذارد یا کامل امتیاز حلال است. رحمت الله بیگ چی باشد؟ رحمت الله بیگ میگوید باید مشاهده کرد که نوارهای تدریجی را بله از کارگردان ما خواهش میشد یک بار دیگر همان لحظه های تکرار نوارهای سوس کرده شده را ببینیم. از همین
پرتاب جذاب رحمت الله بک از یک دست این اتفاق افتاد. از این حلال بهتر نخواهد بود. بله داور اولا غلط کرد و بعدا با دیدن نوارهای سوس کرده شده امتیازی کامل ایپان را رقم زد. خیلی ماهرانه و خیلی جذاب و دیدنی بود. عجب استعداد از خود به نمایش گذاشت رحمت الله بک فرهادوف. این چهره ورزشگر تاجیکستان در دسته وزن 78 کیلوگرم. این نوارهای تدریجی، صحنه های سوس کرده شده رو باید دید از زاویه های گوناگون. ببینید چگونه همین زاویه خوب بود که از نواربردار، از تصویر نواربردار کشتیگیر نگریخت. بعضا بسیار حالت ها میشد که در تصویر نزدیک میگریزد اجرای اصول. و به همین ترتیب دوستان عزیز یک دیگر از جذابیت گوشتین ملی به همین وسیله از پرتاب رحمت الله بک به اجرا در آمد و رحمت الله بک به مرحله سیوم رقابت ها می رود. همانا در سالن برگزاری مسابقات دوستان عزیز هواداران و علاقمندان خیلی زیاد هستند و ببینیم در مرحله بعدی رقابت ها چی اتفاق می افتد. ورزشگر آلمان اسدی رو برکنار شد. داوری آذربایجانی این رقابت رو حکمی میکند جناب علیف هفدون و با او کمک میرسانند داوران از هندوستان و از جمهوری اسلامی ایران. و شکرانوف قایم یک دیگر از دستپروران کلوب ورزشی وستن در برابر هماوردش از ازبکستان قرار میگیرد. ورزشگر ازبکستان یکی از ورزشگران ماهر هست. شکران قایموف هم ورزشگر با تجربه هست، ولی ورزشگر ازبکستان که ورزشگر ماهر هست ببینیم چی اتفاق میافتد در اینجا. قایم شکرانوف در مرحله گذشته رقابت ها هم بسیار ماهرانه هنرنمایی میکرد. شکران قایموف در آغاز رقابت ها در حرفه‌ایتش در رقابت های گوشتین جودو از کلوب ورزشی وستن از دهه یوگدی ناحیه دروز رجوع کرد و از سلوله پهلوان ها هستند. در صحنه رقابت های جهانی هم حضور داشته است و او در برابر زیادولویف احرار که یک پیروزی داشت و به همین ترتیب زیادولویف که ماهرانه عملکرد شایسته داشت در رقابت‌های گذشته ببینیم چی اتفاق میافتد. اگر همان اصول‌های پرتابی معمولی سراپا صورت بگیرد از سوی شکرانوف قایم جالبتر و جذابتر خواهد شد رقابت. اما ورزشگران ازبکستان در بهترین شرایط ممکن تمرین میکنند. آنها هم ورزشگران دست و پا بسته نیستند.
و بعد از واقعا شروع خوب در حرفیتش قایم با صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان پیوست و در کلوب مرکزی ورزشی ارتش یکی از پهلوانان خوششانس است و در جام وزیر کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان که در آستانه تجلیل روز قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان بود برنده مدال طلا شده بود قایم شکرانو. و امروز اکنون ببینیم در مسابقه جام شهرداری چگونه هنرنمایی میکند. به نظر میرسد که جفت پهلوان هنر و استعداد خوب دارد. یک آگاهی به ورزشگر تاجیکستان با دلیل کمکاری، اما ما کمکاری او را مشاهده نکردیم. خیلی خوب عمل میکرد. عملکردش ماهرانه بود. قایم شکرانوف یکی از ورزشگران ماهر تاجیکستانی اجرای اصول میکند اما موفق نمیشود. به هر حال شانس دارد. رقابت‌های پنجمین مسابقات جهانی یا بین المللی جام رئیس شهر دوشنبه با مرام در پایتخت تاجیکستان در حال پیگیری هستند یا در جریان هستند و ورزشگران تاجیک هم در حال درخشندگی در این رقابت‌ها هستند. ورزشگر ازبکستان با دلیلی که هماورد او کمکار هست اینجا پیشتاز به نظر می رسد. فرصت هست برای پرتاب کردن یا اجرای اصول، اما از همان فرصت یا موقعیت ها چندان استفاده کردن نمیتوانند. رقابت های جالب و دیدنی این مسابقات در پیش هستند. داوری آذربایجانی چی میگوید؟ چی قضاوت نکرد و به همین ترتیب در یک رقابتی مشکل گذر قایم شکرانوف به نظر می رسد که مشکل داشت در برابر حریف ازبکستانی و ورزشگر ازبکستانی تا 24 ثانیه وقتی پایانی در راهی رسیدن به مرحله بعدی رقابت ها است. فرصت خیلی کم مانده، فرصت خیلی کم مانده برای قایم شکرانوف. یک آگاهی دیگر که باعث گرفتن تنبیه می شود. قایم شکرانوف در یک رقابت نفسگیر در برابر حریف ازبکستانیش بله بدن میگوید، داوران بدن میگویند با ورزشگر سبزپوشی ازبکستانی. آگاهی دیگر 3 دقیقه زمان اضافه برای ورزشگرانی که فعلا رقابت میکنند. قایم شکرانوف
در برابر هماوردش از ازبکستان احرار زیاداللهیف و اجرای اصول. هر دو هم قوه‌های برابر دارند، نزدیک شدن. و مربیانی که در حال مشوش هستند، ورزشگرانی که بسیار در هیجان هستند. نتیجه برابر است از نگاه آگاهی ها. با این وسیله ببینید یک ضد حمله دیگری که صورت میگیرد نتیجه ندارد. به نظر می رسد که در برابر ورزشگر ازبکستان قایم شکرانوف هم کار کرده نمی تواند. به هر حال فرصت هست، فرصت ها رو باید خوب استفاده بود. و بار دیگر هم ببینید اجرای اصول می کند. ورزشگران در حال با اجرا در آوردن اصولها و مشکل دچار می شوند. اما با قایم شکرانوف هم توصیه ها از گوشه و کنار با گوش برسد. فرصت خیلی زیاد هست اما نمیتواند از آن فرصت های یک اجرای اصول پرتابی، اما همان استعداد و قدرتی که در رقابت های گشتین جودو یا ورزش جودو داشته بود قبلا قایم در گشتین ملی در برابر ورزشگر ازبکستان نمیبینه. اما آگاهی دویم با قایم این تنبیه اولین می شود. ورزشگر ازبکستان از این لحاظ برتر می شود تا اینجا که یک آگاهی دیگر با قایم شکرانوف دادند. بله، ورزشگر ازبکستان با دلیل اینکه هماوردش قایم شکرانوف بازنده می شود در این مرحله از رقابت پیروز می شود و او به مرحله سیوم رقابت ها می رود. و حالا ورزشگران از کشور قزاقستان و تایلند به صحنه رقابت حاضر خواهند شد. دو ورزشگره که هر دو هم در مرحله اول آزاد بودند و اکنون تازه نفس در مرحله دوم رقابت ها به میدان حاضر خواهند شد. اما ببینیم تازه نفس ها چی کار خواهند کرد. یادآور میشم که در این رقابت داوری مرکز از تاجیکستان هست و دو داوری که به او کمک میکنند، یکی از هندوستان و دیگری باز از تاجیکستان. و اکنون دوستان عزیز یادآور میشم که با لباس های سفید که همکنون داوری تاجیکستانی با دست اشاره میکند از کشور قزاقستان، این
بکادیل شایمردنوف است و با یک تکی سبز باشد از تایلند اکسکارین کامخون هست. خامخون ورزشگری که تازه کار هست و ببینیم نتیجه چی خواهد شد. از کشورهای آسیای شرقی واقعا کمتر ورزشگران رو مشاهده کرده ایم که در صحنه رقابت‌های حتی همان کشتی جودو هم ماهر ظاهر شده باشند. و یک پایزنی در هوا لحظه اول ورزشگر قزاقستان رو غالب میکند و او واقعا در مدت 24 ثانیه این امتیاز کامل حلال رو رقم میزند و به مرحله بعدی می رود. واقعا جذاب و دیدنی بود. نوارهای سوز کرده شده رو ببینیم. بعد دوستان عزیز و ادامه رقابت هم خواهیم پرداخت. ببینید چگونه این بکادیل شایمردینوف عادی ترین حرکات رو استفاده کرد در بخش پایزنی. با پای راست اول خواست به سمت چپ حریف رو حمله دهد ولی به سمت راست ضربه زد و یکی از اصولهای جذاب و دیدنی ساده ولی در نوبت خود بسیار مرکب اجرا در آمد و ورزشگر قزاقستان پیروز شد و به مرحله سیوم رقابت ها می رود. در همین جا بیننده های عزیز گزارش مستقیم ما از شبکه تلویزیونی دوشنبه و همچنین ورزش جریان دارد. اینجا کریم خان بگمتی به شما خیر خوش میکنند و نوبت رو به همکارم سربان میدهم. In white to winning number 2, last place class 86 kilo. Representative of Afghanistan, Abbasi Abbas, with representative of Uzbekistan, Shakir Shirullah. بار دیگر با شما درود میگوییم تماشابینان گرامی. ادامه گزارش خود را از جریان رقابت‌های وزن 78 کیلو در پنجمین جام رئیس شهر دوشنبه باید با کشتیگیری ادامه میدهیم و اینجا رقابت محمد زبیر از پاکستان با زارکاس آریس از کشور گریتسیا آغاز می شود. داور مرکز در اینجا داور تاجیکستانی است و اینجا یک پرتافت از جانب ورزشگر گریتسیا بود که در اولین عملکردش بعداً بهاگذاری کرده شد و رقابت باز یک پرتافت زیبای دیگر بود که با همین پرتافت توانست زارکاس آریس از کشور گریتسیا در دقیقه اول رقابت پیروزی را مال خود نماید و همین طور او راه میگیرد به مرحله بعدی و در رقابت بعدی با ورزشگر جفتی ورزشگران از کشور ایران و تاجیکستان میان بگیجان ایبرانی یا احمدزاده رامین صورت میگیرد که غالب این جفت با ورزشگر گریتسیا در سبقت بعدی رقابت میکنند. اینجا نمون نوارهای تکراری است که پیشنهاد شما می شود از جانب کارگردان ما زیا سفرов و اینجا طوری که هم قید کردیم در همین اولین رقصشی که در دقیقه اول بود ورزشگر گریتسیا توانست غالبیت را مال خود نماید.
یادآور می‌شویم تماشابینان عزیز که پنجمین جام رئیس شهر دوشنبه اوید به گشتنگیری در قصر تنیس و مجمع ورزش‌های آبی شهر دوشنبه با مرام ادامه دارد و اینجا طوری که شما مشاهده کرده ایستادید مخلصان برای هواداری ورزشکاران به اینجا تشریف آوردند و در میان مخلصان اینجا همان استادان برجسته گشتنگیری هم به چشم میرسد که ما اینجا در روی اکران دیدیم که یکی از مربیان شناخته ما براتف روی اکران بود و رقابت بعدی در وزن 78 کیلو در مرحله یک هشت نهایی ادامه می‌یابد که پهلوان تاجیکستانی ابرانی بگیجان با احمدزاده رامین سبزالی پهلوان کشور ایران روی گلیم آمدند. همین پهلوان خوشطاله از کشور ما است و با رقیب خود از کشور ایران به رقابت می‌پردازند و اینجا یک همان دستفشاری هم بود و با صدای گیرت از جانب داور مرکز داور ازبکستانی رقابت میان ابرانی بگیجان با احمدزاده رامین سبزالی از کشور ایران آغاز شد و در اولین همان رسی شو ابرانی بگیجان میخواهد اصول انجام بدهد تا که امتیاز اولین را در این رقابت به دست بیارد و اینجا یک کوشش از جانب پهلوان کشور ایران بود و به نتیجه و آگاهی اول را داور به پهلوان ما میدهد. دقیقه اول رقابت هم آهسته آهسته پشت سر می شود و اینجا یک کوشش از جانب بگیجان هم به چشم رسید. باز کوشش میکند در اینجا بگیجان که انجام اصول نماید. در دقیقه اول رقابت با پهلوان ما داور طوری که قید کردیم آگاهی اول را نشان داد و اینجا با این شکل گشتین گرفتن فکر میکنم که نتیجه به بار نمی آورد. به همین خاطر باید همان اصول را تا به آخر انجام داد. اینجا بگیجان هرچند کوشش میکند که اصول را انجام بدهد و برای به دست آوردن امتیاز حالا هم باید کوشش را زیاد کرد، تلاش را بیشتر کرد تا که امتیازی لازمه به دست بیاید و اینجا کوشش از هر دو جانب است و طوری که در بالا هم قید کردیم این پهلوانان برای راه یافتن به مرحله یک چهار نهایی میان هم رقابت میکنند. دقیقه دوم رقابت هم پشت سر می شود و با نمون یک آگاهی که با بگیجان ابرانی داده شد حالا هم رقابت جریان دارد. اینجا کوشش کرده ایستاده است که پهلوان ما که امتیاز به دست بیارد ولی که در اینجا با چنین شکل امتیاز آوردن بسیار مشکل می شود چون که باید عملکرد رو تا به آخر انجام داد. کمکاری در پهلوان ایرانی به چشم می رسد و کوشش هم زیاد است از جانب پهلوان و اینجا یک پرتافت بود که از جانب داور مرکز امتیازی بدن بها گذاری شد.
рамин сабзали паҳлавони эронӣ як зидди ҳамлаеро анҷом дод дар ин ҷо ки ба ӯ имтиёзи аввалро овард. анамин партофт аз ҷониби доварон санҷида мешавад ва баъдан баҳогузорӣ шуд ва рақобат идома меёбад. ҳамоно ва кӯшиш бояд кард дар ин ҷо ибронии бегиҷон ки имтиёз ба даст биёрад ва баробар кунад дар ин ҷо ҳисоби рақобатро. довар гирет садо мекунад. дақиқаи сеюми рақобат, дақиқаи сеюми нерӯсанҷӣ миёни ин ду паҳлавонон ҷараён дорад ва бо як бадану як огоҳӣ ҳар дуи паҳлавонон талош баҳри пирӯзӣ карда истоданд ва ғолиби ин ҷуфт дар рақобати баъдӣ бо паҳлавони Гретсия рақобат мекунад ва ин ҷо як партофти дигарро паҳлавони эронӣ боз анҷом дод ки аз ҷониби довар бадан баҳогузорӣ шуд ва бо ду бадан пешсаф мешавад паҳлавони эрон. дар сурати бо чунин рақобат кардан, бо чунин шакл анҷом ёфтани анамин дидор, ғолибият насиби паҳлавони меҳмон мешавад ва ин ҷо бояд кӯшишҳои зиёдро ба харҷ бидиҳад паҳлавони мо. Opening number 2, after this contest be ready. State Anders 57 kilo. нерӯсанҷии паҳлавонон идома дорад ва кӯшишам мекунад. ин ҷо паҳлавони мо лекин то ба охир анҷом дода наметавонад анана ҳамон усулҳои худро ва ин ҷо нишон дода мешавад ки пирони рӯзгордидаи мо низ ба тамошои панҷумин ҷоми раиси шаҳри Душанбе ташриф оварданд ва мехоҳанд ки рақобатҳои ҷолиби куштингириро аз наздик бубинанд. як дақиқа зиёдтар то анҷоми рақобат боқӣ мондааст ва ду бадан паҳлавони меҳмон дораду паҳлавони кишвари мо бошад як огоҳиро дар ихтиёр дорад ва кӯшиш ҳам ин ҷо ба харҷ медиҳад. паҳлавони эронӣ ки анҷоми усул бикунад ва қабл аз анҷоми вақти асосӣ ғолибиятро моли худ гардонад. як дақиқаи дигар то фарҷоми ин қувваозмоӣ боқӣ мондааст ва ҳамоно паҳлавони эронӣ дар пеш аст ва дар лаҳзаҳои охири ин қувваозмоӣ бояд ибронии бегиҷон кӯшишҳояшро зиёд кунад. албатта хаста шудааст паҳлавони меҳмон, ҳар ду ҳам хаста шудаанд, чунки як набарди бисёр ҳам мушкил буд барои ҳар ду. инҷо ибронии бегиҷон кӯшиш мекунад ва вақт ҳам кам шудан мегирад. ба ҳамин хотир дар 30 сонияи дар ихтиёр дошта ӯ бояд ҳарчи боду бод амалеро анҷом дод.
پهلوان ایرانی احمدزاده رامین سبزعلی بسیار خسته به چشم می رسد. حتی از همون مرکز میدان هم بیرون می شود. خیلی خسته به چشم می رسد پهلوان مهمان و در لحظه های انمو ثانیه های آخر رقابت ایبرانی کوشش دارد و 2 ثانیه دیگر باقی مانده است و رامین سبزعلی با 2 بدن پیش صف است و همین طور با امتیاز 2 بدنی که به دست آورد با مرحله بعدی راه می‌یابد و در رقابت 1/4 نهایی با پهلوان گریتسیا زارکاس آریس دیدار انجام می‌دهد. Invited representative of Mongolia, Gunbol Gunsetsen, who is representative of Germany, Dorowski Daria. بعد همین لحظه های تکراری رقابت در وزن 57 کیلو میان بانوان آغاز می شود. و ما رقابت بانوان را پیگیری خواهیم کرد. در وزن 57 کیلو وقت طوری که قید کردیم اینجا نورسان هم به تماشای رقابت آمدند و اینجا رقابت میان بانوان آغاز می شود. سمندر محمدی داور مرکز از تاجیکستان است و اینجا رقابت میان گامبولد گانسنسک از کشور مغولستان با دوروسکیچ داریا از گرمانیا رقابت را آغاز کردند و باید قید نماییم که گامبولد گانسنسک ورزشکار مغولستانی در سال 2023 در چمپیونات آسیا آید به گشتنگیری در همین میدان رقابت جالب نشان داده بود و سزاوار مدال طلا هم گشته بود و باید قید نماییم که این بانو تجربه بسیار هم کامل دارد در مسابقه های سطحی بین المللی و درخششی که سال گذشته در چمپیونات آسیا آید و گشتنگیری هم داشت. این گفته های ما را تصدیق میکند و اینجا رقابتی با پهلوان آلمانی داریا بسیار با شدت جریان گرفته ایستاده است و هر دوی پهلوانان تلاش دارند که در همین رقابتی که دایر کرده ایستادند غالب شوند و به مرحله بعدی راه بیابند. اینجا گامبولد یک کوشش انجام داد و از جانب داور مرکز سمندر محمدی امتیازی بدن ورزشکاران و کمی آسیب هم می‌بیند گامبولد و همه خوب است اشاره میکند و
رقابت را ادامه می‌دهد. دو دقیقه زیادتر تا فرجام رقابت هر دوی این بانو باقی مانده است و وقت خیلی هم زیاد است حالا و هر دو هم امکان دارند که امتیازهای ضروری را کسب کنند. داور اشاره میکند گیرید و رقابت هم با مرام ادامه یافته ایستاده است. و اینجا داور دریا هم با او مصلحت میدهد تا که فعال باشد و اینجا یک عملکرد را گامبال داشت که بدن دویم را کسب کرد و از جانب داور عملکرد او باز بدن بهاگذاری شد و با دو بدن و یک آگاهی گنسنسک ورزشگر بانوی مغولستانی پیش صف است و تا فرجام رقابت 1 دقیقه زیادتر وقت مانده است و با چنین شکل صورت گرفتن این دیدار گندبال غالب می شود و از حسابی که نادرست داشته بود در همان جریان نیروسنجی ورزشگر مغولستانی داور مرکز با او آگاهی دویم را نشان داد و کمتر از 1 دقیقه دیگر هر دوی این بانو در اختیار دارند و گامبال گنسنسک کوشش دارد و میخواهد وقت کشی کند و در این نیروسنجی غالب شود. دریا هم در اینجا رقابت شایسته نشان میدهد در برابر قهرمان آسیا عاید به گشتنگیری در سال 2023 میان بانوان در وزن 57 کیلوگرم گامبال گنسنسک از کشور مغولستان و با آهستگی وقت در حالت به آخر رسیدن است. در یک کوشش میکند چون که وقت به آخر و اینجا یک عملکرد دیگر را گامبال انجام داد که از جانب داوران پهلو بهاگذاری شد و همین طور 4 3 2 1 و غالب می شود ورزشگر بانوی مغولستانی و به مرحله دیگر راه می یابد. با 1 پهلو و 2 بدن این بانو غالبیت به دست آورد. اینجا همان لحظه های رقابت از جریان رقابت گندبال گنسنسک با دریا از جانب کارگردان ما ضیاءالدین سفر پیشنهاد می‌گردد و بعد از نوارهای تکراری ما به رقابت دیگر توجه خواهیم کرد.
Beginner number 2 of this which is ready. Last match, class 86 kilo. Representative of Uzbekistan, Bekmurod Otiboyev, was representative of Pakistan, Sabar Sharif. тамошобинони гиромӣ, рақобати навбатӣ миёни вардишгари кишвари Русия Мазитова Аелина бо Ортиқова Ҳилола дар вазни 57 кило миёни бонувон оғоз мешавад ва ғолиби ин ҷуфт ба марҳилаи баъдӣ роҳ мегиранд ва дар сабқати дигар бо гамбол нерӯсанҷӣ хоҳад кард. довари марказ аз тоҷикистон аст Алибек Дилшодзода ва рақобат шурӯъ шуд миёни Аелина бо Ҳилола. бояд қайд намоем ки дар чемпионати Осиё оид ба гӯштингирии Ҳилола иштироки фаъолона дошт. як рақобати бисёр ҳам зебо нишон дода буд ва сазовори нишони биринҷии аввалин чемпионати Осиё оид ба гӯштингирӣ гашта буд дар соли 2023 ва ин ҷо бо вардишгари рус рақобати шадид нишон медиҳанд. кӯшишҳо аз ҷониби Аелина ба чашм мерасад ва ӯ кӯшиш мекунад ки дар дақиқаҳои аввали нерӯсанҷӣ соҳиби имтиёз шавад. рақобат миёни ин бонувон бо маром идома ёфта истодааст ва ин ду гулдухтарони хуштолаи вазни 57 кило барои роҳ ёфтан ба сабқатҳои баъдӣ талош карда истоданд. Ҳилола талошҳои зиёд дорад дар қувваозмоии айни ҳол доштааш ва имкон барояш даст намедиҳад ки соҳиби имтиёз шавад ва ин ҷо Мазитова ҳам мехост ки як партофтеро анҷом бидиҳад ва соҳиби имтиёз бигардад. аз ҳисоби камфаъолӣ Алибек Дилшодзода ба Ҳилола вардишгари ӯзбекистонӣ огоҳии аввалро нишон дод ва бо як огоҳие ки Ҳилола дар баробари Аелина дорад рақобати онҳо ва ин ҷо як амалкардеро Аелина дар баробари Ҳилола нишон дод ки аз ҷониби довар то ба ҳол баҳогузорӣ нашудааст ва довар ҳам ишора мекунад ки дар он ҷо чизе набуд. рақобат идома меёбад. ҳар дуи ин бонувон кӯшиш доранд, усуле ҳам анҷом медиҳанд, лекин ва ин ҷо Мазитова як амалкарди бисёр зебоеро дар баробари Ҳилола нишон дод ва
ба наворҳои такрорӣ таваҷҷӯҳ мекунанд доварон ва мебинанд ки дар инҷо паҳлӯ буд ё ин ки ҳалол. дар инҷо ҳамин амалкардеро ки айли надошт фикр мекунам ҳалол аст. албатта аз ҷониби довари марказ ҳалол баҳогузорӣ мешавад ва ҳамин тавр ҳилола бисёр афсӯс мехӯрад. бисёр афсӯс мехӯрад ки дар рақобати бисёр ҳам лозима доштааш барояш ноком мешавад. наворҳои такрориро инҷо тамошо мекунем ки чӣ гуна рақобатро нишон доданд дар инҷо ҳилола бо Мазитова. در گیلمی رقمی یک دعوت کرده می شود. نماینده جمهوری اسلامی ایران ای دیوان پردیس با نماینده جمهوری قرقیزستان رسولبک و ایما. хуб рақобати дигар дар вазни 57 килограмм миёни бонувон оғоз мешавад ва вардишгари кишвари Эрон Эйдиванди Пардис бо Раскулбек ва Айна аз Қирғизистон рақобатро оғоз мекунанд. Аяна Искулбекова вардишгарбону аз кишвари Қирғизистон бо Пардис бону аз ҷумҳурии исломии Эрон рақобатро оғоз карданд. довари марказ ишора мекунад ки аз хати гилем аз хати марказ берун шуданд ва рақобатро онҳо дигарбора аз маркази майдон идома медиҳанд. аз ҷониби довари марказ ба ҳамин амалкарде ки Эйдиванди Пардис дошт баъдан баҳогузорӣ шуд ва вардишгари қирғизистонӣ ҳам талош дорад ки имтиёзи аз даст додаашро ҷуброн кунад. ва инҷо Эйдиванди Пардис як зидди ҳамлаеро анҷом дод ва мухлисонро ҳам ба по хезон ки аз ҷониби довар ҳалол баҳогузорӣ шуд. ҳамин тавр Пардис ғалабаи софро дар ин рақобат бар нафъи худ анҷом дод. دعوت کرده می شود نماینده ایجیپت لمیه محمد حسن با نماینده از جانب تاجیکستان همکاران ما در اینجا لحظه های تکراری میان رقابت ایدیوند پاردیس با رسکولبک و اینا نشان داده می شود که چگونه یک رقابت زیبا رو هم
پهلوان ایرانی نشان داد در اینجا که انا همین لحظه ای که ضد حمله رو در اینجا نشان داد او را غالب گردانید. در همینجا مرتضی ناصرов یکی از مربیان معذرت جمهوری ما از رشته گشتن طرز جودو نشان داده می شود و در همون نشست جایها هم تماشابینان مخلصان گشتن از همسایه کشور ما از کشور ازبکستان هم تشریف آوردند. نمایندگان فدراسیون گشتنگیری از روسیه از دیگر کشورهایی که در اینجا ورزشکارانشان اشتراک کرده ایستادند آنها حضور دارند در اینجا و اینجا رقابت نوبتی میان بانوان ادامه می‌یابد که اینجا پهلوان تاجیکستانی روزافزون بکنظر و با لمیه محمد حسن ابراهیم از کشور عربی مصر رقابت را آغاز میکنند. داور مرکز از کشور ازبکستان با صدای گیرت صدا میکند که رقابت را آغاز کنند و اینجا روزافزون باید کوشش زیاد کند در برابر رقیبش و اینجا پهلوان مصری نمیگذارد بر روزافزون که او عملکرد را انجام بدهد و تماشابینان گرامی باید قید نماییم که روزافزون در چمپیونات تاجیکستان اومد به گشتنگیری کمتر از یک ماه پیش بود که دایر گشته بود نشان نقره را به گردن آویخته بود و اینجا او باید همون هنرنمایی که در چمپیونات تاجیکستان در سال 2024 داشت انا همان گونه رقابت را نشان بدهد و اینجا با چنین عملکرد روزافزون نمیتواند صاحب امتیاز شود. اینجا هم از جانب داور اشاره ها می شود از جانب مربی پهلوان مصری که باید چی کارها را کدام اصول ها را انجام بدهد و از حساب کم فعالی هم به روزافزون داور علاکه آگاهی اول را نشان داد. دقیقه دوم رقابت سپری شده ایستاده است و هیچ نتیجه نظررس را هر دو این پهلوانان تا به حال به دست نآوردند. پهلوان مصری در اینجا کوشش های زیاد دارد. لمیه محمد حسن ابراهیم و روزافزون بکنظر و در اینجا باید عقب نشینی نکند. دو دقیقه سپری شد از رقابت هر دو این ورزشکار بانوان و تا به حال از هر دو کس صاحب امتیاز نشد و اینجا در نوارها نشان داده می شود که برای هواداری همین بانوان هموطنانش شاید از نزدیکانش با تماشا برای دستگیری او آمده باشند
روزافزون در اینجا علاقه تنبیه دارد. با چنین شکل گرفتن، با چنین شکل کشتن گرفتن انیقترش برای او بسیار مشکل می آید، چون که در صورتی با همین تنبیه داشتهش رقابت انجام یابد او مواجه شکست می شود. باید اینجا پهلوان بانوی ما کوشش کند، چون که 1 دقیقه و اینجا یک عمل کرده را که روزافزون میخواست انجام بدهد، پهلوان مصری او را با عکس العمل بر نفع خود انجام داد و غالب شد و در لحظه های تکراری ما مشاهده میکنیم که چگونه لمیا محمد حسن ابراهیم غالب آمد. اینجا لحظه های تکراری از جریان رقابت بیکنظر و با لمیا نشان داده می شود از جانب کارگردان ما ضیاءالدین سفرов. همینجا ببینید که چگونه خوشحال می شود. در گیلمی رقمیه دعوت کرده می شود نماینده تایپی لی وانتی با نماینده جمهوری افغانستان سعادت The winner, representative of Afghanistan, Muradi Abdulaziz. رقابت نوبتی میان بانوان آغاز می شود. این داور جمهوریوی دلشادزاده علی بک داور مرکز است. با لباس های سفید در اینجا پهلوان تایپی چین لی وانتینگ با ورزشگر بانوی افغانستان سعادت ملالای نیروسنجی را آغاز کردند و اینجا در کوتاه‌ترین فرصت در 7 ثانیه لی وانتینگ از کشور تایپی چین غلبه صاف را به دست آورد و در 7 ثانیه‌ای که برای او لازم آمد او عملکرد کرد و غالب شد. این کوتاه‌ترین رقابت در پنجمین جام رئیس شهر دوشنبه اوید با گشتنگیری فکر میکنم به حساب می رود، چون که در 7 ثانیه لی وانتینگ در اینجا همین پرتاف را انجام داد و پیروز شد.
Terbiyeyi Kasım'ın çoğu Fatih Mosri Teorinet. Namazı Cumhuri Uzbekistan. рақобатҳо дар панҷумин ҷоми раиси шаҳри душанбе бо маром идома меёбад. инҷо довари марказ аз кишвари озарбойҷон алиев ҳалдун рақобати навбатиро ҳакамӣ хоҳад кард. Шафоат ва Хоҷа дояктаки сабз намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳусейнова Шамсия бо яхтаки сафед Шароатова Хоҷар аз кишвари Ӯзбекистон бо вардишгарбонуи тоҷик Ҳусейнова Шамсия рақобатро шурӯъ карданд. дар ин нерӯсанҷӣ миёни ҳарду ин паҳлавонон нафаре ки ғолиб меояд ва инҷо як амалкардеро ки паҳлавони ӯзбекистонӣ нишон дод, ӯро ғолиб гардонид ва ин дуюмин рақобате мешавад ки ҳатто камтар аз 1 дақиқа барои вардишгарон лозим меояд ки ғалаба ба даст биёранд ва инҷо Шамсия натавонист дар ин рақобате ки дар баробари Хоҷар дошт ҳадди ақал то ба охир рақобати арзанда нишон бидиҳад. бубинед ки чӣ гуна дар аввалин дақиқаи нерӯсанҷӣ имтиёзи ҳалолро касб кард Хоҷар ва Шамсияро аз идомаи нерӯсанҷиҳо маҳрум намуд. Representative of Yeji, Nada Ashraf, who is representative of Tajikistan, Ruziguli Hassan. инҷо пирони рӯзгордида ҳам ба тамошои паҳлавонон омаданд, барои дастгирии паҳлавонон омаданд. мухлисон аз ҳар гӯшаву канори тоҷикистони биштосо барои ҳаводорони паҳлавонон омаданд ва ҳатто берун аз тоҷикистон ҳам инҷо мухлисон аз ҳамсоя кишвари мо Ӯзбекистон ба чашм мерасад, аз кишвари эрону Афғонистон ҳам барои дастгирии паҳлавононашон ба панҷумин ҷоми раиси шаҳри Душанбе онҳо ҳузур пайдо карданд. اینجا پرافشانه پرچم تاجیکستان را هم میبینیم از جانب مخلصان. خوب گزارش خود را ادامه می‌دهیم. در اکران ما و شما پهلوان بانوی
تاجیکستان روزگل حسن نشان داده می شود و اینجا همان نمولوهایی که با سبب های تکنیکی اینجا از جانب مسئولین مسابقه اینجا درست کرده می شود و ما بعد جابجا شدن نمولوهایی که طوری که قید کردیم با سبب های تکنیکی بیکار شد. رقابت را در وزن 57 کیلو میان بانوان ادامه خواهیم داد و اینجا همان مخلصان گشتین ملی گشتینگیری هم نشان داده می شود و اینجا پهلوان کشور سوریه روی اکران ما است. رقابت در وزن 57 کیلو ادامه می‌یابد. داور مرکز امیر عباس رنجکش از کشور ایران، داور مرکز پهلوانان را اینجا اشاره می‌کند که دستان یکدیگر را فشارند و اینجا پهلوان سبز پوشیده روزگل حسن با پهلوان کشور عربی مصر ند اشرف صلاح رقابت را آغاز کردند و در اولین رسیش هایی که روزگل در اینجا داشت از جانب داور عمل کردی و بدن بها گذاری شد و همانو کوشش دارد روزگل که در دقیقه های اول رقابت امتیاز اساسی را بر نفع خود انجام دهد و اینجا یک کوشش کرد اینجا بسیار فعال به چشم میرسد پهلوان بانوی تاجیکستانی و اینجا باز او میتواند که در اینجا تا به آخر اگر این اصول را انجام میداد فکر میکنم که کار به انتها میرسید. رقابت ادامه می‌یابد و با همان یک بدنی که روزگل در دقیقه اولی و آزمایی به دست آورد نیروسنجی آنها ادامه خواهد کرد و اینجا روزگل نسبت به حریفش تلاش و کوششش زیاد به چشم می‌رسد و اینجا یک عملکرد رو میخواست انجام بدهد و رقیبی و عکس العمل رو انجام داد و او نیز امتیاز بدن رو کسب کرد. و اینجا داور مرکز اشاره میکند که روزگل دو بدن دارد. روزگل دو بدن دارد و
حریفی او باشد. یک بدن و با دو امتیاز بدنی که روزگل به دست آورده است او پیشرفت است و اینجا او میخواهد یک پرتافت را انجام بدهد، ولی صد افسوس که رقیب او از آن همان لحظه های چرخشی که روزگل کرد استفاده برد و امتیاز پهلو را بر نفع خود انجام داد و روزگل باید کوشش کند. کمتر از 2 دقیقه تا فرجام وقت اساسی باقی مانده است و روزگل 2 بدن دارد و رقیبی او باشد 1 بدن و 1 پهلو را مال خود کرده است و رقیب روزگل پهلوان مصری پیشصف است و اینجا پهلوان سبز پوشیده تاجیکستانی باید کوشش میکند که امتیاز به دست بیارد و پیشصف شود. یک دقیقه دیگر تا فرجام وقت این آزمایی باقی مانده است. روزگل باید کوشش کند چون که وقت کم مانده ایستاده است، وقت کم می شود. اینجا کمتر از 30 ثانیه باقی میماند و روزگل باید دیگر هرچی باد و باد یک اصول را انجام بدهد که او رو به باخت دارد. هر دو از مرکز میدان بیرون می شوند. کمتر از 10 ثانیه است در اینجا. روزگل چی را انتظار باشد؟ وقت به انجام می رسد و او رو به باخت دارد. چی را انتظار است؟ وقت به آخر رسید. با نمان 1 پهلو و 1 بدن ورزشگر مصری ندا اشرف صلاح غالبیت را به دست آورد و به رقابت نوبتی می رود. روزگل از آغاز رقابت بسیار فعال بود و با 2 بدن هم در پیش بود، ولیکن تا به آخر نتوانست همان فعالی خود را ادامه دهد و اینجا شما مشاهده کرده ایستاده اید که همان پرتافت های را، اصول های را این بانوان انجام دادند و از یک چرخشی که روزگل داشت رقیبش استفاده کرد و امتیاز پهلو را مال خود کرد و غالبیت را بر نفع خود انجام داد.
آزمایی دیگر در وزن 70 کیلوگرم میان بانوان آغاز می شود. تا این دم رقابت ها را در وزن 57 کیلوگرم پیگیری کردیم و رقابت نوبتی در وزن 70 کیلو میان بانوان میان پهلوان ترکیه شهباز سینانور با پهلوان ایرانی سبا کرامالی آغاز می شود. و این رقابت اولین در وزن 70 کیلو میان بانوان شروع شد و این مرحله یک هشت‌نهایی است که پهلوانان آزمایی دارند. شهباز سینانور پهلوان ترکیه با لباس‌های سفید و حریف او سبا کرامالی از کشور ایران با لباس‌های سبز سبقت کرده ایستادند. دقیقه اولی نیروسنجی هم پشت سر شد و سبا کرامالی اینجا امتیاز پهلو را کسب کرد و در برابر رقیبش پیش صف شد. اینجا باز میخواهد سبا اصول را انجام بدهد و تا به آخر اصول انجام دادهش را نمیتواند اجرا کند، لیکن با یک پهلو او پیش صف است. کوشش ها از جانب رقیبی او بیشتر باید صورت گیرد، چون که میتواند با همین یک امتیاز پهلو در صورت به انجام رسیدن وقت پهلوان سبز پوشیده غالب شود. اینجا داور مرکز اشاره میکند که نمان لحظه پرتافته که در لحظه اخیر داشتند این پهلوانان نشان داده شود و ویدیو داوران از نظر میگذرانند که در آنجا امتیاز بود یا اینکه نه. من اینجا یک ضد حمله را که شهباز انجام داد انتظار میشویم که چی خلاصه میکنند داوران. داور اشاره میکند که گیره، اینجا چیزی نیست. رقابت ادامه می‌یابد و یک پایزنی که شهباز سینانور پهلوان کشور ترکیه داشت و اینجا یک اصول را انجام داد که بعد از امر داور اینجا به چشم رسید. کمتر از 2 دقیقه رقابت باقی مانده است و همانا با یک امتیاز
پهلو پهلوان ایرانی پیش صف است و اینجا بدن بهاگذاری می شود و سبا کرمالی و او پیشرفت خود را ادامه می دهد با یک پهلو و یک بدن. ورزشگر بانوی سبز پوشیده پیش صف است و اینجا رقیب او کوشش میکند که امتیاز به دست بیارد و شاید در اینجا لط برداشته باشد. و طبیبان نیاز دارد پهلوان ترکیه. اینجا آسیب میبردارد پهلوان کشور ترکیه سهباز سینانور و بسیار افسوس هم میخورد که رقابت را تا به آخر انجام داده میتواند یا اینکه نه. جا مخلصان هم انتظار هستند که و اشاره کرده می شود که پهلوان دیگر نمی تواند رقابت را ادامه بدهد. به همین خاطر حریف او غالب می شود. همینطور غلبه نصیب سبا کرمالی پهلوان بانوی ایرانی می شود و او ادای احترام می کند به رقیب خود. همینطور در مرحله یک هشت‌نهایی سبا کرمالی غالب بود. همین طریق والیبال نصیب نماینده جمهوری تاجیکستان دوستان عزیز باید قید نماییم که در گلیم دیگر یکی از چهره های سرشناسی کشور ما سهراب باقیف توانست که در برابر یکی از پهلوانان شناخته کشور ازبکستان ارتیوم شتوربابین پیروزی به دست بیارد و اینجا شروع شوق مخلصان را هم با پا خزاند. انمان پرتافته که سهراب باقیف انجام داد و اینجا ما گزارش خود را از رقابت ورزشگر دیگر کشور خودمان شاهد قلندر و با ورزشگر مصری ندم محمد فهمی ادامه میدهیم که در این سبقت چگونه نیروسنجی میکند. شاهده اینجا میخواست در اولین
رسیشه که این پهلوانان داشتن شاهده امتیاز به دست بیارد. لازم به یادآوری است که شاهده قلندر و یکی از بانوان به حساب می رود که در گشتین های میدانی هم بسیار به چشم می رسد و در برابر مردان هم او رقابت های شایان را در گشتین های ملی نشان داده است و اینجا با پهلوان عربی مصر ندم محمد فهمی او رقابت کرده ایستاده است. داور اینجا رقابت را دیگر باره از مرکز میدان از پهلوانان خواهش کرد که آغاز کنند و نیروسنجی ادامه می‌یابد. شاهده کوشش کرده ایستاده است که اصول را انجام بدهد. با لباس‌های سبز قلندر و حریفی او باشد با لباس‌های سفید روی اکران‌های ما و شما است. شاهده کوشش کرده ایستاده است که هرچی زودتر هرچی بیشتر امتیاز را به دست بیارد. کمتر از 2 دقیقه دیگر برای انجام وقت این رقابت باقی مانده است و فعالنوکی در شاهده قلندر و پهلوان ما دیده به چشم می رسد و پهلوان مصری هم در اینجا کوشش میکند که اصول را در برابر شاهده انجام بدهد. یک دقیقه دیگر تا فرجام نیروسنجی شاهده با ندم محمد فهمی باقی مانده است. تا به حال هر دوی این ورزشگران امتیاز به دست نآوردند و اینجا اعظم میساکوف یکی از انامین شاهده قلندر و را مربیش است روی اکران ها که با او اشاره میکند که او باید چگونه عملکرد را انجام بدهد. اینجا داور اشاره میکند که حریف شاهده آسه برداشته است و با طبیب نیاز دارد. اینجا بعد انجام همین اصولی که داشت اشاره گردید از جانب داور که آسه برداشته است و او میتواند رقابت را ادامه بدهد و رقابت آنها جریان میگیرد. دوستان عزیز، مخلصان گشتینی ملی گشتینگیری، شاهده 30 ثانیه دیگر تا فرجام وقتی اساسی با رقیبش
имкон доранд ки имтиёз ба даст биёранд ва бо чунин шакл фикр мекунам ки рақобати онҳо дар вақти изофа яъне вақти тиллоӣ идома меёбад. و همچنین سپردن جایزه‌های افتخاری 10 آیفون پرو مکس انتظار است. همه شما را با یک جهان صمیمیت و صداقت پیوسته تا به خاتمه این سبقت‌ها وقت انتظار می‌شویم. به انجام میرسد. 5 ثانیه دیگر فکر میکنم که در 5 ثانیه هر دو این پهلوانان در 5 ثانیه همین طور نمیتوانند عمل اجرا کنند و رقابت آنها در وقت اضافه کرده داور در 3 دقیقه اضافه کرده داور و آزمایی را ادامه بدهند. باز اینجا نمان دستور مسابقه اینجا انمان حریف شاهده قلندر و به طبیب نیاز دارد و نمیتواند تا به آخر نیروسنجی را ادامه بدهد و بعد از انمان کمک داوران کمک معذرت طبیبان ما انتظار میشویم که آیا میتواند همین طور غالبیت نصیب شاهده قلندر و میشود از سبب که رقیب او تا به آخر نتوانست نیروسنجی را انجام بدهد شاهده قلندر و غالب میشود. همین چهره ای که غالبیت را در این مرحله به دست آورد. اینجا پرچم ایران، مصر، قزاقستان، کره، قرقیزستان، مالایزیا، مغولستان، پاکستان، امارات متحده عرب، روسیه، عربستان سعودی، شریلانکا، شویتزاریا، سوریه نشان داده می شود که در مجموع در این مسابقه از 39 کشور حدود 200 ورزشکار اشتراک کرده ایستادند و نسبت به سالهای قبلی که جام رئیس شهر دوشنبه اوید به گوشتنگیری برگزار می شد در سال 2024 در مسابقه امروزه تعداد اشتراکچیان تعداد کشورهایی که ورزشکارانشان اشتراک میکند زیاد به چشم میرسد و اینجا پرچم خوشرنگ تاجیکستان روی اکرانهای ماست و مخلصان هم انتظار رقابت‌های جالب و دیدنی هستند که پهلوانان موفق رقابت‌های جالب را پیشنهاد آنها گردانند انیق‌ترش.
افتخار پهلوانان تاجیکستان را ببینند و پرافشانی پرچم تاجیکستان را. On game number 1, in white, representative of Uzbekistan, Bozorova Shahnoza, is representative of Congo, Livani Makita. داوری مرکز در رقابت نوبتی داوری ایرانی امیر عباس رنجکش نیروسنجی را در وزن 70 کیلو میان بانوان میان بازارو شهنازه با لیبالی مکیتا از کشور کنگو حکمی میکند. این پهلوان کشور ازبکستان است با لباس های سفید و این بانو باشد با لباس های سبز با یختکی سبز از کشور کنگو است و اینجا آنها با هم دست میفشارند و رقابت آغاز می شود. اینجا در اولین رسیشه که شهنازه بازار و داشت غالب آمد. او با آسانی در این رقابت توانست حریفش را از کشور کنگو شکست می‌دهد. چهره موفقی که در 13 ثانیه رقیبش را شکست داد. اینجا نوارهای تکراری نشان داده می شود که ببینید در اولین رسیشش شهنازه غالب آمد. اینجا در میان مخلصان بانوان هم به چشم می رسد که برای دستگیری پهلوانان تاجیکستان آمدند. فکر میکنم اینجا هواداران زیاد از کشور ازبکستان هم تشریف دارند. اینجا نمایندگان از فدراسیون روسیه است، از فدراسیون بین المللی، از فدراسیون های بین المللی گشتنگیری از کشور مصر، از روسیه، اینجا از قزاقستان اشتراک دارند، از ازبکستان اشتراک دارند. در عموم نمایندگان از 39 کشوری که در مسابقه پهلوانان شرکت می نمایند، نمایندگان فدراسیون بین المللی حضور دارند و در پنجمین جام رئیس شهر دوشنبه تشریف آوردند. رقابت نوبتی Goyaktaki safed, namoyandayi Federasyoni Rusiya, Prokopenko Alena. نماینده فدراسیون روسیه پروکوپنکو آلینا با حلیمووا قربانگل از تاجیکستان روی گلیم آمدند. رقابت در وزن 70 کیلوگرم میان بانوان ادامه می‌یابد. داور مرکز از کشور ایران داور درجه بین المللی است و اینجا قربانگل کوشش میکند، تلاش دارد که صاحب امتیاز شود و انتظار میشویم که چگونه رقابت را هر دوی این ورزشگر بانوان پیشنهاد مخلصان میکنند و قربانگل کوشش میکند، تلاش دارد در برابر حریفش از کشور روسیه. و اینجا یک
عملکردی را انجام داد که از جانب ورزشکر روسیه پراکاپنکو آلنا او ضد حمله انجام داد و غالبیت صاف را آلنا به دست آورد و قربانگل باشد شکست میخورد. نوارهای تکراری رو میبینیم که چگونه اینجا اشتباه کرد قربانگل. بعد از لحظه های تکراری ما به رقابت های نوبتی در وزن 71 کیلو میان مردان توجه خواهیم کرد که رقابت های جالب شما را انتظار است. این چهره موفقی که میبینید میرزا جمیل رمضانوف پهلوان خوشنام تاجیکستان با رقیبش نظری نصرالله از کشور افغانستان در رقابت یک چهار نهایی با هم قوا آزمایی میکنند و در رقابت های قبلی که میرزا جمیل داشت درخشش خوبی رو هم نشان داده بود و اینجا با لباس های سفید در این نیروسنجی میرزا جمیل آزمایی میکند و رقیبی او از کشور افغانستان نظری نصرالله باشد با لباس های سبز روی گلیم هستند. داور مرکز از کشور ازبکستان گیرت صدا کرد و آنها رقابت را آغاز کردند. پهلوان افغانستان هم در رقابت های قبلی که داشت پیروزی های زیبا را بر نفع خود انجام داد و بعد دو پیروزی به این مرحله رسید که در این مرحله با میرزا جمیل رمضانوف آزمایی کرده ایستاده است و اینجا میرزا جمیل کوشش دارد، تلاش میکند که صاحب امتیاز شود. اینجا شروع شوق هواداران هم انامین به میدان آمدن میرزا جمیل بود که مخلصان را به پا خیزاند و همه انتظار پیروزی نوبتی او هستند که و اینجا انمان اصول معمولی که دارد میرزا جمیل میخواهد او را انجام بدهد و مخلصان خود را شاد گرداند. از حساب از مرکز میدان از انمان گلیم بیرون برآمدن به پهلوان افغانستانی نظری نصرالله آگاهی اول نشان داده می شود و از جانب مخلصان هم صدا کرده می شود که میرزا جمیل با پیش حرکت کن و اینجا داور اشاره میکند که چیزی نبود. ادامه مییابد رقابت.
هر دوی پهلوان ها برای یکدیگر حریفی سرسخت با حساب می روند، چون که هر دو هم در رقابت های قبلی که داشتند اینجا باز از مرکز میدان بیرون می شود پهلوان مهمان و آگاهی دوم به او تنبیه داده می شود. میرزا جمیل آرامانه و اینجا یک پرتافته بود که فکر میکنم دیگر حجت به گپ هم نمیموند و حجت به ادامه سبقت هم. یک پرتافته که مخلصان را به پا خیزاند و میرزا جمیل رمضانوف با یک پرتافتی طلایی گوییم هم خطا نمیکنیم غالبیت صاف را بر نفع خود انجام داد و به مرحله نیمه نهایی را خط میگیرد. ببینید در نوارهای تکراری که چگونه یک پرتافته بود. اینجا چنین پرتافت را همه مخلصان میرزا جمیل انتظار بودند و بسیار با مخلصان گشتن ملی با مسابقات امروزه یک شکوه زیبا بخشید. همین پرتافته که میرزا جمیل انجام داد غالب می شود و با مرحله نیمه نهایی را خط می گیرد. در این مخوری اولویت نصیب نماینده جمهوری ازبکستان عمر بزرگ. تماشابینان گرامی یادداشت می‌شویم که این پنجمین جام رئیس شهر دوشنبه اوید با گشتنگیری است که در سال 2024 عین حال با مرام با یک شکوه بسیار هم بلند در اینجا با شکوه شهامت خاصه برگزار گردیده ایستاده است. مراتبه پنجم است و در اینجا احساس هم کرده می شود که بعد بین المللی گشتن گشتن ملی گشتنگیری هر یک مسابقه که دایر می شود در سطح بلند است و در سطح بلند برگزار کردن همین جام رئیس شهر دوشنبه بود که در سالهای قبلی که دایر گشت و دیگر مسابقه های سطح بین المللی توانست که گشتن ملی ما گشتنگیری را بین المللی گرداند و اینجا رقابت نوبتی آغاز می شود. تماشابینان گرامی پهلوان خوشنام تاجیکستان علی جان باقیف با لکتین دانیل از کشور روسیه رقابت را آغاز کردند و این هم یک رقابت بسیار هم جالب میان این پهلوانان است که هر دو هم درخشش داشتند در رقابت‌های انجام دادهشان و در رقابت اولینش علی باقیف یک هنر زیبایی داشت و پرتافتی بسیار هم پرجلو را نشان داده بود و غالب این جفت به مرحله نیمه نهایی می رود و در رقابت نیمه نهایی با میرزا جمیل رمضانوف آزمایی میکند. علی جان باقیف با لباس‌های سبز و
رقیبی او باشد دانیل با یختک سفید آزمایی کرده ایستادند. دقیقه دومی نیروسنجی است که جریان دارد و تا به حال به هر دو این ورزشکاران میسر نشده است که امتیاز به دست بیارند. رقابت ادامه می‌یابد. داور مرکز از کشور آذربایجان است، علیف خالدون. علی جان کوشش کرده ایستاده است، که کسب امتیاز کند و اینجا مانده شوی در چهره رقیبش دیده می شود و فعال است. اینجا کوشش دارد علی که امتیاز کسب نماید و اینجا هم یک عملکرد را انجام داد علی جان باقیف. دقیقه سیوم نیروسنجی است و احساس می شود که هر دو هم مانده شدند، زیرا که این رقابت های سیوم آنها در جام رئیس شهر دوشنبه است و علاقه مرحله یک چهارنهایی است که آنها سبقت کرده ایستادند. اینجا آسیب می بردارد پهلوان روسیه. اینجا به طبیب نیاز دارند. همان حالتی که برخورد داشتند پهلوانان همین لحظه ای که یک برخورد بود علی باقیف کمی آسیب برداشته بود و دیگر باره رقابت از مرکز میدان صورت میگیرد. از حساب نادرست گشتین گرفتن و دانیل آگاهی اول نشان داده شد از جانب علیف. علی باقیف با یختکی سبز اینجا کوشش میکند و اینجا باقیف کوشش کرد یک عملکرد را نشان بدهد و تا به آخر نتوانست اصول را انجام بدهد و رقابت ادامه می‌یابد از نیروسنجی پهلوان روسیه با پهلوان سبز پوشیده تاجیکستان. اینجا کمفعالی به چشم می‌رسد از جانب دانیل لاکتین. انیخترش و یک دقیقه زیادتر تا فرجام وقتی اساسی باقی مانده است و هر دوی پهلوانان
مونده‌شوی احساس می شود در چهره هر دوی آنها، ولیکن نوبسته از یک رقابت سنگینی که هر دوی اینها داشتند. علی بسیار فعال نوکی نشان می دهد و کوشش می کند اصول انجام می دهد و می خواهد که در همین وقت اساسی رقابت غالب شود و نمی خواهد که به وقت اضافه رقابت آنها رود و همینطور آگاهی دوم به رقیبی او داده شد و با تنبیهی که دانیل دارد علی جان باقیف پیش صف می شود. کمتر از 30 ثانیه دیگر برای انجام این نیروسنجی باقی مانده است و در صورت با همین یک تنبیهی که دانیل دارد وقت به انجام رسد علی باقیف غالب می گردد. و اینجا همینطور وقت خاتمه می یابد و علی جان باقیف پیروز می شود. علی جان باقیف غالبیت را به دست آورد و به مرحله نیمه نهایی رفت که در مرحله بعدی با پهلوان دیگری تاجیکستان میرزا جمیل رمضانوف نیروسنجی خواهد کرد. اینجا شروع شوق مخلصان هم به چشم می رسد. بعد چند لحظه رقابت دیگر در مرحله یک چهار نهایی در گلم یکم میان ابوبکر باقیف و پهلوان روسیه علی تورسونوف آغاز می شود و اینجا داور ازبکستانی اشاره می کند به داوران کنجی که به جایهای خود گذشته نشینند و رقابت را آغاز می کنند. با یک تک سفید نماینده جمهوری تاجیکستان باقیف ابوبکر با یک تک صفحه ابوبکر باقیف انمی چهره که روی اکران های ما شما است و با رقیب خود با یک تک سبز علی تورسونوف رقابت را شروع کردند. نیروسنجی هر دوی این پهلوانان راحت به مرحله نیمه نهایی است و نفر غالب به مرحله نیمه نهایی راه میگیرد و طوری که در سبقت‌های قبلی هم شاهد گشتیم ابوبکر اینچنین حریف او هم علی تورسونوف توانستند که رقیبان خود را شکست داده به مرحله یک چهار نهایی رسند و در این مرحله با هم روبرو شدند که کوشش از هر دو جانب است و هر دو هم تلاش دارند که غالب گردند. ابوبکر باقیف در سال 2024 در چمپیونات تاجیکستان آید به گشتینگیری
اشتراک نداشت و در سال 2023 باشد او در جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اوید به گشتن جودو هنر ارزنده را نشان داده مدال طلا را به دست آورده بود. از رقابت هر دو این پهلوانان 2 دقیقه پشت سر شد و تا به حال از جانب کسی امتیاز به دست نآمده است. دقیقه سیوم سبقت جریان دارد و هر دو هم با یک آمادگی جدی با یک تیاری پخته انیقترش به این مسابقه آمدند و هر دو هم نمیتوانند تا به دقیقه سیوم رقابت ها امتیاز کسب کنند، چون که هر دو هم خیلی و خیلی آمادگی دارند. در رقابت قبلیش ابوبکر یکی از پهلوانان نام آشنای همسایه کشور ما از ازبکستان بود که او را شکست داد و اینجا دستش کمی فکر میکنم آسیب میبیند و او رقابت را ادامه دادن میتواند. کمتر از 2 دقیقه دیگر در اختیار دارد. انیقترش در اختیار دارند ابوبکر با علی. از گوشه و کنار تالار هم صدا کرده می شود که ابوبکر فعال باشد و همین کم فعالی ابوبکر را داور به اینوبت می گیرد و آگاهی اول به او داده شد و در نیروسنجی فکر می کنم که یک زیل است خواه آزمایی هر دوی پهلوانان و داور ازبکستانی به ابوبکر آگاهی اول را نشان داد. هر دو هم خسته شدند چون که رقابت بسیار هم مشکل برای آنها این نیروسنجی به حساب می رود و 1 دقیقه دیگر تا فرجام وقت این قوا آزمایی باقی مانده است و اینجا ابوبکر میخواست یک اصول را انجام بدهد. گیرید صدا میکند داور مرکز و نیروسنجی پهلوانان ادامه مییابد. اینجا پهلوان روسیه علی کوشش دارد که ابوبکر را از مرکز میدان بیرون کند و همین طور هم خسته شوی به چشم میرسد در چهره ابوبکر. و در 30 ثانیه که باقی مانده است باید ابوبکر فعال باشد چون که در اینجا در 30 ثانیه اگر او آگاهی دوم را گیرد و از حق نیروسنجی محروم میگردد و همینطور فعالناکی را باید نشان بدهد. ابوبکر کوشش کند. داور اشاره میکند در اینجا چیزی نبود، رقابت
ادامه می‌یابد. و اینجا وقتی نیروسنجی به انجام می‌رسد و با آنها 3 دقیقه دیگر وقتی اضافه معین کرده شد و در این 3 دقیقه و اینجا یک پرتافته که ابوبکر باقیف داشت تمام طلا را به پا خزاند و همین طور غلبه صاف را به دست آورد و به مرحله نیمه نهایی رسید. در 7 ثانیه که وقتی اضافه شده در این نیروسنجی بود، ابوبکر توانست یک پرتافتی جالب کند و شروع شوق مخلصان را به پا خزاند و به مرحله نیمه نهایی راهش را هموار نماید. و در نوارهای تکراری هم مشاهده خواهیم کرد که چگونه ابوبکر یک پرتافت را، یک اصول را استفاده کرد که ببینید که چگونه او را توانست غالب گرداند. آن همینجا بودن همان لحظه پرتافته که ابوبکر انجام داد و یک عملکرد زیبای هم که او را غالب گردانید. همینطور ابوبکر به مرحله نیمه نهایی راه یافت و جفت رقابت نوبتی را که در سبقت بعدی از جفت نوبتی کسی غالب شود در مرحله نیمه نهایی با ابوبکر نیروسنجی میکند. His wife, representative of Kazakhstan, Mauleni Abilkhair, with Rimyaka, representative of Uzbekistan, Yuldoshev Dilshodbek. رقابت دیگر که غالب این جفت را ابوبکر باقیف انتظار است روی گلیم آمدند. پهلوان یختک سفید مولنین ابیلخیر با پهلوان یختک سبز یولداشف دلشودبک پهلوان ازبکستانی رقابت را شروع کردند و یک رقابت بسیار هم مشکل برای هر دو این پهلوانان و اینجا یک پرتافت را یولداشف میخواست انجام بدهد و هر دوی پهلوانان هم هنرنمایی شایسته را در این روز در انیقترش جام رئیس شهر دوشنبه در رقابت‌های قبلیشان پیشنهاد تماشابینان گردانیدند و غالب این جفت به مرحله نیمه نهایی می روند و هر دو هم کوشش دارند، تلاش دارند که کسب امتیاز کنند. داور مرکز داور از تاجیکستان، داور درجه بین المللی سمندر محمدی است که رقابت این دو پهلوانان را حکمی کرده ایستاده است. دقیقه دومی رقابت پشت سر می شود و همانا از جانب هر دو این ورزشکاران امتیاز به دست نآمده است. از حساب
камфаолӣ ба Мавленин Абихайр огоҳӣ медиҳад довар. ва инҷо Юлдошев бисёр ан ҳамон лаҳзаҳое ки барояш мусоид аст, ӯ мехоҳад усул анҷом бидиҳад ва хуб истифода мекунад ан ҳамон имкониятҳое ки барояш рӯ меоянд ва бисёр ҳам мондашавӣ дар чеҳраи ҳамин паҳлавон аз кишвари Қазоқистон Мавленин ба чашм мерасад ва фаъол аст Юлдошев Дилшодбек. кӯшиш карда истодааст дар инҷо Дилшодбек Юлдошев ва фаъолнокӣ ҳам бештар дар ӯ дида мешавад ва фикр мекунам ки камфаъолию боз ба назар мерасад ва дар сурати чунин анҷом додани сабқат ба ӯ огоҳӣ дода мешавад. аз ин рӯ бояд Мавленин фаъол бошад. бо як огоҳие ки Мавленин дорад, нерӯсанҷӣ пурҳаяҷон барои ҳар ду сурат гирифта истодааст. ҳамин тавре ки қайд кардем, камфаъолии Мавленин ба чашм мерасад ва огоҳии дуюм, аниқтараш танбеҳ ба ӯ аз ҷониби Самандар довари марказ нишон дода мешавад. бояд паҳлавони қазоқистони фаъол бошад, чунки дар сурати ба анҷом расидани вақти ин нерӯсанҷӣ бо анамон танбеҳе ки ӯ дорад, ӯ аз ҳаққи анамон иштирок дар марҳилаи ниманиҳоӣ маҳрум мешавад ва ҳамин хотир бояд ӯ фаъолнокиашро Дилшодбек дар ин ҷо воқеан дар рақобате ки дар баробари Мавленин дошт бисёр фаъол буд. Фаъолнокӣ бисёр ба чашм мерасид аз ҷониби ӯ ва то фарҷоми қувваозмоии ҳарду ин паҳлавонон вақт кам мондааст ва ӯ ҳам кӯшиш дорад. Дилшод кӯшиш дорад ки вақткушӣ бикунад ва ғолиб шавад, чунки фаъолнокӣ дар ҳарифи ӯ ҳам ба чашм намерасад. аз ин рӯ анҷоми вақти нерӯсанҷӣ Дилшодбекро ва инҷо чӣ гуна партофтеро анҷом дод Дилшодбек ки комилан ҳалол баҳогузорӣ шуд ва як партофти зебое ҳам дошт. партофти бисёр зебое ки Юлдошевро пирӯз гардонид. غالبیت نصیب نماینده جمهوری ازبکستان یولداشев Дилшодбек. ҳамин тавр Юлдошев Дилшодбек паҳлавони ӯзбекистонӣ ғолиб омад ва ба марҳилаи ниманиҳоӣ роҳ гирифт ки дар марҳилаи ниманиҳоӣ бо Абубакр Боқиев
آزمایی میکند. اینجا ما همون لحظه که چگونه دلشادبک خوب استفاده کرد. ببینید که این پرتافت را من بعد اون که همین دلشادبک انجام داد در فینال چمپیونات آسیا اوید با گشتنگیری که سال گذشته در همین تالار برپا شده بود در برابر ارتیوم شتوربابین مولا رجب خلیفاєв انجام داده بود. انا همان پرتافت و خاطرم هم آمد و آن مسابقه را اگر هر نفره که پیگیری کرده باشد حتما آن پرتافت مولا رجب خلیفاєv هم به خاطرش می آید و همین طور نفرانی که در مرحله نیمه نهایی در وزن 71 کیلوگرم آزمایی میکنند معلوم گردید. در رقابت نیمه نهایی وزن 71 کیلوگرم میرزا جمیل رمضانوف با باقیف علی جان و در جفت دیگر باشد دلشادبک یولداشев با باقیف ابوبکر با هم سبقت میکنند و سه ورزشگر تاجیک در وزن 71 کیلوگرم با مرحله نیمه نهایی راه یافتند. همین طور وزن دیگر می شود وزن 78 کیلو با یختک سفید کورژوف اویالی از کشور روسیه و با لباس های سبز سیجون حیدر در وزن 78 کیلو در مرحله یک چهار نهایی با هم رقابت را شروع میکنند. انیختر شروع کردند و تلاش بهر راه یافتند به مرحله نیمه نهایی میان هر دوی این پهلوانان با مرام جریان دارد و به خاطر از میدان بیرون شدن با سیدجان حیدر داور مرکز آگاهی اول را نشان داد. کورژوف و علی که با لباس های سفید آزمایی دارد از کشور روسیه است و سیدجان حیدر پهلوان خوشنام تاجیکستان. اینجا تلاش ها هم زیاد است از جانب هر دو. کوشش هم به چشم می رسد که اجرای عمل کنند و اینجا سیدجان می خواهد اصول انجام بدهد. دقیقه اول نیروسنجی هم میان هر دوی این پهلوانان به انجام رسید. دقیقه دوم آغاز می شود و تا به حال با نمان یک آگاهی که با سیدجان داده شد آزمایی ادامه دارد و اینجا یک پایزنی داشت کورژوف که امتیاز پهلو بها گذاری شد از جانب داور. باید حیدر سیدجان حیدر باید کوشش کند فعالی و اینجا افسوس که سیدجان حیدر مواجه شکست می شود از جانب علی کورژوف. همین طور علی کورژوف به مرحله نیمه نهایی راه می یابد
و سعیدجان حیدر از نیروسنجی در مرحله نیمه نهایی محروم می شود. همین یک پایزنی بود که پهلو بها گذاری شد و در ادامه با همین پرتافت پهلوان ما مواجه شکست گردید. با توجه مخلصان بار دیگر می‌رسانیم که بعد از سپردن جایزه‌های افتخاری بازی بردناک لاتاری برگزار می‌گردد و 10 آیفون پرو 15 نفرین طالبان را انتظار است و این اقدام و تشبس‌ها از جانب رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی راه اندازی گردیدند. خواهشمندیم با صمیمیت و صداقت مخلصی خود را ادامه دهید و ما را تا آخر سبقت‌ها و مراسم جایزه سپاری همراه باشید. جفت نوبتی در وزن 78 کیلو انیقترش در مرحله یک چهارنهایی با میدان می آیند. فرهادوف رحمت الله بیگ با یختک سفید و حریف او باشد از کشور افغانستان رسولی حسن با یختک سبز برای راه یافتن به مرحله نیمه نهایی تلاش میکنند. داور مرکز در این نیروسنجی امیر عباس رنجکش از کشور ایران است و داور هم اشاره میکند که پهلوانان دست فشاری کنند و رقابت آغاز شد. آزمایی ادامه می‌یابد. رحمت الله بیگ فرهادوف پهلوان به حساب می رود که در مسابقه ها از گشتن ملی از گشتن کورش نتیجه های نظررس را هم در کارنامه ورزشیش دارد. در چمپیونات تاجیکستان در سال 2024 آید به گشتنگیری هم او تا به مرحله نهایی راه یافته بود و در مرحله نهایی از خواهیم شکرانوف شکست خورده مدال نقره را مال خود کرده بود و همین طور راحت پنجمین جام رئیس شهر دوشنبه آید به گشتنگیری را به دست آورده بود. همین طور الکی رحمت الله بیگ در مرحله یک چهارنهایی با حریفش رسولی حسن از کشور افغانستان قوا آزمایی کرده ایستاده است و کوشش هم دارد که کسب امتیاز کرده غالب شود. در صورت غالب گشتن رحمت الله بیگ در این قوا آزمایی او در سبقت نیمه نهایی با کورژوف که قبل از این نیروسنجی سعیدجان حیدر را شکست داد نیروسنجی میکنند. آگاهی اول هم به رسولی حسن نشان داده می شود و رحمت الله بیگ تلاش میکند که یک پرتافتی انجام دهد. گیره چخیلی که به همگان معلوم است بعد بین المللی گشتن گشتن ملی گشتنگیری مایه افتخار است که و اینجا یک پرتافته که رحمت الله بیگ انجام داد از جانب داور حلال بها گذاری شد و همین طور رحمت الله بیگ به مرحله نیمه نهایی می رود.
در مرحله نیمه نهایی طوری که قید کردیم او با کورژوف و علی با هم سبقت میکنند. اینجا یک پرتافته که رحمت الله بیگ داشت او را غالب گردانید. همین پرتافته که تا به آخر انجام یافت از جانب داور حلال بها گذاری شد. Continuing number 2, each wide. Aslam at 78 kilo, representative of Uzbekistan, Ziaudullayev Ahrar, لحظه های تکراری که رحمت الله بیگ کسب امتیاز نمود. در این مخوری الیمپیاد دستی نماینده جمهوری ازبکستان شهریور شیخ محمد. رای گیری رقمی یک دعوت کرده می شود نماینده جمهوری ازبکستان زیادالله احرار با نماینده جمهوری قزاقستان شایمردانov بکدین. جفت نوبتی روی گله می آیند. زیادالله احرار با شایمردانov بکدیل. در این آزمایی با یختک سفید زیادالله احرار با رقیب خود از کشور قزاقستان شایمردانov بکدیل و پهلوانان دست فشاری میکنند و سبقت میان آنها آغاز می شود و نفر غالب به مرحله نیمه نهایی می رسد و طوری که به ما معلوم است این سبقت ها در وزن 78 کیلوگرم رقابت های یک چهار نهایی به حساب می رود. احرار با بکدیل. اینجا یک کوششی را احرار میخواست انجام بدهد و تا به آخر نتوانست که اصول انجام دادهش عملی گردد. چگونه که در بالا ما قید کرده ایستاده بودیم که بعد از آن که گشتین ملی گشتینگیری تاجیکی مقام بین المللی را گرفت با انمان حرفهای زیبای و مانند گیرید، ایستید، حلال، پهلو از جانب داوران صدا داده می شود بسیار برای مردم تاجیک مایه افتخار آوری است و وقتی که سبقت ها را هم تماشا میکنیم بسیار راحت بخش است. همینطور آگاهی اول به پهلوان قزاقستان بکدیل داده می شود. از نیروسنجی هر دو این پهلوانان هم زیادتر از 1 دقیقه پشت سر شد و همانو از جانب کسی در اینجا امتیاز به دست نآمده است. گیرید نیروسنجی ادامه می‌یابد. و اینجا داور مرکز عزیزی بختیار داور درجه جمهوریوی از تاجیکستان این نیروسنجی را حکمی کرده ایستاده است
و فعال است. پهلوان ازبکستانی بسیار فعال است و کوشش هم کرده ایستاده است که امتیاز به دست بیارد و اینجا از حساب کمکاری و کمفعالی با پهلوان قزاقستان آگاهی دوم مبادل به تنبیه شد و او با تنبیهی که از جانب داور برایش اشاره گردید رو به باخت دارد. از رقابت هر دوی پهلوانان الکی دقیقه سیوم هم پشت سر می شود و با نمان تنبیهی که بیکادیل دارد او رو به باخت دارد و احرار در اینجا پیش صف است. کمتر از 2 دقیقه تا فرجام وقتی اساسی است در اینجا و احرار فعال است و با یک تنبیهی که حریف او به حریف او نشان دادند او پیش صف است و اینجا آگاهی اول هم به احرار داده می شود. با یک آگاهی و با یک تنبیه نیروسنجی پهلوانان ادامه دارد و اینجا احرار میخواهد یک پرتافتی را انجام بدهد که نمیتواند تا با آخر این کار را انجام بدهد و پهلوان یختک سبز بیکادیل در اینجا بسیار خسته به چشم می رسد. غالب این جفت به مرحله نیمه نهایی راه می یابد و نفری که مواجه شکست می شود از ادامه سبقت ها محروم می گردد. کمتر از 30 ثانیه باقی مانده است تا فرجام پاآزمایی احرار با بیکادیل و اینجا یک پرتافت دیگر را هم احرار انجام داد که از جانب داور بدن بهاگذاری شد و با یک آگاهی و یک بدن زیادولایف پیش صف است و در صورت به آخر رسیدن وقت او غالب می شود. و اینجا یک اصول را میخواست پهلوان قزاق نشان بدهد و زیادولایف در اینجا عکس العمل را نشان داد و به خاطر از میدان بیرون شدن به پهلوان ازبکستانی آگاهی داده می شود و وقت به انجام می رسد. همینطور زیادولایف احرار غالب می شود و به مرحله نیمه نهایی راهش را هموار می کند.
наворҳои такрорӣ аз ҷараёни сабқати онҳо пешниҳод мешавад ва намон лаҳзаҳое ки паҳлавони ӯзбекистонӣ имтиёзи баданро касб кард. Representative of Greece, Zarakas Aris, with representative Islamic Republic of Iran, Ahmadzadeh Ramin. در گیلمی رقمی یک دعوت کرده می شود نماینده یونان زرکاس علیس رسمی نماینده جمهوری ترکمنستان اولوبek Rahimov. ҳамин тавр ҷуфти навбатӣ дар вазни 78 кило дар марҳилаи якчорниҳоӣ рӯи гилем омаданд. Заракас Арис аз кишвари Гретсия бо Аҳмадзода Рамин Сабзали аз кишвари Эрон барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниманиҳоӣ рақобатро шурӯъ карданд. ғолиби ин ҷуфт ба марҳилаи ниманиҳоӣ мерасад ва дар марҳилаи ниманиҳоӣ бо паҳлавони кишвари ӯзбекистон Зиядуллаев Аҳрор қувваозмоӣ мекунанд. با گیلمی رقمی تو دعوت کرده می شود. ورزشکارانی با кӯшишҳо аз ҳар ду ҷониб аст ва ҳар ду ҳам талош баҳри пирӯзӣ доранд. кӯшиш карда истоданд ки ғолиб гардида ба марҳилаи дигар рохат гиранд. Bekmurod Oltiboyev. қувваозмоӣ дақиқаи аввал ҳам пушти сар мешавад ва то ба ҳол аз ҷониби касе касби имтиёз нашудааст. Asfalt with white half-back representative of Russia, Anton Brachev. ва ин ҷо аз ҷониби довари марказ Uzbekistan, Bekmurod Дилшоди Oltiboyev. Алибек ҳам ба паҳлавони Гретсия Заракас Арис огоҳии аввал нишон дода шуд ва дигарбора аз маркази майдон нерӯсанҷии онҳо идома меёбад. дар нерӯсанҷиҳои қаблияшон ин паҳлавонон дурахшиши хуб доштанд ва партофтҳои зеборо ҳам дар баробари ҳарифонашон анҷом дода буданд. Гилем number 1 остается 57 kilo. гире Representative сабқат идома меёбад Канбол Канцерцек with representative ва ҳар ду ҳам эҳтиёткорона Zitova Aylina. дар баробари якдигар қувва месанҷанд. инҷо паҳлавони эронӣ як амалкардеро анҷом дод Murodi Abdulaziz, Afg'oniston. ва довари марказ ҳам ишора мекунад ки дар ин ҷо имтиёзе нест. дақиқаи сеюми нерӯсанҷӣ ҳам сурат гирифта истодааст ва то ба ҳол сабқат бидуни имтиёз аст ва ҳамон як огоҳие ки ба Арис нишон дода шуда буд ҳамоно қувваозмоӣ идома дорад. инҷо паҳлавони эронӣ мехоҳад
як партофти зебо анҷом бидиҳад, валекин барояш муяссар намешавад. رقمی یک تیاری بینن ورزشگر دختران وزن تا 57 کیلوگرم گندبال گندسنسک نماینده مغولستان با نماینده پهلوان فدراسیون روسیه مزید ایرانی در اینجا احمدزاده رامین سبزعلی هم کوشش‌های زیاد کرد، ولیکن امتیاز را رقیبی او صاحب شد. امتیاز بدن را در برابر آگاهی که داشت عریس مال خود کرد. کمتر از 2 دقیقه دیگر تا انجام باقی مانده است و تا فرجام این آزمایی حالا وقت زیاد است و هر دو هم باید فعال باشند، کوشش نمایند تا که امتیاز اساسی را کسب کنند. پهلوان ایرانی در اینجا باید نسبت به رقیبش بسیار فعال باشد، چون که در صورت به انجام رسیدن وقت با یک بدنی که حریفی او دارد او مواجه شکست میگردد. من همین چهره که کشور گریتسیا را نمایندگی دارد، عریس زرکس پیش صف است و در صورت به انجام رسیدن 1 دقیقه دیگر او به مرحله نیمه نهایی راه می‌یابد. کوشش‌ها از جانب او بسیار به چشم می‌رسد و اینجا داور منع می‌کند رقابت را و دیگر باره از مرکز میدان نیروسنجی جریان میگیرد. از حساب نادرست داشتن و عریس در اینجا تنبیه داده می شود، یعنی آگاهی دوم نشان داده می شود. بنا بسته از همان تنبیه که پهلوان یختک سفید پوشیده دارد، او با یک بدن پیش صف است و در لحظه های آخر نیروسنجی سبزعلی هم کوشش میکند ولیکن کوشش های او تا به حال به نتیجه به چشم میرسد. رقابت لحظه های آخری رقابت است و اینجا داور اشاره میکند که ایسته. پنج، 4، 3، 2 و اینجا چی بهاگذاری کرده می شود از جانب داور مرکز؟ پهلوان ایرانی هم در اینجا اشاره میکند که یک بار به همان تکراری همین لحظه آخرینه که پرتاف بود توجه کنند. به همین طور نوارهای تکراری هم به چشم میرسد. اینجا نشان داده می شود که همین لحظه ای که پهلوان ایرانی کوشش کرد و داور هم انتظار است
در صورت بدن بهاگذاری شدن همین پارتوف رامین سبزالی غالب میگردد، چون که حریف او تنبیه دارد. بار دیگر تکراری همین لحظه رو میبینیم. همین طور بدن بهاگذاری شد از جانب داوران. وقت به انجام رسید و در همون لحظه های آخیره که احمدزاده رامین سبزالی امتیاز بدن را کار کرد، او غالب آمد و به مرحله نیمه نهایی می رود. ببینید که و اینجا یک چرخش رو هم برای مخلصان انجام داد. در 2 ثانیه ماندن به انجام رقابت او کسب امتیاز کرد و همینطور غالب گردید. بعد یعنی همین لحظه های تکراری گزارش را همکارمان کریم خان بگمتов ادامه می‌دهد. دوستان عزیز، هواداران و علاقمندان گوشتین ملی گوشتینگیری، گزارش مستقیم و ادامه می‌یابد. این هم سمندر محمدی که این چهره ها رو معرفی میکند. یادآور میشم که از مغولستان گامبولد گانسیتسق با یک تکی سفید با یک تکی سبز باشد آیلینا مازیتووا از روسیه هست و این هم مرحله 4 نهایی رقابت ها برنده به مرحله نیمه نهایی میرود. رقابت ها تا رفت پرشدت، پرهیجان و پر از شور و شوق خواهند شد. همکنون مرحله 4 نهایی در بخش بانوان یا رقابت زنان در دسته وزن 57 کیلوگرم هست. دوستان عزیز، در این مرحله یعنی در دسته وزن 57 کیلوگرم جانانه نظرова ورزشگر تاجیکستان در دسته وزن 70 کیلوگرم هست جانانه، ولی در این دسته نماینده ما بازنده شد. ولی حالا ببینیم چی اتفاق میافتد. میان بانوان هم رقابت ها واقعا جذاب صورت میگیرند. ببینید چگونه ورود و حرکات معمولی
تکنیکی رو به اجرا میرسونند. شبکه تلویزیونی دوشنبه در همکاری با شبکه تلویزیونی ورزش این رویداد مهم ورزشی را که در آستانه تجلیل جشن نوروز بین المللی هست، منظور هواداران و علاقمندان بوشتین سنتی میگرداند و وزنهای سنگین در گلیم دیگر در حال برگزاری هستند و هواداران و علاقمندان هم خیلی زیاد هستند در محل برگزاری مسابقات. قصر تنیس و مجمع ورزش‌های آبی. در این رقابت هنوز کسی از ورزشگران، نه پهلوانی روس و نه مغولستانی، کار نکردن. اکنون کار ورزشگر مغولستانی به سمت چپ به نتیجه بود و آگاهی با دلیل کمکاری با ورزشگر روس، یک آگاهی ایلینا مازیتووا و همچنین در حال دادن یک بدن خواهد بود. اما بدن اتفاق نیفتاد، فقط همون مرحله گرفتن و مبارزه برای اجرای اصول با هیجان ادامه دارد. اکنون دوباره رقابت از سر شروع می شود یا از سر گرفته می شود و علاکه یک بدنی که قبلا گفتم داده خواهد شد به ورزشگر مغولستان و همینطور ورزشگر مغولستان هم یک بدن دارد و یک آگاهی که به ورزشگر روس دادند. تا این جای کار با کمترین یا حد اقل امتیازها ورزشگر مغولستان پیشتاز هست در این رقابت. یک دقیقه و 33 ثانیه دیگر تا پایان وقت اساسی فرصت هست، اما امتیاز دیدنی تا اینجای کار صورت نگرفت. ورزشگر روس فقط در حال بازنده شدن هست و باز یک اجرای اصول سمتی راست و به نظر می رسید که یکم آسیب برسد به ورزشگر مغولستان و در حالی که ورزشگر مغولستان تنفس کرد واقعا اگر ادامه میداد به حرکات ورزشگر روس احتمال بود که به سلامت ورزشگر مغولستان آسیب برسد، اما به هر حال ادای احترام و دانستن نکات ضعف حریف و با آن حمله نکردن یکی از رکن‌های اخلاقی هر نوع ورزش یا پهلوانی است و یک بدن دیگر به ورزشگر مغولستان به همین ترتیب نتیجه 2-0 است از لحاظ داشتن کمترین امتیازها در بخش حرکات یا اصولهای پرتابی. ورزشگر روس رو به باخت دارد و همان ورزشگر مغولستان در خط حمله هست.
4 یکنی‌های رقابت‌ها و با این ترتیب یکی از فرصت‌هایی که از بین رفت از سوی ورزشگری روس بود. کمتر از نیم دقیقه دیگر و این فرصت‌های واقعاً کمیاب رو یا تکرار نشدنی رو باید ورزشگری روس اگر بخواهد در اینجا برنده شود استفاده کند، ولی این ورزشگر مغولستانی هست که باز یک بدن دیگر اجرا میکند، یک حرکات که امتیاز بدن میگیرد و 3-0 در لحاظ داشتن امتیازهای بدن یا حداقل امتیازهای گوشتنگیری. و آگاهی اول با ورزشگر مغولستان با دلیل اینکه کمکار بود سمندر محمدی اشاره کرد که حرکات ورزشگر مغولستان باعث به گرفتن آگاهی شد. به همین ترتیب دوستان با 3 امتیازی کمترین در گوشتین یعنی بدن ورزشگر مغولستان برنده شد. او به مرحله نیمه نهایی می رود و دیگر ورزشگر روس شانسی رسیدن به مرحله های بعدی را از دست داد. نکات برجسته یا همان جزئیات حرکات تکنیکی ورزشگران را مشاهده می‌فرمایید دوستان که چگونه ورزشگر مغولستان توانست که با کمترین حد اقل جزئیات تکنیکی در این رقابت دست بالا شود و مرحله نیمه نهایی برود. و ایدیواند پردیس ایسا ورزشگر از جمهوری اسلامی ایران در برابر هماوردش از جمهوری عربی مصر لامیا محمد حسن ابراهیم که با یک تک سبز است. رقابت برای رسیدن به مرحله نیمه نهایی و وزن 57 کیلوگرم در کوشش یا تلاش اول کسی از ورزشکاران موفق به پرتاب کردن حریف نشد. عزیزی بختیار از تاجیکستان این رقابت را داوری دارد، داور درجه جمهوری اوی. همزمان رقابت ها دوستان در دیگر گلیم هم پیگیری می شوند
و یک پرتاب زیبای سمت چپی حرکات فنی و به همین ترتیب ورزشگر جمهوری عربی مصر کاری خوب کرد ابراهیم حسن و به همین ترتیب بسیار کار شایستش یک امتیازی پهلو بها گذاری شد. مسابقات بین المللی یا جهانی جام رئیس شهر دوشنبه در رشته گشتنگیری ورزش سنتی تاجیکان که امروز موقع جهانی دارد، نفوذی بین المللی دارد، در حال پیگیری هست. مربی از جمهوری مصر واقعا خیلی مشوش به نظر می رسید و بعدا حداقل باید باشد به ورزشگر ایران ایدیواندی پردیس. موقعیت هست برای اجرا کردن حرکات. اصول های سراپا در حال اجرا شدن و هدف چندان موافق نیستند. در حال گرفتن به خط حمله بسیار سخت توجه میکند ورزشگر سفید پوش ایدیواندی پردیس و زیدی حمله رو ببینید که چگونه صورت گرفت. با دستور داور رقابت را باز اثر خواهند گرفت. ورزشگران به سمت چپ کار میکند. ورزشگر سفید پوش ایدیواندی پردیس، ولی حسن ابراهیم هم خیلی زیدی حمله کار هست، ولی با این وسیله یک بار دیگر در خط حمله بسیار ماهر بود ورزشگر مصر حسن ابراهیم و بعداً امتیازی که آخرین حرکتی ورزشگران داشت یک امتیاز بدن بود برای ورزشگر مصر حسن ابراهیم لمیه محمد. و بالاخره ببینید چی جواب میگرداند ورزشگر سفید پوش ایدیواندی پردیس. یک پهلو خیلی ماهرانه در ثانیه های پایانی دقیقه 4 این اتفاق افتاد. نتیجه امتیازات برابر می شود. خیلی آماده به نظر می رسند هر دو ورزشکار و بالاخره باز هلوک معمولی داخلی. داور میگوید چیزی نیست، اما خیلی کوشش کرد. حسن ابراهیم خیلی تلاش کرد. نتیجه برابر ورزشکارانی که در چهار یک نهایی در دسته وزن 57 کیلوگرم رقابت دارند. یک بار دیگر اجرای اصول صورت میگیرد، اما داور در حالی که مراتبه اول حرکت صورت گرفت
و توقف شد و بعد از توقف دوباره باز پرتاب صورت گرفت. مرتبه اول علاقه رقابت را منع کرده بود، دیگر دفعه دومی حرکات ورزشگر هیچ اهمیتی نداشت. به همین ترتیب دوستان عزیز ثانیه های پایانی 20 ثانیه تا انجام وقت اساسی و باز ورودهای به موردی که صورت میگیرد. و به همین ترتیب وقتی اساسی تمام می شود دوستان. 5 دقیقه از وقت معمولی تمام می شود و ورزشگر ایران که آخرین امتیاز رو به دست آورد در این رقابت برنده می شود. در وزن 57 کیلوگرم ایدیوندی پردیس ایسو این چهره اگرچه با مشکل بود پهلوی آخر را جبران کرد. یک بار دیگر نوارهای سوز کرده شده را میبینیم، ولی ورزشگر مصر بسیار نگران است، اعتراض دارد که چرا چنین اتفاق افتاده. و واقعا در این رقابت به نظر می رسید که ورزشگر مصر خیلی تلاش کرد، خیلی زحمت کشید، اما ورزشگر ایران در همین لحظه آخر که یک جواب بسیار قانع کننده گردانید بر حرکات حریف Number 1, invited, representative of Taipei, Li Wangting, who is representative of Uzbekistan, Shapatla Prajan.
دوستان عزیز، رقابت‌های وزن 57 کیلوگرم ادامه دارند. ورزشگر تایپی که با لباس‌های سفید معرفی شد لی وان تینگ و هماورد او از جمهوری همسایه ازبکستان خوجر شپواتووا با یک تک سبز است و در این رقابت دلشود بک از تاجیکستان داور درجه جمهوریوی این رقابت رو داوری میکند. با توجه مخلصان بار دیگر می‌رسانیم که بعد از خاتمه مسابقات بین‌المللی امروز بازی فوتبال که لاتاری برگزار می‌گردد 10 آیفون پرو 15 نفری تال بلند را انتظار است. از جانب رئیس شهر دوشنبه محترم مستمر عملی این دام را اندازه گردیده است. با یک آگاهی که در این رقابت ورزشگر ازبکستان دارد، ورزشگر تایپی پیشتاز به نظر می رسد و به همین ترتیب اجرای اصولی که صورت می گیرد از سوی ورزشگر ازبکستان به نتیجه هست. در این بخوری المپیاد نسیمی نماینده جمهوری قزاقستان اظهار سلیمووا. As his contest winner, representative of Kazakhstan, Azhar Saliukova. دلشودزاده علیبک اکنون دستوری شروع دیگر باره یا مراتب دیگر رقابت را داد. ورزشگران ازبکستان بسیار ممتاز هستند در رشته ورزش های پهلوانی، اما از چی باشد که در اینجا چندان اصول های جذاب و دیدنی را مشاهده نمیکنه. یک بدن دارد ورزشگر تایپی و گواه از این هستیم که ورزشگر تایپی در این رقابت ممتاز هست. شایسته کاری دارد، نسبتاً حرکات خوبتر دارد، اما تو پایان وقت اساسی فرصت هنوز خیلی زیاد هست. می تواند یگان اتفاقی غیر چشم داشته بیفتد. و دلشود علیبک دلشودزاده اشاره میکند که باید سرعت زیاد شود در این رقابت و یک بدن دیگر با ورزشگر سفید پوش از تایپی لی وان تینگ. و همین ترتیب این هم یک حرکاتی معمولی که به نظر می رسد، اما ببینیم چی اتفاق می افتد در ادامه. اجرای اصول ماهرانه بود اما چندان خوب اتفاق نیفتاد.
دوستان عزیز، هواداران و علاقمندان گوشتن ملی، پرچم سه رنگ تاجیکستان در فضای صلح و ثبات طنین انداز است. از اینکه بسیار نورسان ما، جوانان ما شور و شوق زیاد دارند، هر پهلوانی که خوب گوشتین میگیرد او را تشویق میکنند. شویده قلندر و در گلیم دیگر در حال رقابت کردن هست. دستگیری ویژه مخلصان را هم مشاهده می‌فرماید. به همین ترتیب در گلیم ما ورزشگر تایپی با دلیل اینکه 2 امتیازی بدن داشت در این رقابت برنده شد و حریف او از رسیدن به مرحله های بعدی ناکام شد. Representative of Syria, Salman Kenan Adham, who is representative of Egypt, Nada Ashraf Sabah. نکات برجسته یا لحظه های تکرار را مشاهده فرموده دوستان عزیز که چگونه ورزشگر تایپی در برابر حریفش از ازبکستان پیروز شد. همزمان رقابت شویده قلندر و ورزشگر ناماشنای تاجیک در گلیم دیگر در برابر حریفش جریان دارد که این رقابت را نیز همزمان با اقتدار کارگردان ما نیز منظور شما میکند دوستان عزیز تا کمترین جزئیات از دیدی دوربین زیا سفر دور نماند و چنین یک مسابقاتی که واقعا پر اهمیت است برای یک جمهوری مورد مشاهده شما هم قرار بگیرد دوستان. به همین ترتیب دوستان با گلیم که گزارش مستقیم ما از اینجا جریان میگیرد به اینجا توجه میکنیم. باز داور از جمهوری اسلامی ایران است جناب امیر عباس رنجکش نام دارد این چهره که همکنون داوری میکند این رقابت رو. و ببینیم ورزشگری که با لباسای سفید است از جمهوری عربی مصر است و داوران بیرون شد. بله، مسحاقوف یکی از مربیانی که در با کمال رسانیدن شویده قلندر و خیلی زحمت کشیده است بسیار نگران هست که چی اتفاق میفته در جایی که شویده قلندر و یکی دیگر از امیدهای مدال طلا برای تیم ملی گوشتنگیران تاجیکستان است و با تتمی یا گلیم دیگر گذشته دوستان عزیز. اگرچه در اصل نام اینها تتمی است ولی در گوشتن ملی ما گلیم میگوییم با دلیل اینکه از ورزش سنتی خود نمایندگی میکنیم. و گلیم رقم 2 میگذاریم دوستان عزیز، جایی که داوران هم عوض شدند و داور مرکز اسکندر اوبید هست که این رقابت را داوری خواهد کرد. این چهره با لباسهای سفید از جمهوری عربی سوریه و از جمهوری عربی مصر هماورد او به رقابت خواهند پرداخت. با لباسهای سفید سمع کنان ادهم و با لباسهای سبز ندا اشرف صلاح حسب النبی. در همان لحظه اول به نظر می رسد که خوب باشد حرکات ورزشگری سوریه. مخلصان هم پرچم رو با افتخار پیروزی شویده قلندر رو که در گلیم دیگر بود بالا کردند و شویده به مرحله بعدی رقابت ها می رود. و خوشبختانه در دسته وزن 70 کیلوگرم برای
ورزشگران تاجیک در بخش رقابت‌های زنان نیز شانس دریافت مدال طلا هست. بار دیگر برداشت و پرتاب ماهرانه، یک بدنه که داور هم اشاره کرد. با دو بدن در این رقابت سما کینان ادهم پیشتاز هست. بار دیگر هم اجرای اصول صورت بگیرد از سوی ورزشگر سفید پوش. Aslan who is right at Bozorova Sharmoza from Uzbekistan. And Aslan who is Grigyanka Prokopenka Elena from Russia. کوشش نوبتی این ورزشگران به نتیجه بود. سما کینان ادهم و بار دیگر یک ضد حمله که از سوی ورزشگر مصر اتفاق افتاد، امتیاز نداشت و داور دستور شروع رقابت میدهد یا همون گرید. 2 دقیقه دیگر تا پایان وقت اساسی هست و حلال. ورزشگر سوریا از خود درک داد که چگونه در این مرحله از رقابت‌های کشتیگیری جام رئیس شهر دوشنبه آماده هست. یعنی بسیار با آمادگی کامل به این مرحله از رقابت‌ها آمده است و مربیش هم بسیار شاد شد از اینکه شاگرد یا دستپرورش با سادگی در مرحله 4 یکنه‌های برنده شده به مرحله بعدی رقابت‌ها می‌رود. یک بار دیگر مشاهده می‌فرمایید دوستان عزیز. ببینید ابتدا بر ضد حمله گذشت. در ضد حمله ها خوب بود حرکتش. در ضد حمله ها بدن گرفت. 3 امتیاز بدن در ضد حمله ها گرفت، ولی در نهایت همون اصول کمری که استفاده کرد این هم باز یک امتیاز بدن برای او به ارمغان آورد و در نهایت با همون اصولی که همکنون روی تصویر گرافیکی ما هست، یک هلوک معمولی در بخش سراپا از قسمت بیرون، امتیازی کامل ایپان یا حلال. در جودو ایپان میگویند امتیازی کامل را، در ما حلال. داورها عوض میشوند دوستان عزیز. داور مرکز، داور درجه بین المللی هست از جمهوری تاجیکستان که رقابت نوبتی را داوری خواهد کرد. سمندر محمدی، این چهره که روی تصویر مشاهده می‌فرمایید. پرچم تاجیکستان هم طنین انداز است. داوران باز عوض شدن دوستان عزیز. آقای کوروش خسرویار یکی از چهره هایی که در معرفی کشتی بین المللی ما هم در سطح جهانی خیلی کوشش کردند. واقعا طی سالهای آخر گشتین ما گشتین جهانی شد و شخصیت هایی که
کوشش کردن. این هم آقای کوروش خسرویار، چهره‌ای که روی تصویر مشاهده میکنه، در معرفی شدن گوشتینی ما در عرصه جهانی باز کوشش کردن. در فدراسیون جهانی گوشتینگیری هم زحمت میکشند. اما نباید فراموش کرد که گوشتین ملی ما، گوشتین بین المللی، توفیل دستگیری ها و زحمت های شبانه روزی پیشوای معظم ملت و همچنین دستگیری های پیوسته رئیس محترم رستم امام علی مقام بین المللی گرفت گوشتین ملی ما و امروز هم در سراسر جهان در کشورهایی که علاقه عضویت فدراسیون جهانی گوشتینگیری را پذیرفتند این مسابقات برگزار می شود دوستان عزیز. و واقعا این هم یکی از بخشی از فرهنگ سنت قدیمه ما تاجیکان هست که واقعا از آن می سازد که افتخار کرد. نوارهای تدریجی یا سوس کرده شده آماده هست. کارگردان ما دستور میدهد که یک بار دیگر این نوارهای سوس کرده شده را ببینیم از جزئیات رقابت هایی که در طول روز صورت گرفتند در همین گلم یا در همین گوشه میدان که گزارش مستقیم ما منظور شما میگردد. جذابیت پرتاب ها را از شبکه تلویزیونی دوشنبه و ورزش مشاهده کنید دوستان عزیز. امروز روزی واقعا ورزش است، ورزش سنتی ملی تاجیکان که این مسابقات واقعا امروز در دیگر کشورهای همسایه و قاره هم مستقیما منظور می شود و ببینید که چگونه جزئیات فنی، حرکات فنی که صورت میگیرد از سوی دستاندرکاران فدراسیون گوشتینگیری ما. ورزشگران تاجیکستان این گونه اصولهای پرتابی خیلی زیاد داشتند. ببینید چگونه حریف شریلانکایی از دست ورزشگر افغانستانی مغلوب شد. یکی از پرتاب‌های جذاب و دیدنی اتفاق افتاد. و به همین ترتیب دوستان عزیز ببینید چگونه جزئیات و آن تکنیک های معمولی که صورت میگیرند از سوی کارگردان ما گلچین شدند که منظور دوستداران و هواداران گوشتین ملی شدند دوستان عزیز. و هواداران و علاقمندان گوشتین ملی تاجیکی هم در حال تماشا کردن هستند. خیلی فضای ایدانه هست. ببینید چگونه سالن برگزاری مسابقات مالامال از هواداران و علاقمندان گوشتین ملی گوشتینگیری هست دوستان عزیز که واقعا این هم یکی از افتخارات دوران صاحب استقلالی کشور است که با توفیل شخصیت های ابرمرد کشور اتفاق افتادند دوستان عزیز. واقعا امروز در فضای صلح و ثبات در قلب تاجیکستان عزیز در پایتخت کشورمون شهر دوشنبه جشن تنتنه سنت های قدیمه تاجیکی است دوستان عزیز. تاجیکستان با پیش شیاری که تاریخی شد از سوی پیشوای معظم ملت ما و قریب که در سراسر دنیا هر جا که ورزشگران ما حضور داشتند آنجا واقعا شیار تاجیکستان با پیش به گوش می رسید. و امسال که سال شکوفایی ورزش تاجیک بود در سراسر دنیا، در جام آسیا آید به فوتبال هم شاهکاری تیم ملی تاجیکستان را تماشا کردید که چگونه شیار ما واقعا ورد زبانهای کشورهای قاره آسیا بود. و در بخش گوشتین باکس هم واقعا خیلی رشد به سابقه را در بخش ورزش کشور مشاهده میکنه دوستان عزیز. و واقعا از این همه
شکوفایی پیشرفت و سعادتی که بالای مردم ما هست واقعا باید افتخار کرد، ارجگذاری کرد. سابقه‌داران ورزش چی در بخش شارعان چی در بخش مربیان در مکان برگزاری مسابقات، رحمتشاه عابدوف که سالیان دراز در تشویق و ترغیب گوشتین سهم گذاشته است، صدرالدین عابدوف که حضورشان هم در اینجا به مشاهده میرسد، بعد از سالهای سال توانست که قهرمان جهان در رشته سامبو را تربیت کند و به وایه برساند. و دوستان و همدیاران مخلصان عزیز، پس از چند لحظه مرحله نیمه نهایی رقابت ها منظور ما و شما خواهد گشت. دوستان عزیز، فعلا در اینجا چند لحظه تنفس داره، مراسم تقدیم جایزه ها را نیز خواهیم دید و همچنین مراسم کشاده شوی با شکوه را هم با هم خواهیم دید.
دوستان عزیز واقعا هم امروز پایتخت وطن محبوب ما قبای ایران را به بر دارد. امروز هم پیرو برای تاجیکستان برای استقبال صمیمی پهلوانان ابرمرد تاجیکستان و این مجمع با شکوه و بلندی در این جلوه خدمت‌های ارزنده رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستمی امامعلی بغایت بزرگ است. ابرمردان تاجیک و مرحله ایمنی‌های رفتند. امیدواری ما و شما از صمیمیت گوشتگیری را یک بار دیگر با فرهنگی مخلصی خود اثبات بکنیم و چهره‌های دیگر بزرگی مادر را آن شخصیت‌های ابرمرد و آن چهره‌های اصیل دنیای ما هم مادران و دنیا آوردند و افتخار این محتشمی مادران و خواهران محبوب یک مفهومی صمیمانه بکنیم. مادران را همیشه شادمان و مهربان و سعادتمند و عمری دراز ببینند. مادر از امروز ما و شما در لبان تبسم داریم و قلب ما همیشه سرشار از نشاط و خرسندی است. یک بار دیگر تا لحظه این بار فرا برسد و همه شما برای حضور فعالانه را عرض سپاس و تشکر می‌کنم. امروز در برابر ابرمردان، در برابر پهلوانان نامی کشور امروز هم مخلصی و هواداری نوشین اجدادی را بار دیگر ثابت کردیم. بعد از مراسمی پوشیده شوی یعنی سپردن جایزه‌های افتخاری و غالب وزن مطلق از همه جایزه عالی هزینه اول $10,000 از جانب رئیس شهر دوشنبه و مقام دوم $6,000 و دو نفر هزینه سوم $3,000 تقدیم می‌گردد و در مجموع رئیس محترم شهر دوشنبه رستمی امامعلی $100,000 آمریکایی برای غالبان و جایزه‌داران پنجمین مسابقه بین‌المللی جام رئیس شهر دوشنبه تأسیس دادند که این هم یک نوع غمخواری و صداقت شایسته ایشان را و ورزش اجدادی ما اثبات می‌نماید. علی جان عزیز مراسم گشوده شوی بعد از خاتمه رقابت‌های ایمنی‌های صورت خواهد آمد. با آمدن چهره‌های ارزنده و منور استقبال صمیمانه لحظه‌های جالب را یکجا با کف‌گویی و فرهنگ تاجیکانمان استقبال خواهیم کرد.
بخوری نیمانی هایی وزن تا 65 کیلوگرم دعوت کرده می شود. نماینده جمهوری اسلامی ایران واحد بریمانلو با نماینده جمهوری تاجیکستان شهباز سعید ابرار. دوستان عزیز، شکوه و شهامت و جلال مسابقات بین المللی جام رئیس شهر دوشنبه در حال جریان است. از جمهوری ترکمنستان داوری درجه بین المللی این رقابت را داوری خواهد کرد. مراد قربانوف داوری درجه بین المللی و دو داور دیگر که او را کمک میکنند از آذربایجان و از جمهوری اسلامی ایران هستند. داوری کنجی داوری درجه بین المللی امیر عباس رنجکش ایران. داوری کنجی داوری درجه بین المللی خالدون علیف آذربایجان. باید تکی سفید نماینده جمهوری اسلامی ایران واحد بریمانلو. باید تکی سبز نماینده جمهوری تاجیکستان اکنون شهباز سعید ابرار. دوستان عزیز، جفت نوبتی که معرفی شدند، این هم خیراندش مرادزاده چهره ناماشنا با یک تک سفید و با یک تک سبز، سهراب باقیوف. این چهره که روی تصویر نزدیک مشاهده فرمودید. سیراج‌الدین چاریف داور درجه بین المللی از ازبکستان این رقابت را داوری میکند. دو داور دیگر از ایران و از آذربایجان به او کمک خواهند رساند یا کمک داور هستند. و اکنون ببینیم دو ورزشگر که از همدیگر آشنایی خوب دارند در رقابت در همان لحظه اولی با هم رویارو شدن، یکم نقطه های ضعف یا سست یا سختی هم دیگر را می آموزند، اگرچه آموخته باشند ولی به هر حال باز در اینجا هم میتونند یک بار دیگر در حال با هم برخورد کردن مشخص کنند که تا کدام درجه فرم معمولی هماوردانشان پای بر جا هست. شروع رقابت یا تازه رقابت شروع شد. در مرحله قپیدن یا همان مبارزه برای دریافت گریبان حریف به نظر می رسد که سهراب باقیوف ماهر هست. سهراب باقیوف خوبتر عمل می کند، ولی خیراندش مرادزاده نیز ورزشگر دست و پا بسته نیست، بسیار خوب کار می کند. مرحله نیمه نهایی است دوستان عزیز. برنده این جفت به فینال می رود.
баранда ба финал меравад дӯстони азиз ва ҳамзамон мо рақобати варзишгаронро тамошо дорем дар вазнҳои мухталиф, дар вазнҳои гуногун, дар ду гилем. шаҳбоз дар ҳоле ба гӯш мерасад ки Шаҳбоз Сайдаброров дар гилеми дигар гӯштин мегирад ва Шаҳбоз Сайдаброров ҳам яке аз варзишгарони номошнои тоҷик ки дар миёни сабуквазнҳо аввалин биринҷии гранд-сламро ба Тоҷикистон оварда буд ва имрӯз бар рақобатҳои гӯштини миллӣ пайваст шудааст Шаҳбоз ва бисёре аз варзишгароне ки дар ҷудо буданд ба гӯштини миллӣ гузаштанд, чун имрӯз мақоми гӯштини миллии мо ҳам мақоми байналмилалӣ ҳаст. Барои паҳлавонон майдонҳо бозтар аст, кушодтар аст, васеътар аст, яъне имкониятҳои бештари рақобат кардан доранд. акнун мубориза барои дарёфти қапидани мувофиқ ва дар ду гилем ҳамзамон варзишгарони тоҷикистонӣ ҳастанд ки шӯру ҳаяҷонро зиёд мекунанд. шӯру ҳаяҷон дар салони баргузории мусобиқот, дар маҷмӯаи муҳташами варзиши қасри теннис ва варзишҳои обӣ хеле зиёд ҳаст. аз ин рӯ воқеан мухлисон метавон гуфт ки ҳузуру ҳаловат мебардоранд аз тамошои саҳнаҳои ҷолиб, аз тамошои рақобатҳои диданӣ. партоби мадди назари Суҳроб Боқиев партоби сари шона, вале бенатиҷа буд. کفکوبی مخلصان هم با گوش میرسد. ببینید چگونه تشویق میکنند با کفکوبی ها ورزشگران رو. خیلی زیاد تعداد هواداران و علاقمندان گوشتین ملی زیاد هستند در محل برگزاری. دوستان عزیز، مسابقه گوشتینگیری جام رئیس شهر دوشنبه امروز که بسیار با نفوذ شده است. تعداد کشورهای اشتراکچی هم یا اشتراک کننده حدود 40 کشور دنیا هست. مخلصان را ببینید چگونه شور و هیجان میبردارند، در حالی که شهباز سیدابرورov در گلیم دیگر برنده می شود. دوستان عزیز، واقعا مخلصی را هواداران و علاقمندان پهلوانی باید از مخلصان تاجیکستانی بیاموزند.
با پرچم سه تاجیکستان در دست که دارند تشویق میکنند. در رقابتی که میان خیرالدین مرادزاده و سهراب باقیوف صورت میگیرد، نتیجه همان برابر است. هر دو یک آگاهی دارند. قصر تنیس و مجمع ورزش آبی امروز میزبان یک دیگر از مسابقه های با شکوه پرتاب سر شانه با نشستن با دو زانو بالای زمین، ولی اجرای اصول به نتیجه بود. تصویری بالای هم از بالا بسیار تصویر عالی که جزئیات حرکات ورزشگران هم به چشم میخورد. ورزشگرانی که از همدیگر شناختی خوب دارند، همدیگر را خوب میدانند از رقابت‌های گذشته. از این رو رقابت آنها یکم از نگاه زمانی طول میکشد. مراسم کشاده شوی مسابقات هم پس از چند لحظه برگزار می شود دوستان عزیز، اما قبلتر از آن رقابت های ورزشگران تاجیکستانی را که بسیار قوه برابر دارند در برابر همدیگر، مخلصان هم با شور و شوق تماشا دارند. نتیجه برابر است. 1.5 دقیقه دیگر تا پایان وقت اساسی فرصت هست. مخلصان هم در حال تشویق و ترغیب هستند و با این ترتیب اجرای اصولی که صورت میگیرد بسیار خوفناک بود. قریب بود که سهراب باقیوف غافلگیر شود و یک اصول سره و پرتابی از سوی مرادزاده اتفاق بیفتد. به هر حال مرادزاده در پایان وقت اساسی از خود درک میدهد. سهراب باقیوف هم در مسابقاتی که اخیراً اشتراک داشت برنده مدال طلا شده است، ولی ببینیم اکنون در این مسابقه چی اتفاق میافتد و تا کدام درجه آماده بودن او معین میشد. یک بار دیگر و با این ترتیب بدن داوری مرکز چاریوف میگوید این عملکرد بدن است. خیلی عالی، خیلی عالی. با همین ترتیب سهراب باقیوف در کمتر از 1 دقیقه فرصت باقی ماندن امتیازی بدن به حریف واگذار کرد و احتمال دارد که با دلیل آسیب پذیری دیگر رقابت را ادامه ندهد و خیراندیش مرادزاده با یک بدنی که بود تا اینجا بعداً به نظر می رسید که داور داده باشد در این رقابت برنده شد و به مرحله بعدی رقابت ها می رود. دوستان عزیز این چهره خیراندیش مرادزاده دوستان عزیز پس از 3 دقیقه دیگر رسمی کشاده شوی یا مراسم کشاده شوی مسابقه بین المللی گشتینگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه برگزار می شود. دوستان عزیز شبکه تلویزیونی دوشنبه رو ترک نکنید. اتفاقات ورزشی مهمی روز را نیز با هم ببینیم. آنچنان که از بلندگویک اعلان کردن پس از چند لحظه مراسم تقدیم جایزه ها است. پس از 3 دقیقه اگر اشتباه نکنم، ولی به هر حال ما هم منتظر میمونیم. اگر رقابت باشد رقابت رو منظوری هواداران و علاقمندان خواهیم کرد و اگر مراسم تقدیم و مراسم کشاده شوی باشد پس مراسم کشاده شوی رو به همین ترتیب دوستان عزیز شبکه تلویزیونی دوشنبه و ورزش رو پیگیری کنید تا از این اتفاقات مهم ورزشی روز سر وقت با خبر شوید.
Hands up, everybody, hands up, hey. Hands up, everybody, hands up. Hands up, everybody, hands up, hey. Hands up, everybody, hands up. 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 Come in at the dance and you have to dance up. When you hear the reggae music and you put your hands up. And you put the ganja and you put your hands up. Everybody them a jump up and put them hands up. Come in at the dance and you have to dance up. When you hear the reggae music and you put your hands up. And you put the ganja and you put your hands up. Everybody them a jump up and put them hands up. Hands up, everybody, hands up. Everybody, hands up. دوستان ارجمند، حاضرین گرامی، از مهمانان عالی قدر خواهش میکنیم که جایهای خود را اشغال کنند. بعد 1 دقیقه رسمی افتتاحی این چهاربینی با شکوه دایر خواهد گردید. حضور همه شما سرفرازی ماست. عید متنتن گشتین اجدادی ما در پایتخت وطن محبوبمان با حضور نمایندگان 39 کشور دنیا باز هم شهامت و نفوذ و نصرت بزرگ خواهد گرفت. دوستان عالی قدر، مهمانان گرامی، مخلصان ارجمند، تاجیکستان محبوب ما طی سالهای آخر در جهان مکان برگزاری مسابقه های با شکوه بین المللی معرفی می گردد. امروز هم این عید متنتن گشتین ملی در مجمع محتشم پایتخت وطن محبوبمان شهر دوشنبه این گفته ها را بار دیگر ثابت می نماید. Greetings, ladies and gentlemen, dear guests, dear friends, and all the participants. As we know, our beloved Tajikistan has been hosting grand international competitions for the last few years. And today, in this magnificent sport complex, will be celebrated the holiday of national wrestling. حاضرین ارجمند، پیش از استقبال منتخب‌های اشتراک داشته مسابقه پنجم بین المللی عاید به گشتینگیری با کمال احترام ما یک چهره نامور و نام آشنای ورزش تاجیک را همچون نمونه و ادامه دهنده کار نیک نیاگان با همراهی نورسان خوش سلیقه و آینده سازان میهن در میدان مقدس گشتینگیری خواهیم دید. Dear guests, before welcoming the participants to the stage, first we respectfully invite a famous figure of Tajik sports with the younger athletes who are the future of our country to the sacred field of the wrestling. حالا با موسیقی متنتن ورزشگری ناماشنای تاجیک که در ردبندی بهترین های سیاره در رشته جودو مقام اول را کسب بکند با همراهی نورسان و جوانان به میدان دعوت میکنیم. To your applause, Timur Rahimov. تشریف مهمانان 39 کشور قاره آسیا و اروپا و افریقا را به تاجیکستان
خیر مقدم میگوییم. دسته افغانستان را استقبال میگیریم. Welcome participants from 39 countries. جمعی رقابت هایی که مشاهده کردیم، همه پهلوانان 39 کشوری قاره آسیا و اروپا و افریقا عازم تاجیکستان شدند و با شکوه و نصرت بزرگ میدانداری این عید با شکوه ما را زینت دیگر بخشیدند. حضور نمایندگان کشورهای شرکت داشته را با تاجیکستان آفتابی خیر مقدم میگوییم. Dear friends and participants, once again, welcome to our sunny Tajikistan. سال تا سال مسابقه های گشتنگیری در جهان شهرتی والا کسب نموده، شماره اعضایان فدراسیون بین المللی گشتنگیری هم رو به افزایش نهادند که در اینجا در خدمت ارزنده اساسگزار صلح و وحدت ملی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امام علی بغایت بزرگ است. Every year, wrestling competitions around the world are becoming more and more famous, and the number of members of the International Wrestling Federation is increasing, and all their achievements are realized thanks to the worthy merits of the founder of peace and national unity, the leader of the nation, the President of the Republic of Tajikistan, Honorable Emom Ali Rahman, and the Chairman of the Majlis Milli of Majlis Oli of the Republic of Tajikistan, the Chairman of Dushanbe City, Honorable Rustami Emom Ali. حاضرین ارجمند، دوستان گرامی، در این تنتنه عید گشتنگیری معاون یکم رئیس شهر دوشنبه تبرزاده جمشید افضل، رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان گل احمد زاده ذوالفقار احمد و رئیس فدراسیون گشتنگیری تاجیکستان بگی جان زاده لایق بگی جان حضور دارند که کدام آنها را خیر مقدم میگوییم. Dear friends, at the wrestling championship are present First Deputy Mayor of Dushanbe, Tabarzoda Jamshed Afzal, Chairman of the Committee of Youth and Sports Affairs under the Government of the Republic of Tajikistan, Gul Ahmad Zoda Zulfiqar Ahmad, and Chairman of the Wrestling Federation of Tajikistan, Begijon Zoda Loiq Begijon. سال پنجم است که مسابقات با نفوذ با ابتکار مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه خاصتاً با دستور و هدایت‌های رئیس شهر محترم رستم امام علی با نفوذ و شکوه و جلال خاص برگزار می‌گردد که در این جاده باز هم افتخار و شرفمندی ما مردم تاجیک در میان کشورهای ابرقدرت افزایش می‌یابد. حالا سخن اولین افتتاحی و تبریکاتی با معاون رئیس شهر دوشنبه محترم تبرزاده جمشید افضل داده می شود.
Now the first opening and congratulatory award is given to the Deputy Chairman of the Dushanbe City, Tabarzoda Jamshed Afzal. مهمانان ارجمند ورزشگران عزیز، قبل از همه شما رو با فرارسی فصل زیبای بهار و با عید فرخنده مادران صمیمانه تبریک و شادباش گفته حضورتان را در چهارمین مذکور بخشیده به مسابقه بین المللی پنجم گشتینگیری خیر و مقدم گفته بخشیده به این چهارمین سطح بلند در سطح بین المللی همه شما را از نام مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه، خصوصا رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رستم امامعلی صمیمانه تبریک و شادباش میگوییم. Translation. Dear guests and participants, first of all, I want to sincerely congratulate you on the advent of the wonderful time of the year, the spring, and the great Mother's Day, and welcome you to the opening ceremony of the 5th International Wrestling Competition to the Cup of the Mayor of Dushanbe, which is held on the occasion of the international holiday Navruz. On the behalf of the executive authorities of the Dushanbe, in particular, the chairman of the Dushanbe City, Rustami Emomali. باعث افتخار است که با تشبث و تلاش‌های پیرامونه ما تاجیکان همزمان و همفرهنگیان با راهنمایی و اقدامات اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جشن نوروز همچون میراث فرهنگی بین المللی اعتراف گردید که ثمره این اقدام امروز و باز هم با شکوه‌تر می‌گردد. We are proud that initiative and consistent efforts of our ancestors and the leader of the nation, the President of the Republic of Tajikistan, the Navruz holiday is recognized as an international cultural heritage. در این راستا شهر دوشنبه همچون گهواره احیای یگانه آرمان‌های تمام تاجیکان و همه تاجیکستان اعتراف گردیده آن در دایره برنامه‌های سازنده مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه برای استراحت و فراغت و تشکل طرز حیات سالم. In this regard, Dushanbe is recognized as the cradle of the revival of the nation, the unity of the Tajiks, within the framework of constructive programs of the executive body of Dushanbe. Today have been created all conditions for recreation and the formation of a healthy lifestyle for its guests and residents. شرایط ارزنده فراهم آورده با تشبث و اقدامات بی‌سابقه رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی جهتی رشد و انکشاف تربیت جسمانی و ورزش امروزها در پایتخت برقرارسازی و تجدید و بنیاد انشاءات‌های نو و معاصر ورزشی جریان گرفته ایستاده است. At the initiative of the respected mayor of Dushanbe, Rustami Emomali, today sports facilities are being restored and built new modern sports grounds in the capital. از جمله دوام سالهای آخر در شهرک و محله‌های شهر دوشنبه زیاده از 300 عدد میدانچه‌های معاصر ورزشی ساخته و استفاده داده شدند که آنها نورسان و جوانان به طور وسیع استفاده نموده ایستادند که این امکانیت‌ها برای برگزاری مسابقه و چهاربینی‌های سطح بین المللی و جهانی نیز زمینه‌گذار گردیده ایستاده است. In particular, in recent years, more than 300 modern sports grounds widely used by teenagers and youth have been built and put into operation in the cities and districts of Dushanbe. در این حاشیه در پرتو سیاست ورزش پرورانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و با دستگیری رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی
باری پنجم است که در پایتخت مملکت مسابقه بین المللی اوید و گشتینگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه برگزار می‌گردد. In this context, in the light of the sports policy of the President of the Republic of Tajikistan and with the support of the Mayor of Dushanbe, for the fifth time, international competitions in wrestling are being held in the capital of the country for the Cup of the Mayor of Dushanbe city. باید ذکر کرد که مسابقه مذکور پیش از همه با مقصد معرفی ارزنده و با مقام بین المللی مشرف گرداندن گشتین ملی در عرصه جهانی تشکیل و برگزار کرده شده. آن این چنین با دریافت چهره‌های نوی ورزشی آماده نمودن آنها برای اشتراک در مسابقه‌های سطح بلند، ترتیب و تشویق طرز حیات سالم، رشد و انکشاف تربیت جسمانی و ورزش و عمومی گرداندن آن روانه کرده شده است. This tournament was organized and held with the purpose of a worthy presentation and honoring national wrestling on the international stage, and it's also aimed to find new sports figures, prepare them for participation in high-level competitions, promote and encourage healthy lifestyle, develop physical education and sports, and popularizing them. در این برابر می‌سازد یادآور شد که با تشبث و ابتکارات رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی سال جاری پایتخت مملکت این چنین نخستین بار میزبان مسابقه بین المللی گراند سلام نیز اوید و گشتین جودو خواهد گردید که افتخار هر یکی ماست. At the same time, it should be mentioned that with the initiative of the Mayor of Dushanbe, Honorable Rustami Emomali, this year the capital of the country will host the Grand Slam International Judo competition for the first time, which is the pride of each of us. در فرجام بار دیگر همه شما را بخصوص ورزشگران کشورهای خارجی دوست را از نام مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه، خاصتا از نام رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی و پنجمین مسابقه بین المللی گشتینگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه بخشیده به تجلیل جشن بین المللی نوروز 2024 صمیمانه خیر مقدم گفته برایتان پیروزی و دستاوردهای نو را تمنا میکنم. همیشه موفق و کامیاب باشید. Dear friends, once again, all of you, especially athletes from friendly foreign countries, I sincerely congratulate you on the Cup of the Mayor of Dushanbe dedicated to the celebration of the international holiday of Nowruz and wish you victory and new achievements. Always be successful. سپاس و تشکر زیاد. حالا سخن نوبتی تبریکاتی برای رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان گل احمدزاده ذوالفقار احمد داده می شود. And now the first opening and congratulatory words is given to the chairman of the Committee of Youth and Sports under the government of the Republic of Tajikistan, Gul Ahmadzada Zulfiqar Ahmad. محترم مهمانان عالی قدر، ورزشگران و حاضرین گرامی، سرول همه شما خاصه ورزشگران و مهمانان عالی قدر را که از کشورهای جهان به پایتخت تاجیکستان شهر دوشنبه جهت اشتراک در پنجمین مسابقه بین المللی گشتینگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه تشریف آوردید، خیر مقدم میگویم. Translation. Dear guests and athletes, first of all, I would like to congratulate all of you, especially the athletes and guests who have visited the capital city of Tajikistan, Dushanbe, to participate in a 5th international wrestling tournament for the Cup of the Mayor of Dushanbe. برای ما مسئولین ساحه و ورزشگران مایه افتخار و شرف بزرگ است که با توجه حکومت جمهوری تاجیکستان و غمخوری‌های همیشگی اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، پرزیدنت کمیته ملی المپی تاجیکستان محترم امامعلی رحمان
و دستگیری های به واسطه رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی گوشتین ملی تاجیکی گوشتینگیری رشد می نماید و اکنون مقامی بین المللی گرفته به عرصه جهانی برآمده ایستاده است. It's a matter of great pride and honor for us, the officials of the field and the athletes, that with the attention of the government of the Republic of Tajikistan and the constant care of the President of the Republic of Tajikistan, the President of the National Olympic Committee of Tajikistan, Honorable Emomali Rahmon, and the direct support of the Mayor of Dushanbe, Honorable Rustami Emomali, Tajik National Wrestling Gustingiri is developing, and now it has gained international status and is entering the world arena. اینک در کشور ما پنجمین مسابقه بین المللی گوشتینگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه برگزار گرده ایستاده است که نزدیک به 200 نفر مهمانان و ورزشگران داخلی و خارجی را که از 39 کشور عالم به هم آورده است. The fifth international wrestling competition has brought together near 200 domestic and foreign guests and athletes from 39 countries of the world. با استفاده از فرصت میخواهم به پرزیدنت مملکت پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای توجه دائمی اشان به ساحه تربیت جسمانی و ورزش و به رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی برای دستگیریشان در مساعدت به تطبیق ثمرناک ساحه تربیت جسمانی و ورزش از نام مقام وکالتدار دولتی در ساحه تربیت جسمانی و ورزش یعنی کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان اظهار منتداری نمایم. I would like to take this opportunity to thank the President of the country for his constant attention to the field of physical education and sports, and the Mayor of Dushanbe for his support in promoting the effective implementation of the field of physical education and sports. اطمینان می‌دهیم که البته زحمت و تلاش هایشان از جانب مسئولین ساحه و ورزشگران بانند مملکت قدر می‌گردند و من بعد نیز کوشش می‌نماییم که نتیجه ورزش را هرچی بیشتر نموده پرچم دولت را در عرصه بین المللی بلند بردارند. I assure you that this hard work and effort will be appreciated by the officials of the field and the best athletes of the country, and we will continue to try to increase the sports results as much as possible and raise the national flag in the international arena. دوستان گرامی، واقعا در زمان معاصر به ورزش به طرز حیات سالم جلب نمودن قشرهای گوناگون جامعه اهمیت مهم داشته برای معرفی هر دولت و ملت در عرصه بین المللی مقام مهم دارد. ورزش عامل صلح و ثبات، دوستی و رفاقت و اتحادی و همبستگی به حساب رفته برای متحد ساختن ملت‌ها زمینه مساعد می‌گذارد. Dear friends, today is important to attract different segments of society to sports and a healthy lifestyle, and it's important for the representation of every state and nation in the international arena. این نمود ورزش یعنی گوشتین ملی تاجیکی گوشتینگیری با تاریخی از 5000 ساله خود افادهگر فرهنگ ازلی و تمدن قدیم داشتن ملت تاجیک است. مطمئنم چوربینی امروزه که خاصه در روزهای تجلیل روز مادران و جشن بین المللی نوروز صورت گرفته ایستاده است با رسالت اصلی این جشن ملی ما توأم گردیده برای اتحاد و همبستگی، سلامتی و سعادتمندی و شجاعتمندی و جوانمردی بخشیدن به هر فرد این میهن خدمت می نماید. Tajik National Wrestling, with its 5,000-year history, is an expression of the ancient culture and civilization of the Tajik nation. I'm sure that today's event, which is taking place especially on the Mother's Day and the International Nowruz holiday, complements the original mission of our national holidays and serves to give unity and solidarity, health and happiness, courage and youth to every individual of this country. حاضرین گرامی، در فرجام به همه شما خاصه مهمانان عالی قدر و ورزشگران برای موفقیت تمنا می نمایم. سربلند و سعادتمند و پیروز باشید ورزشگران ارجمند. Wish you all, especially the distinguished guests, good luck and successful.
دوستان ارجمند بسا رمزی است که در آغاز مسابقات شکوه داشته سرود ملی کشور میزبان طنین انداز می‌گردد. وقتی این لحظه پر از نشاط و خاطرات نیک هم فرا رسید و خواهشمندیم که از جایهای خود برخیزید. Dear participants, we respectfully ask دوستان گرامی، حالا از محترم تبرزاده جمشید افضل معاون رئیس شهر دوشنبه خواهش میکنیم که برای رسما افتتاح نمودن این چهاربینی حاضر شوند. Now for the official opening of the 5th international tournament, we invite First Deputy Mayor of Dushanbe, Tabarzoda Jamshed Afzal. حاضرین ارجمند، ورزشگران محترم، پنجمین مسابقه بین المللی اوید به گوشتینگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه گشاده اعلان می‌نماییم. عرض سپاس و تشکر باری دیگر دوستان عزیز، مهمانان گرامی. رسم و عنعنات سنتی مردمی کهن بنیاد تاجیک در میدانداری و پهلوانی با عرف و عادت و حرکت‌های جالب و شوق‌انگیزی پر از فلسفه گوشتینگیری و دیگر نوع‌های زیبا از دیگر نوع‌های گوشتینگیری کاملا فرق دارد. حالا این گفته‌ها را در اجرای استادان برجسته گوشتینی ملی قربان شایف و سهراب شاقلوف در میدان خواهیم دید. Traditional wrestling customs of the ancient Tajik people is different from the wrestling of other countries. By interesting movements full of wrestling philosophy, right? We will see them perform.
نورسان و جوانان آینده ما اند. بزرگی و شهامت گشتین جودا را هم چهره رقمی یک سیاره تیمور رحیموف الفبای گشتین اجدادی را هم با موفقانه آموخت که امروز در عرصه جهانی از این چهره مردم تاجیک افتخار میکنند. حالا با موسیقی متنتن هیئت را تحت راهبری تیمور رحیموف از میدان بیرون میکنیم. صداقت شما، کفکوبی و استقبال این لحظه متنتن ایدانه سرفرازی و نعمت بزرگ زمان صاحب استقلالی کشور است. عزیز، در فرجام حالا در اجرای هنرمندان ریاست فرهنگ شهر دوشنبه یک لحظه جالب موسیقی منظور می‌گردد. Dear friends, the artists of the Department of Culture will show you the cultural national dance.
سپاس بار دیگر به هنرمندان، بر رقاصه های طاووسگیرام و با استعدادی ریاست فرهنگی شهر دوشنبه برای لحظه جالب و متنتن ایدانه. رقابت های نیمه نهایی وزن های باقی مانده برگزار می‌گردند. با شما مخلصان همیشگی گشتینگیری برای فرهنگ شایسته و مخلصیتان بار دیگر عرض سپاس و تشکر میگوییم. یادآور میشویم که در فرجام عید متنتن گشتینگیری از جانب رئیس شهر دوشنبه محترم رستمی امامعلی با 10 نفر مخلصی طالع بلند بعد از انجام بازی برنوکی لاتره تلفن موبیلی آیفون پرو 15 تقدیم کرده می شود. این اقدام به خاطر هوسمندی جوانان و به خاطر قوی گردانیدن روحیه آن سابقه‌داران و استادان برجسته که از تمام مناطق تاجیکستان امروز به حیث مخلص در این مجمع با شکوه حضور دارند. حضورتان را بار دیگر خیر مقدم میگوییم. Ladies and gentlemen, our competition is continuing. We wish good luck and success to all the participants in our championship. Thank you. مقصدناک ورزش باستانی ما هم به عرصه جهانی رفت که امروز 39 کشور سیاره مهمان مردم تمدن آفر و مهمان نوازی تاجیکستان شدند. It should be strongly mentioned that with the support of this person, the Gustingiri, the national wrestling, is increasing all over the world, and today we have the championship with the participating of 39 countries. باوری داریم که با حضور مهمان عالی قدر، شهامت و نفوذ گشتینگیری پهلوانی ما و هنرنمایی ورزشگران ناماشنای تاجیکستان باز هم جالبتر و منور خواهد شد. We hope that today, with the participation of our mayor of Dushanbe, our championship will be best, will be, how to say, we will have more and more finalists, especially from Tajikistan. Especially, we will raise our national flag. سپاس و تشکر به ورزشکاران برای موفقیت تمنا داریم. با شما مخلصان اشادی گشتینی ملی استراحت با فراغت و مخلصی با فرهنگ و شایسته را خواهانیم. سلام باشید. Once again, all the participants, thank you for your attention. در ایلمی رقمی دعوت کرده می شود نماینده جمهوری تاجیکستان ابوبکر باقیف و نماینده جمهوری ازبکستان
Dilshodbek Yurtdoshov. اینک دوستان عزیز مرحله حساستر رقابت ها شروع می شود، جایی که برای رسیدن به مرحله نهایی تلاش میکنند. سه داوره که روی تصویر ملاحظه میکنید با هدایت رنجکش عباس داور مرکز از جمهوری اسلامی ایران، همچنین سیراج‌الدین چاریف از ازبکستان و از آذربایجان هفدون علیف این رقابت را قضاوت خواهند کرد. مرحله نیمه نهایی رقابت ها رسیدن برای فینال، جایی که در این مرحله رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی حضور دارد و امیدوار هستیم که رقابت های جذاب و دیدنی هم منظور شود. داوران هم یک بار دیگر معرفی می شوند دوستان عزیز و بعد از آن ورزشگران رو هم معرفی خواهیم کرد. اینک داوران معرفی شدند دوستان عزیز، اسمی آنها را یادآور شدند و این هم رنجکش عباس امیر از ایران با لباس های سفید یا یک تک سفید از سمت چپ تصویر ما و شما است. ورزشگر یا با نمایندگی از تاجیکستان ورزشگری ناماشنای تاجیک میرزا جمیل رمضانوف، آنه که با دست راست داور اشاره میکند و در سمت چپ تصویر ما است. با یک تک سبز باشد علی جان باقیوف، یک دیگر از سلاله پهلوانی باقیوف ها، ورزشگرانی که از همدیگر آشنایی خوب دارند در صحنه رقابت های داخل جمهوری بارها روی هم قرار گرفتند. اکنون ببینیم چی اتفاق میافتد. همزمان در دو گلو رقابت ها جریان دارند و ببینیم مخلصان که با شور و هیجان آمدند الکی به همان ویژگی مهارتی مخلصی خود مخلصی میکنند و ببینیم این با قدرت و نیروی پهلوانان تا کدام درجه تاثیر میرساند. میرزا جمیل هم کوشش میکند. یادآور میشم که سهراب باقیوف در دسته وزن 65 کیلوگرم برادر همین علی جان باقیوف بود که از خیراندش مرادزاده شکست خورد و اکنون علی جان باقیوف در دسته وزن 71 کیلوگرم امید یگانه به دست آوردن مدال طلا در این مسابقه خواهد بود. موقعیت فرصت برای رمضان و ضد حمله ها برای علی جان خواهد بود، ولی قدرت و توانایی و ضد حمله های به مورد باعث می شود که این ورزشگران کسی در برابر حریفش نتواند اصول را به اجرا در بیارد یا اصول بکند اجرا کند. به هر حال فنون صنعتی کشتی یا گوشتینگیری را تا اینجا هر دو هم توانستند که اجرا کنند. اکنون از سمت راست با دست چپ محکم قپیدن میرزا جمیل و ورودی و با جفتی دستان اصولی که در گذشته اصول گرمشت میگویند و این گرمشت تا کجا تاثیر میرساند، ولی فرار از حمله حریف. فرار از حمله حریف در اینجا باعث نمی شود تا با علی جان باقیوف یک آگاهی داده شود.
و ببینید چگونه رجوع برای اجرای اصول میکند. رمضان موفق نمیشود. یادآور میشم که این مرحله از رقابت ها رو رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی از نزدیک تماشا دارند و آنچنان که از گذشته هم میدانیم حضور شخصیت های ابرمرد با ورزشگران جمهوری یک نیروی توانمندی و یک انگیزه میبخشد. و ببینیم تا کدام درجه اکنون استعداد ورزشگران تاجیکستان در اوج و یا میدرخشد. آگاهی و علی جان یاقب افتادند الکی و ویژه اصول های کمری در حال اجرای اصول هست. میرزا جمیل یک مراتبه دیگر ببینیم با این ترتیب از قسمت کمر. ببینید میرزا جمیل هم جای ترس و هراس ندارد، فرود می شود تا اصول را اجرا کند. چاریف که کمک رسان داور مرکز هست میگوید باید سرعت رقابت ها افزوده شود. با این ترتیب دویومین آگاهی با ورزشگر یک تکی سبز داشته میدهند که این تنبیه می شود و در صورت تکرار شدن آگاهی احتمال دارد که علی جان از دور رقابت ها حذف شود، برای مدال برنجی قناعت کند. و فرصت برای یک اجرای اصول حلوک معمولی داخلی، اما این هم اتفاق نیفتاد. مخلصانه که با شور و هیجان آمدند، تشویق میکنند، دستگیری میکنند. یک بار دیگر فرصت برای رجوع دوباره و وارد شدن به همون اصول های معمولی که پدر او اجرا میکرد در زمان اوج استعداد یا همون حرفه‌ایتش. رستم باقیوف شاید از نشستگاه این سالن برگزاری مسابقات یا این مجمع تماشا دارد، ولی اخلاق ورزشی باقیوف ها آنچنان بلند است که صدا بلند نمی کنند. واقعا از رکنهای مهمی گوشتنگری یا پهلوانی که احترامی حریف است در مد اول می ایستد. به نظر می رسد جایی که سهراب معذرت علی جان آسیب دیده بود دوباره به پزشک نیاز دارد و کمک های اولیه پزشکی به او رسانیده می شود. تا این فرصت کارگردان ما حضور مخلصان را منظور می کند. از شکوه و جلال و تنتنه های نوروز عجم، نوروز بین المللی می گوییم دوستان عزیز، نوروز بین المللی که امروز واقعا در تاجیکستان صاحب استقلال با شکوه و جلال تجلیل می شود. آنهایی که فدایی ساحه گوشتنگری هستند در این رشته زحمت میکشند، تشویق میکنند و اجرای اصول که از سوی علی جان بود، اما این هم چندان موفقیت آمیز نبود.
گوشتین ملی تاجیکان که میراثی طلایی نیوگان است و گوشتینه که هم ردیف نام ملت است. امروز با ببینید با به هم آمدن زیاده از 39 کشور دنیا از 3 قطعه عالم برگزار می شود. به همین ترتیب 5 دقیقه از وقت معمولی رقابت تمام می شود. میرزا جمیل رمضانوف به مرحله نهایی یا به فینال می رود در دسته وزن 71 کیلوگرم. بله، میرزا جمیل رمضانوف با فینال رقابت‌های پنجمین مسابقه بین المللی گوشتینگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه می رود و یک سالتو یا همان ویژگی های حرکت اکروباتیکی هم از خود به نمایش می گذارد. در این رقابت دوستان یگان حرکات ویژه به مشاهده نرسید. به هر حال بودند لحظه های ورود یا داخل شدن یا به اجرای اصول کردن ورزشگران، اما کسی از آنها نتوانست که یک اصول که با گرفتن حد اقل امتیازها سبب شود به آن نزدیک شود. دوستان عزیز، مخلصان و هواداران گوشتین ملی سنتی گوشتینگیری، یادآور میشم که شما گزارش مستقیم ما را از جریان رقابت‌های پنجمین مسابقه گوشتینگیری جام رئیس شهر دوشنبه تماشا دارید. مسابقه بین المللی که 39 کشور دنیا از 3 قاره جهان به اینجا نماینده های خود را فرستادند.
در برابر دیگر مقدسات نفوذآفر ملی ورزش یگانه واسطه است که با قوه بازو و احساس طبیعی انسانی دولت و ملت را در عرصه جهانی معرفی می‌نماید. در شرایط امروزه ورزش رشته‌های گوناگون کسبی و عمومی و المپی و غیر المپی دارد که موافقاً سمت و شکل‌های فعالیت خود را معین بسازد. این شور و هیجان ما را هم غافلگیر می‌کند دوستان عزیز. این در گلیم دیگر بود که همکنون کارگردان ما به آن پیوست می شود، جایی که ابوبکر باقیف در برابر دلشادبک یلدا شد، با یک پهلو پیشتاز شد. خیلی ماهرانه دوستان عزیز. هنوز از سلاله باقیف ها امید طلا برای رسیدن به جام رئیس شهر دوشنبه است. ابوبکر باقیف بود که بسیار خوش درخشید و به مرحله فینالی رسید. مخلصان هم خیلی نگران بودند که آیا در حقیقت توانی پرتاب کردن رو دارد یا نه و در نهایت توانست که یک پرتاب جانانه به نمایش گذارد در لحظه های پایانی. نوارهای سوس کرده شده رو میبینید دوستان عزیز. از رقابت ابوبکر باقیف که امید طلای برای سلاله باقیف ها و هم برای تیم ملی گشتیگیران تاجیکستان هست. ببینید چگونه جزئیات را به نمایش گذاشتن کارگردان های ما و دست ابوبکر بالا شد. اکنون داوران عوض می شوند دوستان عزیز. داوران هم معرفی می شوند و پس از چند لحظه ورزشگران دسته وزن 78 کیلوگرم به صحنه رقابت حاضر خواهند شد. این داور که روی تصویر مشاهده میکنه دوستان عزیز سمندر محمدی هست که قبلا هم معرفی شد. با یک تک سفید گامبولد گانسیتزق با یک تک سبز باشد از جمهوری اسلامی ایران. ایدوندی پردیس هست. این چهره که روی تصویر نزدیک هم مشاهده فرمودید و رسانه های با نفوذ جهانی هم مسابقه گشتینگیری را تشویق میکنند دوستان عزیز. مسابقه گشتینگیری که امروز مقام بین المللی دارد. خیلی و پرتابی که اجرا می شود از سوی گامبولد گانسیتزق ورزشگر مغولستان که در مرحله مقدماتی هم بسیار خوش درخشیده بود و این بار هم در حال رخشندگی هست. بسیار خوش هنرنمایی میکند. استعدادش هم فوق‌العاده به نظر میرسد.
1.5 دقیقه از وقت معمولی تمام شده، ولی تو اینجا فقط چند حرکات از ورزشگر مغولستان را مشاهده کردیم. آگاهی اول به ورزشگر یک تک سبز داشته ایدیواندی پردیس. و بالاخره ببینید چی حرکات جذابه. در نهایت پهلو داد داوری مرکز، اما به نظر می رسید که حلال باشد. اون امتیازی کامل حلال بود، اما داور شاید اینجا گذشته کرده باشد. نوارهای سوس کرده شده اگر تقاضا می شد شاید در مورد آن حلال قضاوت می شد. اما به هر حال امتیازی ناکامل ورزشگر مغولستان که به دست آورد می تواند در این حالت دیگر کامل باشد. عجب کارنامه، بسیار یک پرتاب زیبا، حلال، امتیازی کامل به دست آمد و به همین ترتیب دستی ورزشگر مغولستان بالا شد. او به مرحله نهایی می رود و برای به دست آوردن جام رئیس شهر دوشنبه مبارزه خواهد کرد و برای به دست آوردن مدال برنجی ایدیواندی پاردیس یا پردیس شانسی بسیار خوب پیدا کرد. به همین ترتیب جزئیات فنونی اجرا شده از سوی ورزشگر مغولستان را مشاهده میکنه. دوستان عزیز، گامبولد گانسیتسق بسیار عالی اجرای اصول کرد. به همین وسیله 2 مرتبه با جفت دستان قپیدن از آستین حریف و بعدا بسیار ورودی به مورد، 1 مرتبه از جفت دست و مرتبه دیگر از یک دست که امتیاز کامل حلال به همین وسیله رقم خورد و داور مرکز سمندر محمدی هم دستش رو بالا کرد به صفت ورزشگر والی. به این ترتیب همکنون به رقابت بعدی توجه خواهیم کرد، جایی که ورزشگر از فدراسیای روسیه در برابر حریفش از تاجیکستان قرار میگیرد. یک دیگر از رقابت‌های جذاب و دیدنی در انتظار ما است. دوستان عزیز، ما رو ترک نکنید. شبکه‌های تلویزیونی دوشنبه و ورزش، جزئیات و همچنین رویدادهای مهم روز را منظور شما خواهد کرد. Center referee, referee international category, Sherkhan Ali Saudi Arabia, and crown referee, referee international category, Sirojuddin Shuriyev, Uzbekistan, and crown referee, referee international category, Amir Abbas Rajkas, Iran. و دوستان عزیز، این داور که یک دیگر از عضوها که اعضای فدراسیون جهانی گشتینگیری هست، شیخان علی سیروج، این چهره که روی تصویر ملاحظه میکنه دوستان عزیز، رقابت نوبتی نیمه نهایی رو
داوری خواهد کرد با یک تک سفید نماینده فدراسیای روسیه. ولی کورژف در برابر فرهادوف رحمت‌الله قرار میگیرد. جفتی ورزشگران در مرحله چهار یک نهایی و مرحله یکم و دوم هم بسیار ماهرانه هنرنمایی کردند. همچنین ولی کورژف ورزشگر روس هم در مرحله گذشته بسیار خوب هنرنمایی کرده بود. در برابر حریفانش با اصولهای پرتابی یا ضربه های فنی برنده می شد، یعنی جای شک و تردید نداشت از لحاظ ولی فرهاد رحمت‌الله بیکوف در همان لحظه موقعیت پیدا کردن یک بدن میگیرد. اما بدن داده میشد. بله به نظر میرسید که پهلو داده بود، ولی بدن در نهایت. رقابت ها جذابتر و دیدنی تر میشوند دوستان عزیز. مهمترین رویدادها، شکوه و هیجان ورزش عالمگیر پهلوانی، این سنت نیاگان تاجیکان را از شبکه های دوشنبه و ورزش پیگیری کنید. خیلی ماهرانه، خیلی جذاب و دیدنی دوستان عزیز. امروز واقعا در آغاز فصل ورزشی کشور یک مسابقات با نفوذ که برگزار شد، یک عملکرد جذاب. داور میگوید چیزی نیست، داور گفت چیزی نیست، اما تا جای رحمت‌الله فرهادبک نگران خواهد بود. فرهادوف رحمت‌الله بک به نظر می رسد بسیار آماده است در این رقابت ها. و کورژف هم ورزشگر پر اقتدار هست. کمالوف هم تشویق میکند. کمالوف که خود هم پهلوانی میکرد، امروز تشویق میکند همدیار خود رو. شاید زمان هم تیم هم بودن، در یک دسته مشق میکردن، تمرین میکردن. امروز واقعا این تالار مجمع قصر تنیس و ورزش آبی شهر دوشنبه، قلب تاجیکستان، مالامال از هواداران و علاقمندان گوشتینگیری هست. این سنت نیاگان ما. تصویرهای نزدیک هم بسیار تصویرهای نازک و مهمه که کارگردان ما منظور میکند و جذابیت گوشتینگیری را به شما به نمایش میگذارد. مبارزه برای قپیدن، چنگ زدن، بسیار عالی، بسیار عالی. دارا سعداللهیف در تصویر نزدیک یک هم زحمت میکشد تا جزئیات قپیدن، چنگال و پنجه ورزشگر و یک پایزنی بسیار جذاب دیگری. رحمت‌الله بک فرهادوف خیلی ماهرانه بود، خودش هم حیرت زده است. و این شور و شوق رو ببینید دوستان، شور و شوق. رحمت‌الله بک فرهادوف عجب کارنامه کرد. پایزنی که خودش چشم انتظار نبود که این اصول اجرا شود. بسیار ماهرانه بود اصولی که اجرا کرد. زیا سفر کارگردان ما هم اکنون جزئیات را از تصویرهای نزدیک و میانه منظور میکند و حضور و حلاوت خواهیم برداشت.
بیننده های شبکه تلویزیونی ورزش و شبکه تلویزیونی دوشنبه جزئیات رو با هم ببینیم. چگونه مخلصان، هواداران و علاقمندان این جزئیات رو پیگیری میکنن. ببینید ابتدا از قسمت گردن حریف با این دست چپ حرکت کرد، بسیار محکم گرفت اما موفق نشد. اما تصویر بعدی رو ببینید. با این ترتیب نزدیک بود، اینجا نزدیک بود که یک اشتباه سرحاله. ببینه با این روش پایزنی ماهرانه با پای چپ کرد رحمت الله بک. یک بار دیگر از زاویه دیگر با این ترتیب خیلی عالی، احسن، بسیار کار خوبه کرد رحمت الله بک. خودش ابتدا مطمئن نبود که این عمل کردی و امتیاز کامل حلال است و در نهایت حلال بود. آفرین، احسن و بر رقابت بعدی توجه خواهیم کرد. مخلصانه که در حال شور و شوق و منفجر کردن سالن برگزاری مسابقه هستند با هدایت یا مدیریت سعدی که در کلوب فوتبال استقلال برای تشویق کلوب فوتبال استقلال به کشورهای گوناگون سفر میکند. و دوستان عزیز، یک نکته جالب دیگر همین بود که این رقابت ها دوستان عزیز چند از شخصیت های بلند مقام از فدراسیون های گوشتین دیگر ملت ها رو مصاحبه کردم. آنها گفتند که یکی از جالب ترین چیزهایی که در مسابقه گوشتگیری تاجیکستان دیدند این مخلصی و هواداری طرفداران گوشتین ملی تاجیکی بود. همین طریق در این باخوری والد نصیب نماینده جمهوری اسلامی ایران احمد زاده رامین سرزادی او با باخوری باخوری نیمانی های وزنی تا 86 کیلوگرم و گیلن دعوت کرده می شود.
نماینده جمهوری تاجیکستان عمر رسولov با نماینده جمهوری اسلامی ایران خلیبازو مسعود صفحعلی. اکنون دوستان عزیز باز هم شاهد شور و هیجان مخلصان میشویم، آنهایی که با استقبال ورزشگران ناماشنای تاجیک در صحنه رقابت‌های جهانی شور و هیجان برپا میکنند. سه داوری که ملاحظه میفرمایید از جمهوری اسلامی ایران و آذربایجان و جمهوری عربی مصر هستند و این چهره که روی تصویر ملاحظه میکنه دوستان عزیز از کنج سبز یا با از کنج کبود حق نظرов در برابر هماوردش از ازبکستان است. عمر بازارov دو ورزشگر ماهر، دو ورزشگر ممتاز در برابر همدیگر قرار میگیرند و امروز هم به نظر می رسد که حریفان ارزنده ورزشگران ما از ازبکستان باشد. از آذربایجان ورزشگری که یادآور شده هجدوم علیف، از جمهوری اسلامی ایران رنجکش عباس و ریحان از جمهوری عربی مصر. دوستان حق نظر که تشویق می شود، ببینیم چگونه در برابر ورزشگر ازبکستانی هنرنمایی می کند. استعداد دو پهلوانی که برابر به نظر می رسد از لحاظ آنه که هم حق نظر و هم ورزشگر ازبکستان عمر بازارov هم در رقابت های گذشته بسیار ممتاز بودند، بسیار ماهر بودند. هر دو هم در برابر هماوردان یا حریفانشان بسیار چابکانه عمل میکردند. یک مرتبه اجرای اصول به سمت چپ و باز همان حرکت فنون پای. فنون پای بسیار به مورد، اما به این ترتیب ببینید چگونه حتی مخلصان هم پهلوانان رو همراهی میکنند با صداهایشان قریب که آنها رو تا به لحظه رسیدن به بالای زمین یا بالای گلم همراهی میکنند. نزدیک می شود فاصله برای اجرای اصول و این
خطرناک خواهد بود. حق نظر نظروف در رقابت‌های داخلی کشور ممتاز هست، اما در رقابت‌های جهانی در گشتین جودو کارش آمد نکرد به تعبیر یا چندان کارش با برار یا موفقیت آمیز نبود. از این لحاظ با گشتین ملی گشتین سنتی گذشت و در این رشته موفق شد. در مرحله گذشته هم بسیار موفقیت آمیز عمل کرد و اینک در مرحله نیمه نهایی است و برای رسیدن به فینال تلاش میکند. اما تا کجا موفق می شود این رو وقت نشان خواهد داد. در دو بخش میدان دوستان، هم در گلیم یکم هم در گلیم دوم، دو ورزشگر که هم تیم هستند در یک مکان در یک تالار تمرین میکنند. هم عمر سفروف و هم حق نظر نظروف در برابر عمر بازاروف رقابت دارد. عمر سفروف او هم تیم هست با حق نظر نظروف. رقابت های جذاب و دیدنی دوستان عزیز در دسته وزن 70 کیلوگرم هست. معذرت 86 کیلوگرم، وزن 86 کیلوگرم است دوستان عزیز. خیلی جذاب، خیلی دیدنی. در جستجوی کمربند حریف است حق نظر. و قریب که موفق میشد، قریب. و موقعیت برای حق نظر و زیدی حمله. اینجا ببینید هیچ بخش از بدن حق نظر به زمین زده و این بدن هست دوستان عزیز. اکنون حق نظر باید تلاش کند، حق نظر باید کوشش کند تا در بخش زیدی حمله ها موفق به کسب امتیاز شود. اما تا کجا میتواند یا نه این رو وقت نشان خواهد داد. این رو وقت نشان میدهد و اجرای اصول میکند. این پهلو است، خیلی عالی، اما حلال میگوید، داور حلال میگوید. عجب کارنامه دوستان عزیز. حق نظر نظروف در یک رقابت جذاب و دیدنی حق نظر نظروف توانست که حریفش از جمهوری ازبکستان رو با یک پهلو مغلوب کند و به مرحله بعدی رقابت ها به فینال برود، جایی که برای به دست آوردن جام رئیس شهر دوشنبه تلاش خواهد کرد. و این هم جزئیات از حرکات پایانی حق نظر نظروف که در فینال پس از همین 5 ثانیه دیگر قرار خواهد گرفت.
اینک دوستان عزیز شور و شوق مخلصان به خاطر موفقیت حق نظر نظروف در دسته وزن 86 کیلوگرم هست که حریف بسیار سرسخت و پرزورش از ازبکستان را از صدر را برداشت و همین ترتیب به مرحله فینالی رقابت ها می رود. جزئیات فنی، حرکات فنی را می بینیم از سوی حق نظر نظروف که در کمترین فرصت توانست در برابر حریف نوباب خود بسیار خوب بیستد. ببینید اینجا زیدی حمله بود از سوی ورزشگر ازبکستان و در زیدی حمله یک امتیازی ناکامل گرفت، ولی ببینید انا همین پرتابی که زیدی حمله از سوی عمر سفروف ازبکستانی بود، عمر بازاروف معذرت، و بعدا انا همین پرتابی که از سوی حق نظر صورت گرفت. ببینید چگونه بود، کمربند رو بسیار به مورد قپیده بود و در حال اجرای اصول تکنیکای پای بسیار موفقیت آمیز عمل کرد. درگیری رقمی دوم رخونی نیمانی های وزنی تا 70 کیلوگرم برگزار می‌گردد. بدیل دعوت کرده می‌شود نماینده جمهوری تاجیکستان شاهیدا قلمدارова و نماینده فدراسیون روسیه الینا پروکوپیووا. Engine number 1, center referee, referee international category Amir Abbas Ranjkar, Iran. Co-referee, referee international category Sirojuddin Choriyev, Uzbekistan. And co-referee, referee international category Ali Siroj Sheikhan, Saudi Arabia. اینک دوستان عزیز رقابت مرحله نیمه نهایی دسته وزن 70 کیلوگرم است و ورزشگرانی که همکنون معرفی می شوند. دسته وزن 70 کیلوگرم ورزشگر تاجیکستان این چهره جانان نظروف در برابر هماورد یا حریفش از قزاقستان از هر سلیخ و رقابت میکند. داور مرکز از جمهوری اسلامی ایران جناب رنجکش عباس امیر هست که این رقابت رو داوری میکند. ببینیم جانانه که در رقابت های مسابقات میدانی در نوروز بین المللی بسیار جایزه ها میگیرد. اکنون ببینیم امروز چگونه آماده است تا در برابر ورزشگر قزاقستان هنر و استعدادش را به نمایش بگذارد. داوران او هم مورد تشویق
ویژه هواداران هست. و واقعا من هم احسن میگویم با تیم نواربردارانه که جزئیات حرکات ورزشگران رو از دوربین خود کنار نمیگذارند. عادی ترین حرکات در دوربین آنها ثبت می شود و جانانه که در حال اجرا کردن اصول های جانانه هست. اما ببینیم آیا میتواند جانانه اجرای اصول کند، یعنی اصول اجرا کند که همسان نام خودش باشد، یعنی جانانه باشد. اصول های جذاب و دیدنی و واقعا حیرت انگیز رو اصول های جانانه میگویم مجازاً و این گونه اصول ها رو احتمال هست که جانانه با اجرا در بیارد. به هر حال کوشش میکند اما موفق نشد. یک بدن دارد، این یک بدن میتواند برای جانانه کافی باشد در صورتی که 2 دقیقه و 12 ثانیه دیگر رو تا به پایان برساند. به همین ترتیب دوستان 2 دقیقه دیگر فرصت هست، فرصتی که میتواند برای جانانه نقشی تقدیر حل کننده بازی کند. جفتی گریبان رو واگذار کرده و جفتی دستی حریف رو محکم گرفته. ورود به سمت چپ و بالاخره موفق می شود. عجب کارنامه، تکنیک پای ها، روش پای ها کار را خوب کرد. پهلو جانانه اصول جانانه کرد. به همین ترتیب در مرحله نیمه نهایی قدرت نمایی بسیار ماهرانه داشت. 1 دقیقه و 34 ثانیه دیگر یک پهلوی دیگر میتواند جانانه رو به فینال برد. عجب تصویر زیبا، آفرین. چنین یک تصویرهای هستند که جذاب میکنند گزارش ما را، تصویرهای ما را. آفرین. واقعا در برگزاری این مسابقات به همه دستاندرکاران میسازد که عرض سپاس و تشکر کرد. آنهایی که در بخش فنی تکنیکی تلویزیون زحمت میکشند، نواربرداران، همه بخش‌های تکنیکی و آنهایی که در مدیریت برگزار کردن این مسابقات زحمت کشیدند. یک دقیقه کامل تا پایان انجام وقت اساسی و جانانه در فینال رقابت‌های پنجمین مسابقه گشتنگیری جام رئیس شهر دوشنبه در آستانه جشن جهانی نوروز 2024. دوشنبه گل شکوفان، دوشنبه دلربا امروز مکان برگزاری چنین یک مسابقات با شکوه است و این آغاز میزبانی هست در سال 2024. از این به بعد هم مسابقات با شکوه تر خواهد بود که ما هم حتما خواهیم دید و شاهد خواهیم شد. ثانیه های پایانی هست. جانانه فقط با حرکات دروغین میتواند که از حریف فرار کند، فقط واگذار نکند همان سمتی که مناسب است برای اجرای اصول کردن حریف. سی و 5 ثانیه دیگر برای جانانه و حریف یو از قزاقستان از هر و با جانانه یک آگاهی با دلیل اینکه در قسمت آخر وقت معمولی بیشتر فرار میکرد از حمله های حریف و این هم طبیعی هست
باید چنین باشد و چنین عمل نشان دادن. چنین کاری که به ثمر رسانید، این البته سود بخش خواهد بود، این منفعت بخش خواهد بود. و بالاخره ببینید یک اصول از خود گذشتگی و اجرا در میارد ورزشگر قزاقستان، یا اجرا میکند اما موفق نمی شود. اصولی که خود را فدا کرد تو اون اتفاق بیفتد اما اتفاق نیفتاد. به هر حال ثانیه های پایانی وقت اساسی 5 4 3 2 1. یک ثانیه دیگر اگر داور صبر میکرد وقت تمام بود، ولی با همین اجازه دادن در لحظه پایانی وقت تمام می شود و جانانه نظر و این چهره اونه که در مسابقات جهانی کورش مدال برنجی داره در کارنامه‌اش. جانانه نظر و برنده مدال برنجی چمپیونات جهانی کورش است و اکنون به فینال می رود. در فینال اگر برنده شود بسیار شانسش خوب خواهد بود. واقعا خوب کار کرد. یک بار دیگر نوارهای تدریجی سوس کرده شده را خواهیم دید دوستان. جانانه که نسبتا کارش شایسته کاری بود، فرق میکرد نسبت به حریفش و به این ترتیب یک بار دیگر مشاهده می‌فرمایید دوستان که چگونه جانانه نظر و ببینید انا همینجا بود که اجرای اصول کرد از سمت بیرون با پای چپ اجرای اصول کرد و این اصول یکی از حرکات تقدیر حل کننده جانانه در رقابت مرحله نیمه نهایی بود. و اکنون دوستان عزیز آخرین رقابت مرحله نیمه نهایی در میان سنگین وزنها رو میبینیم در بخش زنان و همچنین در بخش مردان هم در گلیم دیگر، جایی که خورشید مجیدوف پهلوان ناماشنای تاجیک در برابر شریف نظریوف رقابت میکند. آنهایی که از پشت همین میدان علاقه برای رقابت کردن به گلیم دیگر میروند یا به میدان دیگر. نه خورشید مجیدوف نه، بلکه ورزشگر ازبکستانی هست در برابر شریف نظریوف. و اولوغبک رحیموف ورزشگر تاجیکستانی در برابر جندریف شیر محمد قرار میگیرد. شیر محمد جندریف در برابر اولوغبک رحیموف برادر تیمور رحیموف که ورزشکار شماره 1 جهان است دوستان عزیز در بخش جودو. داوران هم عوض شدند دوستان عزیز. رقابت های عادلانه منصفانه رو خواهیم دید. اینک دوستان عزیز مرحله نیمه نهایی آخر در میدان ما در گلیم دوم، جایی که این چهره داوری مرکز از عربستان سعودی جناب علی سیراج شیخان این رقابت را داوری میکند و ورزشگر تاجیکستان از سمت راست تصویر است با یک تک سفید این چهره شیر محمد جندریف
در برابر این چهره اولوغبک رحیموف ورزشگر تاجیکستانی در رقابت‌های با اضافه 86 کیلوگرم یا سنگین وزن‌های گوشتینگیری که طبق برنامه ریزی دستن در کرون از همه سنگین وزن‌ها در وزن با اضافه 86 کیلوگرم رقابت خواهند کرد. رقابت‌های جالب را دوستان عزیز در دو تتمی همزمان تماشا میکنید. در تتمی یا همون گلیم دیگر شریف جان نظریوف برنده شد دوستان عزیز. او با امتیازی کامل. اکنون شور و هیجان در اینجا چگونه خواهد بود اگر اولوغبک تواند در برابر جندریف از همون امتیازهای پرتابی جذاب و دیدنی خوب استفاده کند پس واقعا بخت برایش خواهد خندید واقعا موفق خواهد شد. اگر تواند از صد همین حریفش بگذرد به فینال خواهد رفت و در فینال با شریف جان نظریوف روبرو خواهد شد. علاکه در بنام شریف جان نظریوف مدال یکی از مدال ها خواهد بود و غالب همین جفت هم یکی از مدال ها رو برنده خواهد شد اگر در اینجا برنده شود. یادآور میشم که جندریف شیر محمد یکی از پهلوانان واقعا سرسخت است. یکی از پهلوانانی که میتواند با دلخواه حریف در وضع و شرایط مساعد خطر ایجاد کند. یعنی ورزشگر خطرناکی هست. و اولوغبک هم بسیار خوب در برابر حریفش می ایستد. اولوغبک رحیموف و در اینجا همون شماره یا همون نمره مخصوصی که داور در سر سینه دارد هفتید و یک مدت تنفس بود. اکنون و ورزشگر ازبکستان در روی نمو لوحه یا همون تابلو یک پهلو و یک آگاهی نشان داده شده. واقعا گفتم که ورزشگر ازبکستان از زمره ورزشگران خطرناک هست. از زمره ورزشگرانی که میتواند برای دلخواه حریف نوبو باشد و همچنین یکی از مدعیان هست برای رسیدن به مدال در این مسابقات. و ورود اولوغبک برای پرتاب کردن تیمور رحیموف هم بسیار نگران هست، مشوش از اینکه برادر او در برابر یک ورزشگر مقتدر، یک با اقتدار هست. قپیدن و اجرای اصول کردن و اجرای اصول دیگر باره سر شانه از سوی جندریف. جندریف به نظر می رسد که در این رقابت از لحاظ فنی یا تکتیکی خیلی خوب آماده است.
سرود وطنخواهی از سوی مخلصان با اجرا در می آید. زنده می سرایند آهنگ های وطنخواهی را. با یک پایزنی زیبای قریب اتفاق می افتاد، اما کنترل خوب نداشت در اینجا. خوب اداره نمی کرد تعادل حریف رو، وگرنه می توانست با قدرت دستان کار را تمام کند. 38 ثانیه دیگر اجرای اصول هلوکی معمولی، ولی چی علاج نمیتواند. دیگر توصیه تیمور رحیموف هم اثر نمیگذارد. 34 ثانیه دیگر تیمور رحیموف از سمت کران کامرایی که هست از آن سمت تشویق دارد و بالاخره اجرای اصول یا ضد حمله که یک بدن دیگر برمغان آورد و این هم نیداهای تیمور رحیموف برای برادرش. یک پهلو فقط میتواند در اینجا کاری ورزشگر ازبکستان را تمام کند. یک پهلو، ولی جندریف هم ورزشگر ماهر هست، دیگر نمیتواند کار بکند. اولوغبک ثانیه های پایانی. به همین ترتیب اولوغبک قدرت و توانش نرسید تا در لحظه های پایانی و نیداهای با حرارت برادرش تیمور رحیموف یک انگیزه دیگر میبخشد و شیر محمد جندریف در این مرحله نیمه نهایی برنده می شود. او به فینال رقابت ها می رود. در فینال با شریف جان نظریوف فرزندی و پهلوانی ناماشنای تاجیک خیرالله نظریوف روبرو خواهد شد. خیرالله نظریوف که اولین مدال برنجی بازی های آسیایی را به تاجیکستان آورده، امروز هم سلاله پهلوانیشان در میدان رقابت های داخل جمهوری از مسابقه های جهانی مشخص و نمودار هست. ببینید این بود پهلوی که ورزشگر ازبکستان جندریف شیر محمد با اجرا در آورد و به همین ترتیب یک مرتبه دیگر مشاهده یا ملاحظه کنه دوستان که چگونه جزئیات حرکات فنی جندریف برتر بود در این رقابت. به همین ترتیب دوستان عزیز پس از چند لحظه فینال برگزار می شود، اما قبلتر از فینال دوستان عزیز اینجا از شبکه تلویزیونی دوشنبه بنده کریم خان بگمتوف ضمن همراهی شما اظهار سپاس و تشکر میکنم از سوی خود و تمام همکارانم از بخش تکنیکی. تنتنه های جشن باشکوه نوروز بین المللی و روز مادر را به شما خجسته باد میگویم.
تلفنی آیفونی را پانزده نقی بگردد منطقه‌ای ایدی اجدادی ما گوش بگیرید با آغاز سبزم‌های فینالی ادامه خواهد یافت. ما و شما امروز شکر از فضای آباد و آزادی وطن محبوب تاجیکستان صاحب استقلال بکنیم که در عرصه جهانی ما را همچون دولتی صاحب استقلال بشناسد و باز ورزش کشتیگیری ما هم در میان کشورهای ابرقدرتی قاره‌های سیاره خیلی هم شهرتی بالا کسب کرده است. اینک بابایکان پهلوانان وزنشان تا 65 کیلو دعوت می‌دادند. هر دو دستپروری مکتب ورزشی جمهوری تاجیکستان استقلال بگیرید. مدینه حکمی رو دعوت کرده می شود. نماینده جمهوری تاجیکستان مرادزاده خیراندش و نماینده جمهوری تاجیکستان شهباز سیدابرو. دوباره درجه بین‌المللی نماینده جمهوری ازبکستان سیواجیدین چوریا. دوباره کنجی دوباره درجه بین‌المللی نماینده جمهوری آذربایجان خالدون علیف. دوباره کنجی نماینده جمهوری ایران حیدر حسین جاوید حکمی می‌نماید. هرچند که دوستان عزیز برای ما فهرست یا همون برای خط فینالیستان رسیده است، ولی ما نفرانی که گوشتین میگیرن علکه میشناسیم اونها رو. این پهلوانانی هستند که یکی در گشتن جدا و دیگری در گشتن کورش همیشه سبزیدند. اگر ما از نشان برنجی شعباز در گرانسلام گشتن جدا گوییم، از نشان برنجی خیراندش مرادزاده از گشتن کورش میگوییم و نبرد میان پهلوانان آغاز شد و مرادزاده خیراندش جداگی سفید یا یکتگی سفید غنیقترش که این گشتنگیری است ببر کرده است و شعباز سیدابرو باشد با یکتگ سبز نبرد میکند مقابل این حریف خویش. اولین وزنی که مردم 65 کیلو را تشکیل میدهد. دو پهلوان ما به قسمت فینالی رسیدند. حالا اینجا مرادزاده خیراندش برای پرتافت رقیب کرد و عکس العمل از جانب شهباز بود. شهباز پروازش به مثل عقابان است، در گشتین خوب گشتین میگیرد. براستی خیراندش هم خوب گشتینگیر شده است. این دو پهلوانی که انقریب در یک مکتب بزرگ شدند. این سر کتفای
مرادزاده خیراندیش است برای امتیاز اول پیدا کردن ولی هیچ رنگی نمیشوند. نشستهای شهباز برای امتیاز آوردن. خیراندیش مرادزاده بر مقابل او چنگال میتکد. شهباز همون اصول شاهانه خود را به کار برده نمی شود. قلف انداختن پای یا حلقه انداختن پای که بسیار خطرناک است و سرعت بلند اجرا می شود. حالا اکنون خیراندیش هم کمربند شهباز را داشته، شاید این امتیازی نمیدهد. چالاک و چکان گشتین میگیرند. اولین آگاهی برای شهباز. سعید ابراروف گوشتینش در گرانسلم گوشتین جدا خیلی درخت از همونجا درخشید، چهره شد و در میدان گوشتین بعدا نامدار شد. اما ما باوری داریم که چون از گوشتین جدا است دستاوردهای شهباز گفتیم این مکان دلارا امسال جای گرانسلم دوشنبه است و همچنین مکان قهرمانی جهان جوانان گوشتین جدا میگردد. دو مسابقات سطح جهانی که از قاره جهان پهلوانان را یعنی چهره ها را به میدان می آورد. مرادزاده خیراندیش برای به دست آوردن امتیاز حرکت می کند و همچنانه که شهباز مقابل او قوی می ایستد. حالا داشتنها در مرکز میدان و رها کردن دست از جانب شهباز. و خیراندیش باشد در مرکز میدان میخواهد که قوی ایستد. نوبت دیگر با هم آمدن رو برای یکدیگر شدن است. دو پهلوان سبک وزن. اکنون خیراندیش برای کمربند شهباز رو دریافت کردن رفت، اما اصولی نیست. اصولی که از زیبایی گوشتین ملی تاجیکی گوشتینگیری باشد هنوز میان این جفت نمایش داده نشده است. یکی میگوید از بالا دار و دیگر میگوید کمربند دریافت، اما پهلوانان کار خود را میکنند. مخصوصا شهباز برای گریبان رقیب را مستحکم داشتن و اجرایش اصول میرود ولی خیراندیش فاصله میگیرد. این آگاهی است، دست کشیدن از چنگال رقیب. آگاهی. آفرین. اکنون برای دقیقه کمتر نبرد در قسمت فینالی میان پهلوانان وزن 65 کیلو با شور و شوق به امتیازی جریان میگیرد. نیست همان اصولی که ما از جانب پهلوانان ببینیم. گوشتین با پرتاب زیبا است. اگر خواهید که گوشتین ملی تاجیکی گوشتینگیری را زیبایی شکوه و شهامتش را بینید باید یکی از آسمان بیاید. همین است. به قول دیگر چوبان و قابان دو کشادن است که رقیبان از زمین زدن است.
وقت کمی دیگر باقی. در اینجا تابلو کار نمیکند. باید تابلو رو ببینند. تابلو رو نگاه کنند که در اونجا 36 ثانیه با قول دیگر چسبید. اما در اینجا نشون میدین مخلصون در اینجا ببینن که 10 ثانیه دیگر موقع مانده است و باز وقتی علاوگی میشد. همون تابلویی که از دوره های اول اینجا جنبست میگردد و تابلو اصلاح شود که تابلویی که برای مخلصان است رو برای ما است. خب دوستان عزیز اکنون دوره اساسی با قبل دیگر جنبست کردید و امتیازی 3 دقیقه دیگر علاوگی است برای ادامه نبرد پهلوانان وزن 65 کیلو. پای در پای برای افتادن یکدیگر می روند این پهلوانان. حالا که لب رفتن برای بسیار کلای و جالب بود برای شعباس. اکنون همین نوبت میتوان این حلال است. آفرین شعباس بالاخره عارف رو با دو شانه از زمین افتاد و آغوش میگیرد برادرمونه. چوبار عقابان دو بازو کشا بیزن رقیبان از زمین بر هوا. بباش با دل و جسم و روح و قوی که میدان دوشنبه گوشتینگیری نماند تهی. با شعباس سعید ابرار رفت گل برآمد. اکنون جفتی اول تاجیکان فینالیستایی که هر دو تاجیک بودند. یک بار دیگر نشان داد که شعباس تجربه خوبتر و بهتر خود را برای مخلصان نشان می‌دهد. حالا وزن بالاتر می رویم. وزن 71 کیلو. ابوبکر باقیف
ابوبکر باقیف بر مقابل میرزا جمیل رمضانوف که او را بیشتر مردم با نام عزیز میدانند. یک تگ سفید به بر کرده است عزیز و ابوبکر باشد با یک تگ سبز در وزن بالاتر 71 کیلو میان همدیگر بهر به دست آوردن مدال طلایی این وزن مبارزه میبرند. حالا شروع می شود. میرزا جمیل رمضانوف در حال برای نزدیک آوردن رقیب می رود، اما ابوبکر میل برای افتیدن ندارد. این جفت با هم نزدیک میشوند. ببینید میرزا جمیل رمضانوف برای کمر گرفتن ابوبکر می رود و ابوبکر باشد اصولهای خود را به کار بردن می شود. یک کمر داشتن را شاهانه می داند، علیکترش یک تگ سفید پوشیده و دیگر اصول کار بردن را به خود زیب می بیند. ابوبکر یک تگ سبز با کیف. میرزا جمیل رمضانوف پهلوانی که در گشتن کرش جهانی رفته بود، در چمپیونات جهان ما همراهی بودیم اما در آنجا ندرخشید. ابوبکر ها را برای سر کتف آوردن میرزا جمیل رمضانوف حرکت میکند. اما داور مرکز از جمهوری ازبکستان برای گوشتین گرفتن این دو پهلوان امر میکند. میان هم میروند. رمضانوف فقط با امید کمر داشتن و برداشتن از آسمان آوردن ها است، اما برای ابوبکر چی می شده باشد؟ همانا که عمل خود را هیچگاه ترک نمی کند عزیز. آگاهی ابوبکر قبول دارد و ادامه نبرد می شود. داشتن ها پای یک دیگر اجرا کردن اصول ها است. حالا با همدیگر خوب و چسبان هستند عزیز. حالا فاصله را دورتر میگیرد و میداند که عملهای ابوبکر برای اجرایش اصول ها خطرناک است، اما و همان امید دارد که کمر میدارد ابوبکر را. این صدای ناگهنگامی که حالا اکنون ابوبکر را برای عزیز می آورد. اوه، برای میرزا جمیل رمضانوف هم داشتن قلایتر می شود، فقط او را لازم است که کمربند دارد. همین کمربند داشتن، بله، نالت برای ابوبکر خطرناک است. ابوبکر این را خوب میداند و اکنون برای اجرای اصول عزیز را با اصول خود میخواهد که افتاند. ابوبکر باقی برمیخیزد.
گرت امر است برای نبرد ابوبکر و میرزالجمیل رمضانوف. خوب داشته است رمضانوف، خوب داشت ولی اجرا نشد. اوه، دوباره میل عزیز برای داشتن کمربند است، اما ابوبکر هم الکی از داشتن کمربند عزیز هراس ندارد. او میداند که حتی یک عملی زیدی حریف را با کار برد. یکی عزیز و دیگر ابوبکر میگوید. یک آگاهی است، فقط آگاهی که قدر در نبرد آنها نقش ندارد. ثانیه های آخر. اوه، این حرکت امید بخش ابوبکر. در وقت ایلوگی و 3 دقیقه دیگر بهر ادامه نبرد جدا می گردد. در وقت ایلوگی اکنون باید کار رنگین تر شود. ابوبکر ارو برای میرزالجمیل رمضانوف ایستاده است. پرقدرتی یا پرقوتی ابوبکر برای میرزالجمیل رمضانوف امکانیت نداد که از کمربند دارد. گوشتین گیرد امر است از جانب داور مرکز و اشاره هم میکند. یک بار دیگر با هم نزدیک آمدن. و داشتن رو برای همدیگر. انا اکنون ببینید میرزالجمیل رمضانوف کمربند ابوبکر را مستحکم داشت. شاید این امکانیت باشد برای او. اینجا قدرت و توانایی عزیز برای افتادن ابوبکر نمیرسد. معلوم است که آنها زانو افتیدنی عزیز است. خسته میشوند ولی ادامه میدهند نبرد را. بای در پای ابوبکر بخواهد که فعال باشد.
هر شکلی و هر شیوهی که گوشتین میشه. اوه ببینید اکنون برای زانو آوردن میرزالجمیل رمضان و ابوبکر خوب کار میکند. برمیگردن با هم هر دو برای پیدا کردن جوسترین فارغبالی رقیبان میروند. اوه برای میرزا آفرین حلال است، پهلو هم باشد. این پیروزی است برای میرزالجمیل رمضانوف. اکنون این پهلو آوردن امتیاز داد. ابوبکر امکانیت را از دست داد و میرزالجمیل رمضانوف برنده مدال طلای وزنی 71 کیلو شد. حلال حتی نشان میدن. میرزالجمیل رمضانوف برنده مدال طلا شد و ابوبکر در مقام دوم قرار گرفت. در اصل رمضانوف آفرین خوب بود کارش. Finals and the 57-kilogram female. In white, Tugile, representative of Mongolia, Gambo Gansetsek, was representative of China's Taipei, Li Wanxing. Ohri Nihori Vasni Top 57 kilogram میونی بانوان بگیرن دعوت کرده می شود. نماینده جمهوری مغولستان گنسیتسک کامبود و نماینده جمهوری تایپی چین لی وان تینگ. داوری بالایی گیلین داوری درجه بین المللی نماینده جمهوری تاجیکستان بهادر حلیما. داوری کنجی داوری درجه بین المللی نماینده جمهوری عربستانی سعودی شیخانی علی سیراج. داوری کنجی نماینده جمهوری تاجیکستان نصرالله عبدالرحمن. آخری نهایی وزنی تا 57 کیلوگرم میونی بانوان نماینده جمهوری مغولستان گامبول گنسیتسک و نماینده جمهوری تایپی لی وان تینگ. اکنون نوبت به بانوان رسیده است دوستان عزیز. در اینجا دو بانوی وزنی زیر 57 کیلو با هم مبارزه را آغاز کردند. بانوی مغول گاندبولت گانسیسک است که ما مجبور هستیم با دریافت نکردن رویخط قسمت های فینالی از اکران ببینیم که در اینجا گانسیسک گاندبول مغول بر مقابل لی وان تینگ از تایپی چین مبارزه میبرد. نبرد
برای به دست آوردن مدال طلای وزن 57 کیلو است. اکنون برای بانوی مغول افضلیت ها بیشتر می شود. تایپی چینی لیوان تینک برای کم نرفتن هایشون نه اونقدر فعال است، اما چالاک هستند. حتی از بعضی از مردان دیدن بانوان چقونتر گوشتین میگیرند. چالاکی میان آنها با خوبی احساس می شود. در گوشتین یکی از کریتریای هایی که در گوشتین هستین سرعتناکی است. هر پهلوانی که سرعتناک گوشتین میگیرد الکی افضلیت دارد. سر کتف آوردن گامبولت به نتیجه است. او آگاهی دارد. یک تک سفید به بر کرده است این بانوی مغول. سر دو می آیند با هم رو برو می شوند. بانوی تایپی چینی هم برای جهدی او امتیاز آوردن حرکت‌هایش است. در اینجا قوا به کار می رود از جانب گامبولت. گامبولت یک تک سفید پوشیده مغول بعضا حالتها قوای خود را به کار ببرد در زمین تا اینکه عارف را زیر چنگال اما این پرتابش خوب است. گیرت امر می شود برای این جفت. از جانب بهادر علی مفهم داور هستم، سرمربی منتخب کرشی جمهوری تاجیکستان. خوب است که امروز از ما هم داور هستند، هم مربی هستند، هم سرمربی هستند. ولی فکر میکنم که برای مهم که برای کار یکدیگر خلل نرسونم، باید یا داور یا مربی یا سرمربی حالتهایی که باید کسبی باشد که پیش گیرند. خب در زمین حرکت ها نتیجه نداده است. اکنون اثر نوان ها را با هم میارند. حالا با قول مربیش گو، اما کجا گو است؟ رفتنه که نتیجه ندهد. هرچند گود صدا میدهد ولی در اصل کار گود نیست. وقتی لاوگی شاید کار را ویری گود کند، خوب کند. خب اکنون در وقتی لاوگی رقابت ادامه می‌یابد.
شاید این وقت معین می سازد. چایا وانتینگ علی برای سر کتف آوردن پهلوان مغول دائما کوشش میکند. این آرامی تالار بزرگ به خاطر قسمت فینالی وزن 57 کیلوی بانوان است. و اولین آگاهی و قول مربی از چمپیون لیوانتینگ. همینک باخوری نهایی وزنی تا 78 کیلوگرم و گیلم دعوت کرده می شود. نماینده جمهوری تاجیکستان رحمت الله بیگ فرهادov و نماینده جمهوری اسلامی ایران احمدزاده رامین سبزعلی. Sentinel referee international category representative of Turkmenistan, Murat Kurbanov. Signed referee international category representative of Kyrgyzstan, Mirlan Erliyev. And signed referee international category representative of Afghanistan, Mansour Bigzada. بخوری نهایی وزنی تا 78 کیلوگرم با یک تکی سفید نماینده جمهوری تاجیکستان رحمت الله بیگ فرهادov با یک تکی سبز نماینده جمهوری اسلامی ایران احمدزاده رامین سبزعلی. اکنون همدیران عزیز وزن دیگر است. وزن 78 کیلو است. احمدزاده رحیم سبزعلی پهلوانی که یک تگ سبز دارد بر مقابل پهلوان ما فرهادov رحمت الله بیگ مبارزه میبرند. این نبرد برای به دست آوردن نشان طلای وزن 78 کیلو است که همین حال حاضر شروع گردید و اولین حرکت از جانب پهلوان ایرانی است که برای آوردن فرهادov
فرهادوف باشد. حالا امکان برای قوی داشتن گریبان رقیب پیدا نکرده است و اما کوشش دارد. سری که خوب است، یک بدن کار میکند فرهادوف. بدن اول برای پهلوان ما میسر میگردد. اکنون سر نو می آیند. این مسابقات بین دریافت جام رئیس شهر دوشنبه است که از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان در این قصر با شکوه برگزار می‌گردد. حالا احمدزا رحیم سبزعلی پهلوان ایرانی است. برای جبران بدن فرهادوف را میخواهد که کمربند دریافت کند، اما خود میافتد از پیش پا ماندن‌های فرهادوف، پهلوانی که قوی پیکر است. فرهادوف را من یاد دارم از آوان کودکیش که در جام آسیا درخشیده بود در گشتن جدا. همچنین میان جوانان هم نتیجه های خوبی گشتن جدا را نشان داد، هم در داخل تاجیکستان و هم بیرون از جمهوری تاجیکستان، و بعدا به گشتن ملی گذشت. حالا در این وزن گشتن میگیرد. اوه، فرهادوف باید از این حرکت های رقیب احتیاط کند، اما ببینید برعکس حال میشود. اینجا با فکر پهلو بود، لااقل بدن را باید برای فرهاد نشان دهد. عملی که بر مقابل هجوم رقیب بود. آفرین فرهادوف. گشتنی خوب میگیرد این پهلوان یک تک سفید پوشیده. رو برای همدیگر. اوه، همان شیوه برای پهلوان ایرانی امتیاز آوردنش. فرهادوف، وقت کشی برای فرهادوف خوب است، چون که او بدن دارد، بدن رو باید از دست ندهد. بدن 100 خال بود، حالا 110 خال در مجموع، ولی تابلویی که گشتن جدا از گشتن ملی فرق کننده است. یک بدن، یک آگاهی و تنبیه نشان میدهد و پهلو امتیاز ها مانده در تابلو.
از پهلو سر میشود و بعد از دو امتیاز باز دو جزای دیگر برقرار شده است. آگاهی و تنبیه. حالا فرهادوف برای چند ثانیه دیگر اگر همین شکل خود را قوی نگاه دارد پس او غالب است. گرفتن گوشتین را داور امر میکند و برد است برای فرهادوف. غالب این مسابقات فرهادوف. Central referee international category representative of Kingdom Saudi Arabia, Sheikh Hamid Ali Saroj. Side referee international category representative of Uzbekistan, Sirojiddin Chouria. And side referee international category representative of Iran,
Haydar Hussein Jawad. داوران درجه بین المللی گشتنی کرش در گشتنی ملی هم اکنون حکمی را ادامه میدهند. حالا جفته که با هم بگیم اگر از یک تالار هستن برادر هستن خطا نمیکنیم. این دو پهلوانی که از یک وادی هستند، وادی زرنیسار ایسار تاجیکستان، دو پهلوانی که هر دو قریب که در یک تالار مشق کردند، هم رسول عمر رسولوف و هم حق نظر نظرف. دو پهلوانی که با یک فینال برآمدند، دو برادر که با یک فینال را یافتند ولی برادروار گشتین میگیرند با همدیگر برای به دست آوردن نشان طلا. حق نظر نظرف یک تگ سفید به بر کرده است و عمر رسولوف با یک تگ سبز مقابلی او میبراید. حالا داشتنهای دو برادر در مرکز میدان و آستین کندن ها است. عمر رسولوف با حق نظر نظرف برای یک مدال مبارزه میبرند. انگشت دوختن برای حق نظر نظرف آگاهی است. عمر رسولوف سر کتف میکند. برای سر کتف آوردن عمر رسولوف حرکت میکند و حرکت های نتیجه دار نیستند. گریت و استت دیگر باره هایی که برای ما آشنا هستند. گشتن جدا است که ما میگیم حجمه مته. حالا با لفظ شیرین تاجیکی یا همون زبان ناب تاجیکی گریت و استت از جانب داوران صدا داده می شود. ولی عجیب در این است که ما چگونه برای پیدا کردن سفربر نمودن پهلوانان در کرش و گشتن ملی جدا میکنیم آنها را. حالا که آنها هم در کرش هستند هم در گشتن ملی هستند و در مسابقات بین المللی هم یک جا می روند. هر نمودی را که خواهند می روند. حالا که چند پهلوان ما رو برای شرکت در مسابقه هایی که در سامبو بود از گشتن جدا در مسابقات پیشتره محروم شده بودند از جانب فدراسیون بین المللی. و فکر میکنم هر یک ورزش باید روش خود را داشته باشد، چهره خود را داشته باشد. این نظر من است که باید با پهلوانان نمونوی مثل حق نظر نظرف مثل این پهلوانان ما افتخار نماییم. حالا گشتن یک نظر نظرف با رسولوف عمر یک رنگ است، رنگی نمی شوند. یکدیگر را خوب میدانند، از هنر یکدیگر با خبر هستند و
به قول در یک دیگ جوشیدند آنها. اکنون برای دقیقه در اینجا گشتین میان این جفت ادامه خواهد یافت. سر کتف و بالاخره عمر رسولوف را برای پرتاب سر کتفیش امتیاز بلندی حلال را دادند. این برد عمر رسولوف است. نظرف در مقام دوم با نشان نقره حالا پهلو شاید اینو برگردانند، ولی این پرتاب خوب بود. حالا داور اشاره دارد که حالا را بار دیگر روی نوار بیارند و ببینند سر کتف عمر رسول. این پهلو است. این پهلو است. کمتر از دقیقه ادامه می‌یابد نبرد آنها. پهلو بوده است. عمر رسولوف اکنون با حق نظر برای چند ثانیه دیگر مبارزه میبرند. حق نظر اکنون گشتین گرفت. اکنون که گشتین گرفت آگاهی را برای عمر رسولوف نشان میدن، ولی عمر رسولوف نابسته از این از این آگاهی تابلو چی را نشان میدن. اینجا عمر رسولوف همانو برای امتیاز آوردن حرکت میکند. تابلو را باید دیدن. تابلو در اونجا ثانیه ها را نشان ده. ثانیه ها را نشان میدهد تابلو. یک بار از 14 به 0 میآید. خب برحال اکنون دوستان عزیز 14 در اینجا نشان میدهد. حالا کم میشود. خب ببینید اینجا میرود حق نظر برای ثانیه های نوبتی برای افتادن عمر رسولوف. 7 ثانیه کمتر باقی مانده است. این 7 ثانیه فکر میکنم برای حق نظر نقش بازیده نمیتواند. اما با همان 60 میآید به سوی عمر رسولوف. عمر رسولوف اکنون نشان طلا رو همین لحظه ها به گردن آویزان کردنی است. بعد از 2 ثانیه بله این برد عمر است و حق نظر باخت و مقام دوم را کسب کرد. عمر رسولوف در وزن 86 کیلو غالب برآمد.
فخری نیروی وزنی تا 70 کیلوگرم میونی بونگون و گیلم دعوت کرده می شود. نماینده جمهوری تاجیکستان جانونا نظرова و نماینده فدراسیون روسیه الینا پراکاپنکا. داوری بالای گیلم داوری درجه بین المللی نماینده جمهوری اسلامی ایران امیر عباس رنجکش. داوری کنجی داوری درجه بین المللی نماینده جمهوری کرگیزستان میرلان ایرانیه. داوری کنجی داوری درجه بین المللی نماینده جمهوری آذربایجان خلدون علیه. اکنون قسمت فینالی دوستان عزیز وزن 70 کیلو پراکاپنکا الینا از روسیه با یک تگ سبز بر مقابل جانونا برای به دست آوردن مدال طلای وزن 70 کیلو می روند. اوه اولین پرتاب و بعداً به الینا. یک بار دیگر همون شیوه رو جانونا نظرова پیشه می کند. برای جانونا مشکل است افتادن رقیب. الینا از روی قوه فیزیکا پرقدرت‌تر است. پراکاپنکا اما خوب می‌دارد جانونا، ولی عمل‌هایی که بر ضد هجوم جانونا کار می‌برد. الینا برای جانونا مبارزه بردن بر مقابل الینا کمی مشکل تر افتاد. هر نوبتی که عارف رو میدونه به نتیجه است. الینا حتی برای جانونا امکان میدهد که گریبان دارد و اجرای اصول رو برد و همان لحظه عکس العمل میکند. به قول دیگر اما دو شانه زمین افتیدیم با اصول خود جانونا نظرова. این گشتین است. پراکاپنکا الینا برنده مدال طلایی وزن 70 کیلوی بانوان گردید. جانونا قدمی بود برای نشان طلا
و اما باخت. یک نبرد دیگر باقی مانده است دوستان عزیز. جمعی 86 کیلو. Inside referee international category, representative of Turkmenistan, Murat Kurbanov. بخوری نهایی وزنی به اضافه 86 کیلوگرم و یکتکی سفید نماینده جمهوری ازبکستان ژاندریوف شیر محمد و نماینده جمهوری تاجیکستان شریف جان نظریه. اکنون دوستان عزیز ژاندریف پهلوان ازبک با یک تگ سفید بر مقابل پهلوان ما شریف جان نظریف در قسمت فینالی وزن جمعی 86 کیلو انجام بخش مسابقات بین المللی جام رئیس شهر دوشنبه است که با همدیگر می آیند. قد بلند شریف جان حالا مقابل ژاندریف چی نتیجه می دهد؟ شریف جان بسیار گشتونی خوب گرفت از آغاز نبردهای مقدماتی تا قسمت فینالی. حتی یک رقیب قوی خود آنتون براتشوف را شکست داد. اوه همین شیوه گشتنگیری شریف بسیار خوب است و ژاندریف باشد الکی او را آموخت همین شیوه او را. اینجا عمل بعد از امر داور بود.
اوه پهلوان ازبک بسیار گوشتینش برای شریف خطر دارد. نشسته های او برای شریف نظری را موفق گردانیدن باید مبارزه خوب برد و شریف جان چون رقیب پیشترش که انتون بود خوب مبارزه برد. اوه اجرایش اصول از جانب شریف جان این کم پذیر است. حالا گشتین گرفتن برای آنها امر میکند داور. شریف جان اگر گشتین پیشتر خود را که مقابل انتون کرده بود اگر نشان دهد خوب است. اوه این حرکت های ژاندریف است. حرکت اجرایش اصول از جانب شریف جان. اولین آگاهی را برای ژاندریف نشان دادند. کشتی گرفتن برای آنها امر است. حالا ژاندریف استری شریف جان را مستحکم داشته است. شریف جان باشد از فاصله دور نظر میکند. اوه اجرایش اصول شریف جان هم خوب است. اما ببینید اوه پهلو با سود ژاندریف نشان میدهند. اکنون شریف باید برخیزد و با تمام هستی مبارزه برد. دقیقه بیشتر در اختیار دارند. اوه نشستن های ژاندریف مقابل عارف است. شریف با این قد بلند امکان دارد و یک پرتاب های زیبا را هم نشان داده بود. باید همون شیوه خود را به کار برد. با قول دیگر نزدیک آوردن رقیب برای شریف لازم است. حالا وقت کم باقی میماند و صدا بسیار تر می شود. کمتر از 30 ثانیه دیگر باقی مانده است تا شریف مقابل ژاندریف مبارزه را قوی تر گرداند. اوه
شریف حرکت میکند. ثانیه های کم اطراف عریف چرخ زدن ها است. اکنون ثانیه ها میدوند از 9 به 8 از 6 به 7 و همین طریق کمی دیگر باقی میماند. آگاهی برای ما نشان دادند برای 7 ثانیه دیگر ما امکان داریم. باید این 7 ثانیه رو ثانیه های طلایی رو تابلو برای 4 ثانیه دیگر 4 ثانیه که اکنون می رود و این بردش اندریف است. نشان طلا را او به گردن آویزان می کند. شریف جان نظریف در مقام دوم می ایستد. شیر محمد مقام اول را کسب کرد و این نفسی آزادی است در دایره این مسابقات. اکنون دوستان عزیز همین جا گزارش ما از مرحله های مقدماتی تا قسمت های فینالی عموما از مجموعی مسابقات پنجمی بین المللی جام رئیس شهر دوشنبه اوید به گشتینگیری جنبست میگردد. مراسمی جایزه سپاری باقی مانده است که لحظه پس پیشکشتون خواهد گشت. با ما باشید، صحت و سربلند باشید. با توجه مخلصان میرسونیم که بعد چند لحظه بازی پرناک لطنه برگزار میگردد. جریان سبقت‌هایی که ما تماشا کردیم، البته با حضور شما ما 10 نفر مخلصی اشدی طالبان را اینجا معرفی میکنیم. حالا این مجمع رو ترک نکنید و بعدی چند لحظه که گفتیم از بازی پرناکی لطنه امروز هم مخلصان و هم استادان برجسته مهمانان عالی قدر امیدواری های زیاد دارند. تقدیری 10 گانه طالبان بعد از چند لحظه حل و فصل می شود. 2,500 چیفته در اینجا محفوظ است و 2,500 چیفته دیگر در دست مخلصان مسابقات امروز. این بازی شفاف و عادلانه صورت میگیرد. من با کمال احترام از نماینده فدراسیون کشتیگیری تاجیکستان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه خواهش میکنم که برای معین نمودن هیئت کمیسیا نفران خود را آماده سازند. شخصی مسئول و متصدی 3 نفر مهمان ارجمندی این تنتنه کشتیگیری در هیئت کمیسیا شامل می باشند. اعضای کمیسیای بازی پرناکی لطنه بله سرداری ریاستی تربیت جسمانی و انکشاف ورزشی کمیته گرگ و جوانان محمد طالب شاکرزاده و هیئت شاکرزاده مدیر بخش ورزشی ریاست گرگ و جوانان
و ورزشی شهر دوشنبه سعید زاده سعید جلال. بعد از مراسم جایزه سپاری ما غالب هر یک وزن را اینجا دعوت میکنیم و شفاف و عادلانه و عارفانه و به چرخ یا دور گردانیدن این معجزه سحرناک کار در این سمت جذاب‌تر می‌شود. سعید زاده سعید جلال، محمد شاکر زاده محمد طالب، یک نفر فدراسیون کشتیگیری، کاتب گنرالی فدراسیون کشتیگیری جمهوری تاجیکستان عبدالله سعید خواجایف، 3 نفر به هیئت کمیسیای بازی پرناکی نکره شامل گردیدند. از نماینده کمیته کار با جوانان و ورزش شاکر زاده طالب خواهش میکنیم. حالا برای سپردن تحفه و مکافات‌های ارزنده وزن تا 65 کیلو غالبان را دعوت می‌نماییم. با آهنگ بتنتنی ادامه حالا غالبان وزن تا 65 کیلو را به سفره ظفر دعوت می‌نماییم. Now we are asking to come to the stage top 3 finalists under the weight under 65 kilos. سپاریدن مدال‌های افتخارنامه و تحفه‌های ارزنده معاون رئیس شهر دوشنبه خان محمد زاده سوربون و مهمان فخری هندوستان روی کپور را به صحنه دعوت می‌نماییم. To present diplomas and medals, we invite the Deputy Chairman of Dushanbe City, Khol Mohammad Zoda Sorbon, and the representative from the India, Ravi Kapoor. زینه سیون و سهراب باقیوف از تاجیکستان و واحید برمنگلوف از ایران نصیب شد. The third place in this top 3 got Sohrab Bakiev and Wahid Barmanoglu from the Republic of Iran. جای دوم را برنده مدال برنجی بازی‌های آسیایی همچون و خیراندش مرادزاده گرفت. The second place got Khairandesh Murodzoda from the Republic of Tajikistan. هزینه افتخاری اول شهباز سعید عبرارov. And the first champion in this championship is Said Abrorov Shahbaz, Republic of Tajikistan. Ravi Kumar نماینده کشور افسانه‌ای هندوستان حالا و غالب و جایزه‌داران
و شرافت طلبه ورزشگری جمهوری تاجیکستان سرود ملی جمهوری تاجیکستان همین انداز بگردد. Sounds the anthem of the Republic of Tajikistan. سپاس و تشکر با پهلوانان ناماشنای وزن تا 65 کیلو. عکس خاطره‌ای برداشته می شود. ما به نقطه اساسی نزدیک می شویم. از دو منبر افتخاری این مجمع با شکوه دلهای همه در تپیشند. از پهلوان شهرتیار میهن غالب وزن تا 65 کیلو شهباز سعید ابرار رو خواهش میکنیم که بعد از عکس برداری تقدیری یکی از چیپته های این لطره را حل و فصل سازد. یکی افتید و جوشون درست کنید. اعضای کمیسیه بازی بردنوک لطره سعید زاده سعید جلال سعید زاده عبدالله سعید خواجایوف شهباز سعید ابراروف. حالا ها اون ورقه را ته بگذار با ورقه بیای. از اعضای کمیسیه بازی بردنوک لطره یک بار دیگر خواهش میکنیم که توجه کنند. یک بار دیگر پربند را تبر میگردانیم و این فرصت برای گرفتن یگانه چیپته سعید ابرارov این اشاره هواداران گشتنی ملی است. 2039 So dear friends, we got our first lottery and the number is 2039. رقم 2039 اولین مکافات تلفن موبیلی آیفون پرو. حالا معرفی میکنیم 2039. Remind
you that the ticket number 2039 now got the new iPhone 15 Pro. So where are you? آمدن مخلصان از اون منبر خیلی مشکل تر است. با هیجان داده نشود. راههای خیلی کجم و کلب این مجمع باز شما را اینجا هم یک لحظه دیگر توجه میکنیم. شما را انتظار میشویم. 2039 سعید ابراروف خیر مقدم. یک بار دیگر از اعضای کمیسیه خواهش میکنیم که چیپتای نفری طال بلند را با چیپتای از این برابنی برآورده شده نظارت کنم. آیفون پرو 15 این هم تقدیر و بخت اقبال نفره که خیلی مخلصی کرد از جانب رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی با این تنتنه گشتینی امروزه به مسابقات بین المللی یک توجه خاص ظاهر کرده شد که هواداران گشتینی ملی ما هم باز بیشتر و زیادتر کردن. کجا شدی؟ این راه گم کرد راهش دیدم. یک قرصک نظرین همین مردی یک قرصک صمیمانه ما و شما. مرحبا اعضایان کمیسیه خواهش میکنیم که این شماره را یک بار دیگر سنجیده گیرند. 2039 هست. خود را با لرزه دست بین حال بیز نمونسب از رشت برای همین کشتین آمده یا برای لطره آمده؟ از کدام جماعت؟ سلامت باشد. سپاس و منت پذیری به پایان از رشت و شهر دوشنبه تنها به خاطر هنرنمایی پهلوانان تاجیکستان آمده است. چند کرات چمپیونی تاجیکستان در گشتینی. تشکر زیاد. سلامت باشید. سپاس. خوش آمدید. مکافات را گیرید. یک کفکوبی صمیمانه ما و شما. Congratulations. مراسم جایزه سپاری غالبان وزن تا 71 کیلو برگزار می‌گردد با موسیقی متنتنی اکایی ارتور. حالا غالبان وزن 71 کیلو را به سفره ظفر دعوت میکنیم. Ladies and gentlemen, our awarding ceremony is continuing. So we are asking to come to the stage the finalists of the weight category and under 71 kilos. برای سپاریدن تحفه های غالبان وزن 71 کیلو سعید زاده فردوس معاون رئیس شهری دوشنبه و قدرت الله اشورف معاون یکم رئیس فدراسیون کشتیگیری تاجیکستان را دعوت می‌سازیم. For the awarding ceremony, we invite Said Zoda Firdaus, Deputy Mayor of the Dushanbe City, and Ashurov Qudratullah, the Deputy Chairman of the Kushtingiri Federation. جای سیوم با علی جان باقیوف و دلشاد بود یولداشوف نصیب گردید. The third place got Ali John Bokiev from the Republic of Tajikistan and Dilshodbek Yuldashov, Uzbekistan. مقام دویم با ابو بکر باقیوف از جمهوری تاجیکستان
نصیب شد. The second place got Abu Bakr Boqiyev, Republic of Tajikistan. میرزا جمیل رمضانوف ورزشکاری ناماشنای تاجیکستان برنده مدالی طلا شد. And the new champion is also Mirza Jalil Ramazanov from the Republic of Tajikistan. معاون یکمی رئیس فدراسیون گشتینگیری تاجیکستان قدرت‌الله اشوروف و غالبان دیپلم و تحفه‌های پولی را تقدیم می‌کنند. To our champions, the cash prizes and diplomas is awarded Ashurov Qudratullah. Remind you that he is the deputy chairman of the Judo Federation, or the Gustingiri Federation. بقال $5,000 و برنده مدال نقره 3,000 و برندگان مدال های برنجی $2,000 تحفه پولی از جانب رئیس شهر دوشنبه تقدیم کرده شد. Remind you about the cash prizes. The first place in this tournament got $5,000. The second place got $3,000 and the third place got $2,000. و شرافت غلبه پهلوان تاجیکستان میرزا جمیل رمضانوف سرود ملی جمهوری تاجیکستان صدا می‌دهد. In honor of the Tajik champion, sounds the anthem of the Republic of Tajikistan. سپاس و تشکر. حالا بعد عکس برداری، بعد لحظه خاطرات، غالب مسابقات را برای گرفتن لاتاری دوم به صحنه دعوت می‌سازیم. تشکر میرزا جمیل رمضانوف. وقتتان آمد کند و یک مخلص اشدی منطقه دوردست سوخت را صاحبی توفه کنید، باز هم عالی تر، یا از سوخت و یا از ختلان و یا از بدخشان. Our lottery game is continuing, so we will find another winner of the iPhone 15 Pro. برابند را یک بار دیگر دور میگردانیم با زبان انگلیسی هم
معرفی شدن از برای مهمانان خیلی قلعه است. مرحبا. با آواز بلند شماره را تکرار کنید. 0860 0860 رقم چیفتا 0860. The new winner is the ticket number 0860. هست. اگر این رقم نباشد اعضای کمیسیا من 3 بار اعلان میکنم و این شماره طبق قاعده بیکار کرده می شود. هست رقمی 0860. چیپتایی کی؟ یک بار دیگر 0860 برای شفاف صورت گرفتنش بیکار کرده شد. سعید زوجه سعید جلال در رانده پرتوید. یک بار دیگر میرزا جمیل بلندتر 0185 اکی شما اوه نبیزاده حلیم 0185 مبارک باشد. نزد اعضای کمیسیه روید. So we get our winner. He is the representative from the organizing committee. Congratulations. هر دو شبینید. 0185 نبی زاده حلیم مسئول و نفری کارشناس در نمودهای گوشتین گرفتن مکافات دویم را نصیب گردید. مبارک باشد. تحفه را نماینده کمیته کار با جوانان و ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تقدیم نمایم. مبارک باشد. آیفون دویم را نبیزاده حلیم جان نصیب. مبارک باشد. تشکر. زحمت و تلاش های پیوسته. سپاس. حالا غالبان وزن دیگر را برای گرفتن انعام و تحفه ها به صحنه دعوت میکنیم. از عبدالله سعید خواجه خواهش میکنیم با ما کمک کنند این افتیده ها را هم به جایهای اولیه خود گذارید. در وزن تا 78 کیلو استقبال بانوان را در فضای متنتن ایدانه گلدختران امروز جشن دارند. حالا با موسیقی جالبی ارتور آنها را استقبال میگیریم و فقیرزاده رستم معاون رئیس شهر دوشنبه و مهمان اعلی قدر ایلیادیس میرابی از ایران به صحنه دعوت میگردند. So our awarding ceremony is now for the top 3 finalists on the weight category under 78 kilos among women. Please come to the stage. با موسیقی جالب گلدختران را حالا فرصت استقبالشون 1 دقیقه دیگر برای فضای جالب و خاطرمان این لحظه توجه میکنیم. غالبان وزن تا 57 کیلو را حالا با موسیقی جالب استقبال میگیریم. ریزا ناصری مهمان ارجمند ایران به صحنه می آیند. To present our champions their prizes and diplomas, we invite the representative from the Islamic Republic of Iran. جای سیوم با پردیس ایدیوندی از ایران و سما کلان ادهم
از سوریه نصیب شد. The third place in this top three finalists got Edivandi Pardis from the Iran and Sama Kenan Adham from the Syria. مقام دوم را نماینده تایپی چین ای وان تین به دست آوردند. The second place got the representative from Chinese Taipei, Ai Banting. Congratulations. گنبولد گالتینگیک از مغولستان برنده مدال طلا گردید. And the first place, the new champion among women here, is the representative from Mongolia, Ganbol Galtsengid. سپاس و تشکر. لحظه عکس برداری بانوان را اینجا هم به قید میگیریم و بار دیگر برای سعادتمندی این بانوان عرض تشکر که هنرنماییشان هم جالب بود. دختران عزیزی که امروز در سفره ظفرند خیلی هم جسارت والا نشان دادند. بار دیگر به تاجیکستان خوش آمدند. So this is the first top three finalists among women. We congratulate you sincerely and want to congratulate you with the Women's Day, the International Day today. So you have today two prizes. We invite the champion Gandbol Galtengig from the Mongolia come to the lottery game. نماینده تایپی چین برنده مدال طلای این وزن گردید گنبول از مغولستان در سفره ظفر در مقام دوم است. از تایپی چین ای وان کینگ حالا برای گرفتن چیپته نوبتی به صحنه می آید. Our gold medalist, please come to the lottery game to find another
winner of the new iPhone. Take one and say the number. 1843. One more time, 1843 is the new ticket, yes? 1843. So, شماره چیپتایی 1843 تلفنی موبیلی آیفون بور کرد 1843. if you have a ticket with the number 1843, please come to the stage to take your prize. 1843 هست تز بیو. شماره 1843 چیفته که معرفی کردیم So the ticket number 1843, 1843. کجا شد؟ پسر بیا 1843 هست همین بچه یکی بود یا نبود؟ بیا اگر نه نبیاید بیکار می شود. از اون زودتر بیا ها. چیپتای 1843 کجا شد را؟ تز بیا وقت کم. راه گم کرد 1843 رقم 1843 یک مخلصی این منطقه بود. از کدام ناحیه است؟ از کدام ناحیه؟ 1843 یک و نیم دقیقه دیگر می ایستیم. 1843 آمد. خب اینجا بیا ها. 1843 خود رو معرفی کنید. من خواجه محمد الله نایه رودکی سکوانکی. مخلصی؟ پشتیم. کی را مخلصی میکنید؟ رسول وقیل. سلامت باشید. در میدان کی را مخلصی کردی؟ ابوبکر وقیل. سلامت باشید. تشکر. رودکی پهلوان پرور ناحیه کل آوازدار خیر مقدم میخونید؟ بله. 24 مکتبی تحصیلات میانه عمومی رقم 24. سلامت باشید. بخت و اقبال و برار یارتان ورزشگری آینده داری مکتبی میانه تحصیلاتی مکتبی تحصیلات میانه عمومی رقم 24. توجه به سبقت های دیگر انجام شد. توجه به جایزه های افتخاری. بانوان وزنشان تا 70 کیلو را حالا به سفره زعفر دعوت می نماییم. So the awarding ceremony is continuing for the weight category under 70 kilo for among women. Please come to the stage.
راهبر دستگاه رئیس شهر دوشنبه و ایراب ایلیادیس یک مهمان ارجمند کشور خارج حالا برای سپاریدن تحفه ها و سفره ظفر بانوان را استقبال میگیره. مرحبا. Come to the stage for راهبری دستگاه رئیس شهر دوشنبه قربانعلی زاده و ایلیادیس مکافات ها را تقدیم کنند. For presenting the cash prizes and the medals, we inviting the Ilyas from the Republic of Iran and the Qurbanali Zoda Nurullo, the head of the اصغر سالیک و از قزاقستان، شاهیده قلندر و از تاجیکستان برندگان مدال های برنجی شدند. The third place in this top three got Salikova Ashar from the Kazakhstan and Shohida Kalandarova from Republic of Tajikistan. جانانا نظرова دستپروری مکتب ورزشی شهر کولاب از جمهوری تاجیکستان برنده مدال نقره شد. The second place got Jonona Nazarova, Republic of Tajikistan. پراتاپنکا از فدراسیون روسیه با دریافت مدال طلا در وزن 70 کیلو شرف یاب گردید. And the first place got Protapenko Alina from the Russian Federation. ایلیادیس مرابی و نفران موفق سرتیفیکات و تحفه های پولی را تقدیم نمایند. زینه سیوم با گرفتن $2000 آمریکایی، جای دوم صاحب $3000 و مقام اول با دریافت $5000 آمریکایی سرفراز گردانیده می شوند. سرود فدراسیون روسیه با شرافت غلبه این بانو حالا Of the Russian champion sounds the anthem of the Russian Federation. سپاس و تشکر. بعد لحظه عکس برداری الیانا پراتاپنکا را برای تقدیم نمودن ایفون نوبتی به یکی از مخلصان اشدی گوشین ملی دعوت میکنیم.
Miss Selena, please come to our lottery game to find another winners of the iPhone. Please come to you. برابند را باز هم تاب داده الیون را به صحنه دعوت می‌سازیم. یک چیپت را گرفته معرفی میکنم. $22.07. $22.07. 22.07. 22.07 رقم چیپتای نوبتی 22.07. منطقه راست در جایی که مخلصان اشدی را بختیار مجید همراهی میکرد. 22.07 هست. تز بیو. کجا شد؟ 22.07 آیفون که گیریتی ای بلندی 2 متر میپری. پر بیا زود. زمین گلمی ملایم دارد. 22.07 مخلص از منطقه راست خورشید عزیزم. دویمین باری سیوم است با همراهی اگر حلیم نبیزاده را هم به نظر گیریم. انا اکنون اعضای کمیسیه سعید جازه، سعید جلال سعیدوف. 22.07 شماره یک بار دیگر مقایسه کنید. هست؟ هست. خود رو معرفی کنید. بهرام جان رحمان از قبادیان. بچه قبادیان در لرزه شوین. از قبادیان. در قبادیان پهلوان نیست. گوشتینگیری اومده یا چی امجد تماشا اومده. تشکر. خیر مقدم. سپاس. خوش آمدید. وقتتان آمد کرد. حالا آیفون پرو 15 با پهلوان ورزشگری سابقی قبادیان از ناحیه قبادیان ولایت ختلان نامتون بهرام جان رحمانوف بزور تاجیکی میگه. قندزن هزار رحمت نوری دیده. سلامت باشید. غالبان وزنی تا 78 کیلو را حالا استقبال میگیریم. غالبان وزنی تا 78 کیلو برای گرفتن انعام و تحفه ها آماده هستند و از گل دختران و هیئت مکمل آنها خواهش میکنیم با موسیقی متنتن وارد گردند. The awarding ceremony is continuing for the weight category under 78 kilos. Please, the top 3 finalists come to the stage. با همراهی علی شیرخانی رئیس کمیته کار با جوانان و ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و غالبان وزنی تا 78 کیلو انعام و تحفه ها را تقدیم می‌سازند. از مسئولین خواهش میکنیم که هیئت را زودتر آماده سازند و با موسیقی جالب آنها را ما استقبال گیریم.
To award our champions their prizes and diplomas, we invite Gul Ahmad Zoda Zulfiqar, the chairman of the Committee of Youth and Sports of the Republic of Tajikistan, and Ali Sheikhoni, the representative from the Saudi Arabia. غالبان گل محمد زاده زلفقار احمد و علی شکرخانی از عربستان سعودی تحفه ها را تقدیم می سازند. جای سیوم را در این وزن پورژیف والی از روسیه و احرار زیاداللایف از ازبکستان به دست آوردند. The third place got Ahror Ziadullayev from Uzbekistan and Kurjev Wali from the Russian Federation. زینه دوم به رامیش سبزالی از ایران نصیب گردید. The second place got Romish Sabzali from the Islamic Republic of Iran. در این وزن رحمت الله بیگ فرهادوف با دریافت مقام اول شرفیاب شد. جمهوری تاجیکستان. And the third place got Rahmatullah Bek Farhodov, Republic of Tajikistan. مهمان عالی قدری عربستان سعودی با جایزه داران و غالب این وزن حالا دیپلم و مکافات های پولی را هم تقدیم می سازم. یادآور می شویم که $100,000 امریکایی از جانب رئیس شهر دوشنبه با غالبان و جایزه داران پنجمین مسابقه بین المللی جدا کرده شد. برندگان مدال های برنجی صاحب $2,000، برندگی مدال نقره سزاوار $3,000 و غالب این وزن صاحب $5,000 امریکایی می شود. سپاس و تشکر از این ورقه را به طرز دیگر کنید، اونجا اصلاحش را میبینید. حالا به شرافت غلبه ورزشگر جمهوری تاجیکستان سرود ملی تاجیکستان صدا خواهد داد. In honor of the Tajik champion, sounds the anthem of the Republic of Tajikistan. Congratulations. سپاس و تشکر. بعد گرفتن عکس خاطروی رحمت الله فرهادوف را نزد مرکز بازی بردنوک لتریه دعوت میکنیم.
سپاس از رحمت الله غالبی وزن 78 کیلو خواهش میکنیم نزدی برابند بیاید و تقدیری یکی از تلفن های موبیلی آیفون پرو 15 را حل سازد. رحمت الله بیا. We invite Rahmatullah, our gold medalist, to find a new winner of iPhone 15. رحمت الله فرهادوف غالبی وزنی تا 78 کیلو از داخل این یک ورقه کوتاهک که شمارش 1507 هست بیرون کرد. The new ticket is 1507. 1507. If you have this ticket, please come. رقم چیپتا 1507. چی گپی است که سعدی چی گپی است که همه اون طرف است. بخت و طاله اقبالی بلند 1507 رقم چیپتایی که از داخل بیرون کرده شد با دستی پهلوانی ناماشنای تاجیکستان رحمت الله فرهادوف نیست. کجا شد؟ یک دقیقه وقت داریم. در صورت پیدا نشدن ما میتوانیم که چیپته را بکار کنیم. من خواهش میکنم با صمیمیت آمده است راه دیگر کرده چرخ زده آمدنش این رای پرپیچ تاب دارد اندک انتظار میشویم. بختیار مجیدوف راهبر بلاگران تاجیکستان نزدیکتر بیایید. خدمت شما هم در روند کاری امروزه و مخصوصاً در تشکیل کردن فضای مخلصی بغایت بزرگ بود. توفه را نه توفت نمیتیم. توفه را شما با نفری که رقم چیپتاش 1507 هست تقدیم میکنید. این رنگ روز پرکیدگی چه نبرومد نزی ویا روین اعضای کمیسیا. خب آزاد شدی دویدی خود رو معرفی کنید. بیروز مرادلی از نویا دنغرا. عبیدالله کی بود داوری ما؟ دست به درجه می لرزه که بور که بختیار توفه را بختیار می سپارند. تشکر که آمده دست دنغره برای مخلصی آمده است و من بیشتر میگوید که هنرنمایی گلدختری کلاب شهر جانانه نظر برای چیز بال گرفتم. تشکر سپاس زنده باشید. خیر مقدم یک بار دیگر به همه دوستان محبوب و شخصیت های طول بلند که امروز هم صاحب آیفون پرو 15 می شوم. حالا در فضای متنتن ایدانه غالبان وزن تا 86 کیلو را استقبال میگیریم. It's the time to call our top 3 finalists on the weight under 86 kilos. Please, athletes, come to the stage. ابراهیم کریموف راهبر داوران آسیا و تبرزاده جمشید معاون یکم رئیس شهر دوشنبه تحفه ها را تقدیم نمایند.
تبرزاده جمشید افضل. Diplomas and medals for our champions will be presented by the Deputy Mayor of the Dushanbe City, Tabarzoda Jamshed Afzal. وزینه سیومی افتخاری در وزن تا 86 کیلو مسعود قوی بازو از ایران و عمر بازاروف از ازبکستان شرفیاب شدند. The third place in these top three finalists come Omar Bozorov, Republic of Uzbekistan, and Masoud Qavibozu from the Islamic Republic of Iran. پهلوان نامی مملکت امروز هم نامش ورد زبان هاست، حق نظر نظرов برنده مدال نقره گردید. The second place got Haqnazar Nazarov from the Republic of Tajikistan. عمر رسولوف ورزشکاری ناماشنای تاجیکستان صاحب مدال طلا گردید. The first place got Omar Rasulov from the Republic of Tajikistan. مهمان عالی قدر رئیس داوران آسیا حالا دیپلم و مکافات‌های پولی را به غالب و جایزه‌داران وزن تا 86 کیلو تقدیم می‌نماید. Diplomas and cash prizes are presented to our champions by the head, the referee head of the Asia. با شرافت غلبه پهلوان تاجیکستان در این مجمعه با شکوه سرود ملی جمهوری تاجیکستان صدا می‌دهد. Sounds the anthem of the Republic of Tajikistan. سپاس. حالا با مهمانان ارجمند پهلوانان غالب این وزن عکس برداری میکنم و من بعداً حق نظر نظرов و عمر رسولوف را به نزد بازی برنوک لاتره دعوت میکنم. تشکر. حق نظر نظرов، عمر رسولوف، هر دوی شما نزدیکتر بیایید. رفتی بازی رو میتزونیم. از این دو پهلوان ناماشنا
یک بار دیگر دعوت به عمل می آوریم که نزدیکتر باشند و یک بار صاحبی 2 آیفون را معرفی کنند. حق نظر و عمر رسولov. سپاس و تشکر به مهمانان عالی قدر، به شخصیت هایی که امروز خیلی زحمت کشیدن در رسم افتتاح و در چاره‌بینی امروزه خدمتشان شایسته است و در مراسم جایزه سپاری هم فعالانه شرکت کردند. سخن درباره حق نظر می رود. حق نظر عمر در کورش در گشتین ملی در مسابقه جام رئیس شهر دوشنبه تا فینال آمدند و اکنون هر دو برادر صمیمیان در شهر حصار تحریر روبری اعظم رسولov مشق میکند. اول حق نظر، اگه شما اونجا یکم بودید اینجا حق نظر یکم میشود. یک تاش رو گیرید. بلند بلند آواز تا برار کی، اما آواز تا لااقل هم بله چکات فهمند. 2496 رقمی چیپتا 2496. Ticket number is 2496. یک گل دختری زیبایی طول بلند برد کرد. قربان کی؟ مهران قربان. مهران قربان قد بلند، قامت بلند، اما کار در این زمینه رنگی دیگر میگیرد. 2496 یک گل دختر در روز عید مادران بختشخند تحفه ارزنده از جانب رئیس شهر دوشنبه به صاحب جشن محبوب تقدیم میگردد. انتظار میشویم که به صحنه آیند. دستت خیلی سبک، همه مردان بودند. از برآورده چیپته شما کار رنگی دیگر گرفت. طالع اگر مدد بکند و ندو خاکزر شود. او دختر بیچاره را ندوانینو. او بچه همسایه بختیار مجیدوف دار والی میلرزه. ولی بیستیم که یک لحظه دیگر دختری عزیز بیاید. اولین بانوی که امروز در میان مردان به غلبه نایل میگردد. اعضای کمیسیه میتواند که آمد. عیدی مادران مبارک. مرحبا. خب خود رو معرفی کنید. فاطمه از دوشنبه. گیپرازیم با تیمور رحیم با تیمور نظروف عموما نزدیکی ندارد. انا مخلصی اومد یا قطعی یکان نفر دیگه اومدی؟ بله چیکه؟ سلامت باشید. تشکر. بختتان در زندگانی از همه شیرین شود. عمرتان مانند سعدی انا 100 و چندین شود. عید مادران مبارک شود. قدم در مجموعه با شکوه ورزشی متنتن و عیدانه باشد. خوش آمدید. شایسته و یک بار دیگر برای صداقت گشتین اجدادی سپاس با شما. سلامت باشید. انا اکنون حق نظر جان گل دختری عزیز از بختی و از دستی سبک شما کارش آمد کرد. سلامت باشید. توفه رو هم حق نظر سپارن. عبدالله بسیار رمزی شد، اما حق نظر زندار است اکنون برادرها. این خواهر عزیز فیض و سعادت زندگی یارتان. بسیار خوش آمدید. دوری دیده. سلامت باشید. گشتین نیلی رو دوست دارید. انا همین مخلصی رو باز دوام تید. سلامت باشید. عمر کاری دستی عمر را میبینیم. حق نظر دستی عمر را میبینیم. در روز 8 مارس
صابرزاده من بسیار میخواستم که همین دخترها برد کنن. یک بار دیگر کنی پهلوانا حصار که همش یک طریقن ها پاچرکشان بلند گبزا 1692 رقمی چیپتا 1692 است. باز همون طرف است، از این طرف نیست. رقمی 1692 برد کرد. The new ticket number is 1692. با دخترای هم چیزی هست گنج در همون حصار. هرچی میدانه شما سیری مخفی دارید. آفرین. اگر این دختری عزیز هم چیپتاش به همین موافقت کند 100 آفرین. 1692 از اعضای کمیسیه خواهش میکنیم که این لحظه برای دیگر باره تصدیق نمودن این حالت موظف باشند. محمد طالب شاکرزاده، سعید زاده سعید جلال، عبدالله سعید خوجایف اعضایان کمیسیه بازی بردناک لتریه. من از همه شما یک جهان سپاس و صمیمیت به پایان باز هم بیان میکنم که واقعا با شکوه و شهامت بزرگ برگزار گردیدن این مسابقات از شما وابستگی زیاد داشت. از بختیار مجید و با همراهی سعدی اسماعیلوف، از افرادی که بسیار هم وطن را دوست می‌دارند. عزیزی دختری زیبایی ازبکستان هلالا. درست گفتم؟ دیدید شناختم هلالا را که بینید ایفان را با ازبکستان میبرند. یک کفکو بکنید مردم تاجیکستان. آفرین. هلالا ارتیبایوا اشتراکچی جایزه‌داری 2 مسابقه گرند اسلم، 3 مسابقه گران پری، چمپیونات آسیا، مدال نقره. نتیجه هایش خیلی زیادن. هلالا خوشگلی بسیز عزیز مهمان لر خوش آمدید. سعادت من باشید. اکنون من قایل به پهلوانای عزیزی حصاری شادمان. هر دو دست هم نمک داشت. آفرین. تشکر. شاید دیگر تکرار نشود. حالا غالبان وزن آخرین را، وزن گران را یک جای استقبال میگیریم. با موسیقی متنتن ارتور تنظیمگر مسئول این بخش آماده هستند. The awarding ceremony is for the champions on the weight category plus 86 kilos. کوروش خسرویار مسئول و متصدی برجسته فدراسیون بین المللی گشتینگیری و معاون رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان صابرزاده پرویز تحفه ها را تقدیم نمایند. The presents, the diplomas and medals will be presented to our champions by the representative from the Islamic Republic of Iran, Kurush, and the deputy chairman of the Committee of Yas and Sports Affairs, Sobirzoda Parviz. زینه سیوم افتخاری در وزن جمعی 86 کیلوگرم به انتون براچوف از روسیه نصیب گردید. اولوغبک رحیموف از تاجیکستان مدال برنجی گرفت. The third place in these top 3 finalists got Anton Brachev from the Russian Federation,
and Ulugbek Rahimov from the Republic of Tajikistan. شریف جان نظریف استاد ورزش درجه بین المللی صاحب مدال نقره و $3000 آمریکایی گردید. The second place got Sharif John Nazri from the Republic of Tajikistan. بزینه اول اینجا چندریف شیر محمد نصیب گردید از جمهوری ازبکستان. And the gold medal got Chandriv Sher Muhammad, Republic of Uzbekistan. سرتیفیکات ها را صابرزاده پرویز با همراهی مکافات های پولی حالا تقدیم می نمایم. مقام اول صاحب $10,000، زینه دوم سزاواری $6,000 آمریکایی و 3 نفرانی که در سفره زفرند صاحب $3,000 میگردند. سرود جمهوری ازبکستان به شرافت غلبه جندریوف صدا میدهد. Sounds the national anthem of the Republic of Uzbekistan. تشکر به مهمانان فخری. حالا هم امکان فراهم شد که با غالب و جایزه داران وزن گران این مسابقات عکس برداری کنند. از شیر محمد جندریوف و شریف نظریوف خواهش میکنیم که بعداً نزد مرکزی بازی لاتاریا بیایند. زیر. شیر محمد، شریف، هر دو شما نزدیک بیاید. شیر محمد جندریف، شریف نظریف. یک تای دیگر در پایان است. اعضایان کمیسیه ببینید، مشخص کنید، جابجا کنید. یک بار دیگر چرخ دور گرداشته. خب شریف اول شیر محمد بردارد، مهمان است. عزیز مهمانلار یکم بیا. بیا. یک دانه گیر. بر دانه هم کی میگه؟ فریز میگه فقط گدایو. بر دانه. 1740 رقم چیپتای
شیر محمد برآوردگی 1740 است. The new ticket number is 1740. 1740. سه بار اعلان میکنیم اگر کسی پیدا نشید چیپتا بیکار کرده می شود. 1740 هست. 1740. If you have this ticket, please come to the stage. هست نیست هست نیست ما داور گردون میگه ها بیکار کرده شد. هست تز بیایا خیلی خب ولی ندارون خواهش میکنیم سه بار اگر اعلان شد و صدا بلند نشد تصدیق نگردید اعضای کمیسی حق دارن که چیپتا را بیکار کنند. نه این رحمت بچه رحمت اشمو اوهو 1740 خب اعضای کمیسیا بینید دیلش خنک شده چکش کرده رقماش گم کرده است. بسین آزی بینن اعضای کمیسیا همه را دیده پیوند کرده. نوارگیر مهراب عکس برداری کن. کروبنی پلاک خورشید عزیزوف امیر شایف محمد شاکر آزی دیده سنجیده میشه آزی بسین هست. اینا برادر فکت 1740 خیلی دیلش مونده درونده شد لیکن چسبوندهمش دیدنش در تلفنش صورت گرفته فکت دارد. پهلوانی جماعتی دهاتی شگناوی خوالینگ رحمت الله ستاروف انا بخت و اقبالی پهلوان شناخت. سلامت باشی مرحبا. بگذار عادلانه و شفافانه دوری بعدی هم صورت میگیرد. سلامت باشید. سپاس و تشکر. بیا شریف نظریف بیا. یک تاوش بتاوخ یک بشوروشه ای کمی انا قرار نشید بس همه را جمع کنین چی ترتیبه که طلباتی همین بازی لطره است همون طور که شده. خب شد آنم خیلان کهواری بادش بتیو بگیرش بینو این طرفی خودت بگردون بلند بخون 0524 0542 0542 هست. The new ticket number is 0542. 0542. نوبتی طرف شد بیا 0542 رنگ همی رحمت الله از همینجا پر همی طرف ها. The ticket number 0542. بیا سازای سرش 0542 اول اعضای کمیسیا بینید سنجید رقم بینید بعد نمونه حساب شبگه درست های
خود رو معرفی کنید. امام فرابونی خوالین از کجا خوالین؟ دروبی دهه دروبی دهه صدردی نوبیدوف. سلامت باشید. دانشجو دانشگاه مولیا دانشگاه مولیا منیجمنت. سلامت باشید. دانشجوی دانشگاه دولتی ملی فاکولته منیجمنت زاده ناحیه کوهستان خوالینگ آیفون پرو 15 را مال خود کرد. سردار ریاست انکشاف تربیت جسمانی و ورزشی کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تحفه را تقدیم کردند. تشکر به جندریوف. سپاس. تشکر به شریف جان نظریوف. یک کاری دیگر میکنیم. حالا یک آدم همینجا نیترال میکنیم. بس یاردم کن. سعی جلال اینا را گیر. زمین بده گیاره اینجا مون. ایناش هم اینجا مون. فوتبال دیگه شانو فوتبال دیگه کار دیگه. یک تای دیگه مونده. اینا که کی میبرداره؟ حاضر یک آدمی به طرف انم کودک مرا هوپا سرتیم که هوپا بگیرم کودک اینجا بیار. نه چیپتا تمان اولی خودت بیا چیپتا تمارا اولی بست توب خورد ها امی دران به شروع یک تشه بگی. شش. The new ticket number 1786. 1786. 1786 هست. ام فقط شما برد کردن امروز. رابط تشکر ها. سلامت باشید. شما برد نکرد. سلامت باشید. رحمت کلان 1786. حالا نمایندگان کشورهای تاجیکستان، ازبکستان و فدراسیون روسیه را برای گرفتن زینه‌های افتخاری در هیئت دستوی به صحنه دعوت می‌سازیم. 1786 رقم را بینید. هست؟ ولی بیست. رد غلطون دا باشه چی؟ بیست دیدی؟ گپ سیگه ایالی. چند تا گرفتی؟ ای همه را جمع که اینه کنین. این 19 1786 درسته؟ درست. خود رو معرفی کنید. رمضانوف محمد جعفر شهر دوشنبه. عزیز نباشی. انا کار تیمور همسایات روان کردی. رمضانوف محمد جعفر سلاله رمضانوف ها تحفه را تقدیم میکنم. سلامت و سرفراز باشید. عزیز امروز وقتش آمد کرد. کار اینها هم با شرفانه بود. سپاس و تشکر. مبارک باشد. سلامت باشید. حالا از نمایندگان دسته هایی که جای های افتخاری را گرفتن خواهش میکنیم که به سفره ظفر بیایند. دسته فدراسیون روسیه جای سیوم را گرفت. زینه دویم را پهلوانان ازبکستان، جای اول به ورزشگران تاجیک نصیب گردید. از نمایندگان Ladies and gentlemen, our awarding ceremony is come to an end, and this is the last ceremony. So we will tell about the top 3 team finalists. And here نماینده فدراسیون جهانی کورش ریزان ناصری،
ریزان ناصری نماینده فدراسیون جهانی کورش و عبدالله سعید خوجایف کاتب گنرالی فدراسیون بین المللی کشتیگیری. حالا نمایندگان کشورهایی که سه زینه اول را صاحب شدند به سفره ظفر دعوت می‌گردند. ورزشگران دسته روسیه جای سوم را اشغال کردند. پهلوانان ازبکستان به مقام دوم دست یافتند و اکثر مظفریت را در وزن‌های موجوده پهلوانان تاجیکستان به دست آوردند. از نمایندگان کشورهایی که معرفی کردیم خواهش میکنیم که زودتر به منبر افتخاری آیند. So in the 5th International Gushtingiri Tournament, the third place got the team from the Russian Federation. The second place got the team from the Republic of Uzbekistan, and the first, of course, is Republic of Tajikistan. So ریزان ناصری، عبدالله سعید خوجایف، حالا فرصت معرفیشان را گفتیم و برای سپاریدن تحفه های پهلوانان در حیات دستوی آماده هستند. to present them gifts and the cash prizes, we invite Rizon Nosiri, the representatives of the World Courage Federation, and Abdullah Said Khojayev, the General Secretary of the International Gushtingiri Federation. دسته فدراسیون روسیه خوشاکف یک چهره ناماشنا که گشتین ملی ما رو هم در شهر تور خیلی رشد داده است و امروز شاگردانش به دریافت زینه سیوم شرفیاب شدند. پهلوانان ازبکستان مهارت بالا نشان داده جام را در حیات دستوی در مقام دوم به دست آوردند. با استعداد زیادی جایزه های افتخاری خورشید عبیدالله سرفراز است و سرمربی منتخب گشتینگیری صاحب مقام اول در میان 39 کشور اشتراک داشته گردید. So congratulate the finalists in this Dushanbe Mayor's Cup. It is Republic of Tajikistan. Republic of Tajikistan could be the first among the 39 countries. Congratulations. لحظه عکس برداری هم فرا رسید. در حیات دستوی چون ورزشگران رو معرفی کردیم. سپاس و تشکری زیاد برای توجهتان، برای صداقتتان که ما را تا این مدت همراهی کردید. با همین ایدی متنتن گشتینگیری در پنجمین مسابقه بین المللی جام رئیس شهر دوشنبه به انجام میرسد. و شما کامگاری، بخت و سعادت و پیروزی را پیوسته آرزومندیم. شادکام و سرفراز و نیکنام باشید. Ladies and gentlemen, our championship comes to an end. Thank you for being with us all these hours. Thank you to the organizing committee to make this championship more beautiful and prized.